السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درود بی پایان از دل جان به یکایک شما تماشابینان گرامی. خوش آمدید به برنامه فردای تاجیکستان. در برنامه فردای تاجیکستان ما درباره فردای تاجیکستان صحبت میکنیم. فردای تاجیکستان که گفتیم میخواهیم فردای تاجیکستان را خوب ببینیم، از امروز بهتر ببینیم، از امروز شکوفاتر ببینیم و برای همین هم ما درباره فردای تاجیکستان صحبت میکنیم و این برنامه ما مخصوص برای این است که ما باید اینجا مشورت کنیم که چگونه فردای تاجیکستان را خوبتر و بهتر بسازیم. تماشابینان عزیز، در امروز ما با هم درباره آن صحبت میکنیم که خیلی که گفتم چگونه بهتر، چگونه خوبتر، چگونه عالیتر فردای کشورمان را بسازیم، کمبودی ها را برطرف کنیم. نفرانی که شایسته کار نیستند، نفرانی که از عهده کار نمیبرایند، آنها را نیز برطرف کنیم و در کشورمان شایسته سالاری به میان بیاید. صداقت به رهبر، صداقت به رهبریت کشور، نیو صداقت به وطن به میان بیاید، صداقت به ملت به میان بیاید، امانتداری به میان بیاید، عدالت به میان بیاید. و برای همین هم وقتی که ما یکایک ما میخواهیم کشورمان آباد باشد، آینده کشورمان درخشان باشد، در خاطرمان بعضی پیشنهادها هست، ایده ها هست، ملاحظه های هست که میخواهیم بگوییم برای پیشرفت کشورمان، اما به ما منبر نمیدهند. ما میخواهیم برای پیشرفت کشورمان پیشنهادهای داشته باشیم، اما گوش شنوا نیست. و ما فرصت نمیدهند که ما پیشنهاد داشته باشیم. انا همین برنامه فردای تاجیکستان برای همین است. منبر شماست. برای پیشرفت تاجیکستان، برای آینده نیک تاجیکستان، این منبر شما است که فکر و اندیشه خودتون را بگویید. ما فکر و اندیشه ها را اینجا جمع کنیم و پیشنهاد کنیم. شاید گوش شنوایی پیدا شود، شاید امروز نه برای فردایمان لازم شود. فکر، اندیشه، ایده ها شاید امروز نه برای فردایمان لازم شود. برای همین هم بیایید تماشابینان گرامی با هم اینجا در این برنامه مصلحت میکنیم، مشورت میکنیم برای فردای تاجیکستان. حالا خواهش میکنم آن کسایی که وارد شدید دیگران را به برنامه دعوت کنید، سیلکه برنامه را به دیگران بفرستید. همان جایی که در یوتیوب اگر تماشا کرده ایستاده باشید، یک استریلکه کج است، در برابرش پدیلیتس نوشته شده است. در آنجا وقتی که توگمه را پخش میکنید در آنجا نشان میدهد شما توسط واتساپ، وایبر یا فیسبوک، اینستاگرام، هر چیزی که توانید در آنجا فرصتش را داشته باشید، امکاناتش را داشته باشید، در آنجا هست. شما او را پخش میکنید و توسط وایبر، واتساپ، ایمو و دیگه و هاکزاها و دوستانتان سیلکه نوار را میفرستید. یا اینکه اونجا هست باز کپیروات سیلکه را نسخه برداری میکنید و به دیگران توسط تلفنتان میفرستید تا اینکه آنها نیز به برنامه وارد شوند. و همچنین پسند کردن برنامه از یادتان فراموش نشود. برنامه را پسند کنید خواهش میکنم و کسانی که حالا وارد شدید ما را تماشا کرده ایستادید، شاید باری اول باشد، شاید چندم بار است ما را تماشا میکنید اما شما به کانال یوتیوبی ما ابونه نشدید، خواهش میکنم به کانال یوتیوبی ما ابونه شوید. کسانی که از بین شما میخواهند در این برنامه سخنرانی کنند، حالا در پایان نوار در اپیسانی سیلکه لینک پیوستن به استودیو گذاشته شده است. برابر پخش کردن از توسط تلفن انگشت میزنید به همان سیلکه، به همان لینک، تمام شما وارد میشوید. اونجا
فعال کردن میکروفون و فعال کردن کامری تلفنتان رو میپرسد. شما میکروفونتان رو و کامری تلفنتان رو فعال کرده وارد برنامه میشوید و کسانی که این گونه استفاده کردن میتوانید سیلکر و لینک رو استفاده کردن میتوانید توسط وایبر ببخشید توسط ایما و واتساپ با ما زنگ بزنید. حالا رقم ایما و واتساپ در اپیسانی هم نوشته شده است و در اینجا در سطر روان هم شما حالا میبینید رقم های واتساپ، رقم های ایما در اینجا حالا نشان داده شده است. در سطر روان هست. شما میتوانید توسط ایما و واتساپ به ما زنگ بزنید یا که توسط لینک وارد استودیو شوید. تماشابینان عزیز، طول این هفته چندین حادثه ها روی دادن، چندین گروهدارها به میان آمد و موضوعهای زیاد به ما پیشنهاد شد. میخواستیم در برنامه فردای تاجیکستان در این موضوع صحبت شود، میخواستیم در آن موضوع صحبت شود، میخواستیم در اون موضوع صحبت شود. برای همین هم برای آنکه شمایان را ما نرنجانیم موضوع را آزاد گذاشتیم تا اینکه هر کسی میخواهد چیزی را که میخواهد آن پیاده شود و برای کمبودی کشور یگان پیشنهادی دارد برای برطرف کردن کمبودی، برای پیشرفت تاجیکستان یگان پیشنهاد دیگر دارد، آزاد میتواند از این منبر استفاده برد و ابراز آن بکند. حالا الکی به ما یک نفر پیوستند، ما بدون مقدمه با سلام علیکم پیوستند. خوش آمدید و علیکم السلام. بفرمایید چیزی گفتنی هستید؟ ما سخن رو به درازا نمیکشیم، الکی با صحبت و مشورت برنامه رو گرفته میبریم. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. آواز ما خوب میرود اکا؟ صدایتان خوب است. بفرمایید برادر عزیز. درباره کمبودی و راستی گپ ما هم قشا فکر کردم در دوام 7-8 سالی که خدمت میشناسم تا رژیم امام علی رحمان ای بنده رود کمبودی های تاجیکستان اصلاح نمیشود. 100%. فقط یگانه ما اتفاق میشه. شما را چی به همین خلاصه رساند که تا این رژیم از بین نرود کمبودی ها برطرف نمیشود؟ چگونه به این خلاصه رسیدید؟ آخه یک چیز که ای رئیس پالکوم سر کرده تا وزیر وظیفه را میخرن. وقتی وظیفه را که خریدن به همون ساختار سالانه پول جدا میشود، خود تندرستی باشد، خود معارف باشد، خود مدافعه باشد، خود دستگاه پرزیدنت باشد. وقتی پول جدا کشید میشه وظیفه را خریدگیان کنید. به خاطر همین وقت بعد پول دولت هم میدزدن. کروپسیا یورا دیگه هیچی گفتن نمیتونه، برای که رژیم امام علی رحمان دا یا دولی خودشون دودگی هم هر کاری خواهن میکنن. برای همین بهبودی نمیشه. وقتی که امام علی رحمان خودش کروپسیونر نباشه 100% تاجیکستان در اون 5-6 سال ده فکر میکنم ای دوبای دم خوشتر میشد و اقتصادیاتش هم پیش میرفت. وقتی خودش که دزدی کلان که هست دیگه یگان نمود پیشروی ما دیده نمیتونیم. اگر 100 میلیون سومون در یک ساحه معارف جدا شد 10 میلیون سومون شد مقصد مصرف میکنه، 90 میلیون سومون شد در دوبای یا در قطر یا که در پیتر کوارتیر میگیرن، مقصد که برای آینده خودشون. تمام. یعنی تصورات الیت حکمرانی امروزه از همون برنامه اشون از اویله خودشون زیادتر نیست. بله از همون خودشون زیادتر نیست. درست میگوید. من به این گفته شما طرف دارم. خود رئیس جمهور کشور ثابت کرد که در مدت 30 سال جغرافیای برنامه پیشرفت تاجیکستان را از یک ناحیه دنقره برآورده نتوانست. بله، برای مصرف خودشان
یعنی جواب اویلر آمد دیدم. بله درست میگه. من به این گفته واقعا طرفدار هستم. برادر اولا مبشر مسلمیور رو شنویم چی میگفته باشن در این باره. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر با این گفته های برادر سلام علیکم چی گفتنی هستید؟ یگان فکر دیگر داشته؟ من طرفدار گفته های این برادر هستم. خیر راستی با مهاجر هستیم، مهاجر کوری. خیر معلومات اولی داریم، دیپلم داریم. در همین لبای اولی معلومات کدام ساحه؟ ساحه تندرستی. تندرستی. بله. اومده که راستی انا خیر زرپلت معاش کم بود در مقصد در جای کار از سال 2018 میسال در همین جایی. همین ساحه تندرستی امروز ببینید مسئله تندرستی خیلی داغ شده است و در یک شرایطی آسیب پذیر قرار داریم. ویروس آمده است، ویروس هجوم دارد و امروز همه سیاست پیش گرفته حکومت جمهوری تاجیکستان در مبارزه با کووید 19 یا کرونا ویروس شما چی گفتنی هستید همچون نفری که ساحه تندرستی ختم کرده اید؟ راست دیگه ما در ساحه خدمت مقصد پس نمیزنم، فعالیتش خیلی کم است. فعالیتش 10% است از 100%. خیلی ساحه را مقصد فعالیتش سست است. حالا به فکر شما چیکار باید میکرد؟ امروز ها چیکار باید میشد؟ امروز ها متخصصانی که مثال خوب بودن اونها را مثال از دست دادیم. اونها مقصد مثال اونها را دستگیری میکردن بسیار خوب میشید. ای 100% من فکر میکنم که 70-80% ساحه تندرستی با سوادهایش در خارجه هستند. دیگرش همش فعالیت بهتر نیست، خوب نیست. سطح همین وزارت ما خوب نیست. شما خودتون چی پیشنهاد دارید؟ فکر میکنم یکم پیشنهادهای خوب داشته باشید. من پیشنهاد دارم متخصصان خوب رو بگیرن، دستگیری کنن و زرپلت معاش خوب دهند، جای کار خوب. مثال اینا ما مثال در همین کار کرده سیم در ساحه خدمت اینا باشد، مثال در دیگر ساحه کار کرده سیم در همین مهاجرتی خیلی بهتر است. من پیشنهاد میکردم که مقصد جوانهای بالایقت گیرن، مثال از 10 نفر مثال 2 نفر باشد اما بهترین و خوب است. 2 نفر خودم بسواد کردید. حالا در مهاجرتید بله؟ در کدام شغل گفتید که در ساحه تندرستی در کدام شغل هستید حالا در ساختمان. یعنی ساحه تندرستی رو تمام کردید، معلومات عالی است، دیپلم رو گرفتید، رفتید به ساختمان مشغول هستید بله؟ بله. تشکر به شما. نفر حالا باز صحبت بکنید ان شاء الله. نفر به نام حق بفرمایید. رحمت. تشکر به شما. نفر به نام حق برآمدند بله؟ شیرهای الله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام رحمت الله و برکاته. خوبه برادر همه تماشاگران در الحمدلله که خوب هستن. تشکر. من اساس اتای شوکت جان میخواستم همین اگه کسی که گپ میزنه همو میگه عبودی حموق میشید با من داخل میکرده. من اگه گپ داشتم اگر همین گپای من هوای جواب دیدن کو باور کنه اکا جان معلوم میشود با همه مردمی که شما را تماشا میکنن. حالا یک نفر اومده بودن خودتون رو دیده
همین کله شیر رو دیده به فکرم که بیرون شدن. یک نفر من طرفدار جناب میکیم چی نوشته در آمده بودن و فکرم همین خود شما رو دیدند و خارج شدن جا به جا برآمدن. آیا همین شغالو یا حیا در پشت پلنگو بجا میشن ها. برای نه کجون همین گفتنی هم اینه اکایی که از درباره تندرستی گپ زد. من پدرم من بچه شهرم. پدری من 2010 همین مدگرداک خواب بود گیمادیالیز داد که در تمام دنیا گیمادیالیز به پوله فهمده. در جای ما $400 یک سیانسش که پدری من در 4 سیانس لازم بود. بعد همه مایلش به غرض همو کلانش یک پروفسور پامیری میگن نامش یادم برآمد همو بود دانو دیگه همه اینا مدبرت و اونمو پرکتیکانت و اونمو پنجم کورس های میبیه اونمو مثال سیانسی که هم موندگی هم پدری مادر مثال دارویی که باید بتیان و کالایی که باید بکنن کپلایی که باید بکنن من قطعی پدرم خواه بودم ده و مزهشون نبود من نگاهش میکردم میبیان ما همو پرکتیکاند هم میگم تو اینا پرکتیکاندی 5 سال خوندی میدوچیلش تو بگو که این همین از دارویی که کدستی تو همین هم میدونی برای چی کدستی یا که تو میدونی همین چی پابوچنی دستی ها داره یا تو میدونی که همین چی حالت ها دا باید ایره بکنی یا نه گردانی خیلی کج میکنم میگم 5 سال برای چی خوندی در کجا خوندی با نام خدا ما در پیش شما دروغ اللهش خدای مهربان شاهده همون پروفسور کو پدر من گفت که بیا همین بچه تی دمه دیپلم گیرومتیوم برایش که من خودم اونجا میموندم ده کپلای پدرم و کلای پدرم مساج کن میبیاید لوشون سرخه 2 کیلو کراسکه در روشونه کسالی مساج میکنه و باید مساجش هم خیلی مساج کنه که کسالی افس نکنه باور میکنی که پدرم گیره نمیکرد تموم خودم مساجش میکردم اگه درباره تندرستیش اگه ما از مثال شما که گفته گپ زن من همین کمبودیا ده انا با پیش آدمی که درباره تندرستی گپ زد پیش یا برادر دیگه برای شاهای هیزم گپ زد من هم برای هیزم میخواستم که همین یکم طرفداری من اینم هم شما را زنگ میزنه ای شما هم فقط یه اولاد یافته یا چی نه پروس اگر همه آدمو پیدا شون پروس همونه ما ایو اولاد گپ نمیزنیم از ساحه زندگی خودش گپ میزنه که مثلا همون در همون دولت در کدام ساحه کار میکنه چند سوم اویلیگ میگیره بعد در زندگیش برابر میکنه همون اویله را همون پلی میگرفتگیشه اگر هوای جواب بده به نام الله کو ممکن همه اشما اپیسات کنه که برایش که سوالای وزبی نیده خیلی سوال حیاتی ایده که توش تو نمو میبرویان گپ میزنن که شما مردم ها گمراه کردسته شما خیلی و خیلی و مردم به عقل نسته که میدونه که چی گپ زنن نه برای خاطر شوکت وقت نمیگم اینجا برادرو ما پروس اگر امکانیتی نبرور ما اینم خواب میشینم همین یگون تشکی زنگ زد این همین گوشکو خیلی کی کرد همون وقتا با بومو ما قطعا 5 minut سوال جواب میکنیم تمام. برادر عزیز حالا یک نفر به نام سلام بعد از آن خدا با ماست بعد از آن آزادی به عزت امان بعد از آن ما با جناب هستیم. بفرمایید. سلام. الو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با شما که شوکت و با تماشاگران تشکر به شما. سلام خود را میرسانید. رحمت الله بفرمایید برادر. پیشروی اگر پیشروی اگر که ما تا ایبین اگر تاجیکستان ما نه پیشروی می شود نه یک صاحب مثال معلومات می شود نه هیچی نمی شود که باید ما هر قطر باید ما اول کوشش کنیم که همین اولاد از بین ببریم بعد یگان متخصص بعد یگان علم شاید که بعد آینده داده شود که حاضر شد. برادر سلام. برادر سلام. ببینید تشکر به شما. من مثلا گریم به شما موافق هستم که تا همین رژیم دیگر نشود تاجیکستان پیش نمی رود. من به شما موافق هستم و این فکر رو دارم لیکن من به خود بعضی دلیل ها رو دارم اما به اندیشه شما برای چی تا این رژیم از بین نرود به اندیشه خودتون پیشروی نمی شود به خاطر چی؟
به خاطر اون که اگه کسی که مثال یک کاری خوب میکنه یا که یک بیزنسی خوب میکنه یا که یک عالم خوب است مثال یا که یک گپ حق گاو میزند این رژیم و را مثال خود نمیتین شانس نمیتین مثال اکا جان با همین سبب نمیشود حاضر اگر که کجای که بری نری مثال فقط اکثریتش مثال فقط با پول همین جاها را خریده سینه وقتی که مثال یک کس مثال شاید مثال اگر من خدمت بگیرم مقصد من میخوام که مثال یک مثال وراج شم مثال من میبرم مثال میتونم 20-30 هزار دلار میگم که مرا نمی جورا بتین مرا جورا میتین اساس من سواد ندارم اکا میگه که تو در 5 سال وقت کار میکنی باید وظیفه را خالی کنی ما این 20 هزار دلار را دادم باید ما 20 هزار دلار را کار کنم باید بگیرم کو یا که ایوای زیادتر بگیرم وقتی که ما کار نکنم با ضرر مای برای همین او آدمایی که سری وظیفه میان با پول یک کار میکنن کوشش میکنن که در همون سوراکی داد یک برابر دو برابر هم پول دادگیشون کار کنن با همین سبب اکا پیش نمیرن برای چی مثال نگاه کنه که خودی پرزیدنت رنگ سودیا شدگه ای سودیا را موار که گذروندگی مثال هر سال 2 ماه 3 ماه پس 5 تا 10 تا مثال بگیم فقط همین وظیفه دارا را علیش میکنه با کدام سبب میمونه شون مثال 2 سال 3 سال کار میکنه میبینی شون که اوه علی شد ایش علی شد و ایش علی شد کادری ناو با همین سبب که برای چی که باید میخرن جای کاری ما هوزی همه با پول شدگی های به پول نیست همین کسی که پول داره همه را خرده سیان بله حالا یک زنگ از واتساپ قبول کنیم از ایمو هم هست اول واتساپ رو قبول کنیم الو بله سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله بفرمایید برادر اکاش خوب هستید شکر کمتر بلندتر گپ بزنید خواهش میکنم بله اکا جان من در مسئله وزارت معارف و وزارت تندرستی روز برادران گپ زدم بله که ما میدونیم اکا جان همین روزها وزارت معارف ما قریب که در سطح پستری قرار دارد حتی با افغانستان هم مقایسه کردن نمیتونه که مثال یک کودک افغانستان وقتی که میبراید در پیش تلفیر گپ میزند باور کنید از وزیران ما بهتر گپ میزند بله درست و سبب همه همین در چیز است که شوکت و فکر من سبب همه همین یعنی کمبودی ما چی در وزارت تندرستی چی در وزارت معارف همین سرچشمهش آواده میرسوند به کروپسیا که وقتی که همین مثلا در دانشجو وقتی که در دانشجو که شوکت بهایش رو گرفتن میخواد دیگر دانشجو از همین اولی سال تا آخر خوب میخونه که یا که از اولی ماه تا آخر یا که همون سمستر میگن میاد همون یک بها میگیرد دانشجویی که عموما در پروای درس نیست عموما پروای درس نداره آخر میبیاید همون پول میتید همون بها رو میگیرد و وقتی که دیپلم میگیره که شوکت وقتی که صاحب دیپلم میشود و در مسئله کار هم خیلی کشم همون کار هم با پول میگیرد همون خیلی که از برادر قید کرد همه قدم همه کارها با پول حال رفتن میگیرد نفهمیدم همه کارها نه با دانش نه با تجربه نه با استعداد بلکه با پول حل شده رفتن میگیرد بله مثلا با استعدادش با مثلا یک معاش انیق میکنند که غیر امکان است با اون معاش همون شخص مثل اویلش و خوراندن یا این پوشانه برای متخصصان لازمه که این شوکت از تاجیکستان برآمده میرود قدمی که با استعداد اگر به کار بیاید اون را چنان تنگ میکنند یا پستاوه میکنند چنان بوغیش میکنند که یا خودش میپرتاید به خارجه میرود یا اینکه اگر چی میگن جان سختی کرده در جایش بیستد با خواهش خودش برآمده نرود یا زندانش میکنند یا میکشندش تا اینکه میدان را تنگ نکنند بله مسئله دیگر که شوکت بخوام قرار کنم که من خودم دانشجو بودم دانشجوی ملی
همین رفیق منزوده که چند روز پیش رفتیم خیلی کردن که همین مسئله مارشیلوف خسکی گفتن که او دانشجو وای رفتن نیست، او ماسک پاگو او ماسکش میکنه 1 ساعت برو مدو میره وای با وقت درسی با ساعت‌های درسی گفت خلال نمیرسون. باور کنید که وقتی که یعنی بعد از سال نو سر کردن مارشیلوف کرد که آغاز میکنن تیاری برای نوروزی که همون دانشجو از درس تو همون نوروز از درس آزاد است. کسانی یعنی دانشجویانی که مارشیلوف کرده اشتراک میکنن از درس آزاد نمیشن. میرود همون مارشیلوف که 1 ساعت یا 2 ساعت همون تگ هفته در نشیند چطوری که همون یک برادر دیگه هم نوار کرده پارتوت کرده همون یک نونو یک بخلشکا و خطی همون مارشیلوف کرده میگذارن و این از ماه فیورال اگر که حساب کنیم فیورال مرد 2 ماه گویا که تو وقت نوروز دانشجو از درس و از پروگرام درسی قفل است. نوروزی که تمام نشده انا برای استقلالیت یعنی از تعطیل که سر کرده 3 ماه باز همون دانشجوی بیچاره در تگی هزار. بله تشکر به شما برادر عزیز. حالا سلامت باشید. تشکر به شما. حالا یک زنگ از ایمو قبول میکنیم. خواهش میکنم نفری که از ایمو زنگ زدید اول یوتیوبتون رو خاموش کنید. الو نفری که از ایمو زنگ زدید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام به شما و تمام بینندگان شما. و علیکم السلام و رحمت الله. کمتر بلندتر گپ زنید خواهش میکنم. من همین رو گفتم که شما در حقیقت را میگویند. از اول گفتن که مثال سخن حق همه وقت تلخ است. بله ولی از دل میباید بدل رفته میچسبد. بله بفرمایید چون که برادران نو در من همین رو گفتنیم که همین روی که شما پیش گرفتین یعنی که حقیقت حال رو شما با مردم میرسونید هیچ وقت یعنی که مقصدی از این روی خود چی بگم نگردین. ما هم در پهلوی شماییم، ما هم طرفداری شما، ما هم تشکر به شما برادر عزیز. حالا یک نفر نام من با جناب هستم. بفرمایید. السلام علیکم اکی شوکت. ولی ما کمتر گوش کنم اکی شوکت با من دسخانتی نه بیا ما قطعیت گاوزم برادر جان مردک بوری من چند برنامه دختم ببینم ایروی خدا نکی مرده بیا من جناب منو پنی ایمی خود جنسیت خودت گب میزنه میشه با میکروفونش خاموش کن شیرهای الله میکروفونش خاموش کن برای من با جناب هستم بدتر گب زدنیه ما ولی کمتر گوش کردین بدم اکا معلش گوش کنید معلش بسیار نیم ساعت شد گپ زدی گوش کنید خدا با ماست گپ زنید. خدا با ماست گپ زنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر خوب هستی؟ الحمدلله خوبیم. من فردای تاجیکستان رو در یک چیز میبینم. تا ملت تاجیک یک مراتبه انقلاب رو نچشد، هر نفری که به سر قدرت بیاید چشم از مردم ترس نخواهد داشت. به این خاطر باید مردم همه شیردل باشن، همه ببینن که آزادی چی. انقلاب رو شما از جنگ فرق کنید. انقلاب رو از جنگ فرق کنید. دیگران که خواهش میکنم هر کی بدون نوبت سخن میکند او را از استودیو بیرون میکنیم بدون یگون خیل ملاحظه. هر کسی که بی نوبت گپ میزند او را از استودیو خارجش میکنیم. خدا با ماست دوام تید. من در مفکوره مردم حیرانم چرا وقتی که این نام انقلاب رو میگیری فکر میکنن که
این جنگ است و خونریزی است. بله. انقلاب این یعنی صدای یک شهروندی که ظلم دیده است و از حکومت راضی نیست، صدا بلند میکند و میگوید که من راضی نیستم از این حکومت، از اداره کنی این دولت راضی نیستم. بله. پس باید مردم باید مردم تاجیکستان باید انقلاب رو یک مرتبه بیچشد تا در دلشان ترس نباشد، تا وقتی که حکومت دیگر می آید اون می داند که اگر من هم ادامه حکومت رحمانوف رو ادامه بدهم، چون رحمانوف باشم، پس مردم می خیزند، چون این انقلاب می شود و به سر من هم ظلم می شود. و این خاطر یگانه راه رو من در انقلاب مردمی می بینم. تشکر به شما برادر عزیز. سلامت باشید. تاجیک بچه بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدا خوب است کشور؟ صدایتون خوب است. سلام خود را به کل مهاجران تاجیکستان رساندیم. سلام علیکم و بینندگان و شنوندگان برنامه شما. امیدوارم که خصوص باشین. روزم برادری که گپ زد به نهایت به خدا قسم سخنهای خوب گفت، رزوم گپ را گفت آموزر و باید یک بار هیچ که جنگ نمیکنه. ما قبل هیچ کامل نیستیم، ما هیچ کشتوری نیستیم. ما همچون انسان، همچون یک شهروند تاجیکستان ای حق و حقوق خودمون دفاع میکنیم. ما هیچ که به جنگ و تحقیق دعوت نمیکنیم و دعوت کردن هم نیستیم. امروز به خدا قسم اکای شفقت میبینه که ما خودم میاد جوانان به نهایت مفکوره ما پسته در نولم ده هیچ کس حق خودش دفاع نمیکنه. گفت زنی میگه خب کلش میشه، خب کلش میشه. او باید آخر حق خودمون طلب کنیم. برای چی بلیط قیمته؟ برای چی سویر نیست؟ برای چی قیمته؟ برای چی قیمت پوله های؟ برای همین فقط میگم که برادرها اتحاد باشین. خودی با شما من موافقم برادر عزیز. خودی همین انقلاب را جنگ دانستن، یعنی انقلاب مردم طلب انقلاب کنه جنگ میشد گفتن، یک نشانه مفکوره پست است. بله بله. خودی همین نشانه مفکوره پست است و متاسفانه رژیم امام علی رحمان هم حکومت امروزه هم کوشش میکنن که طرفدارانشان و آنهایی که بیشتر از حکومت جانبداری میکنند مفکورهشان از این زیاد نباشد، همین قدر مفکوره داشته باشند، همین قدر مفکوری تنگ داشته باشند. شخصایی که از جهت اینفورماسیونی، از جهت اینفورماسیون جهانی دور باشند، معلوماتشون هم کم باشد، حتی معلوماتشون کم از چی در تاجیکستان میگذارد کم باشد تا اینکه از همه چیز باخبر نباشند. و یک اینجا گل شکفته شده است، اینجا گل رو بین، این بینا رو بین، گفته 4-5 تا بیناهای کلان 4-5 تا لاله های سری راه رو نشان میتیان. تمام همین قدر عقل دارن، همین قدر فهمیش دارن که همین لاله باشد، همه جا گل شکفان و همین بینا باشد، تاجیکستان پیش رفته شده است. بله برادر، من شخصا از نام خودم و از نام پدرم و دیگر برادرای مهاجره که در کره خلدونه و شما با همه ما تشکر گفتنیم. الحمدلله که شما بودن که بسیار تفکری ما رو بیدار کردین. الحمدلله که ما بسیار چیز خبر داریم، بسیار چیز فهمیدیم. و یک چیز دیگه گفتنیم، انسانایی که میبرویم بسیار طرفداری میکنیم، گام میزنیم، عبودیه میگین. شما عبودی رو در چی میبینید؟ همون دو تزدانی میگین که راهول اصلال کرد، راه اصلال کنین دو دوم پشن اشکم گوشتن سر میشه و وقتی به عقلش میبره میگه که در سال 92 در شب بیرون نمیبره. به حال خیلی عیشب توسر بگه اشکم سر میشه و یعنی چون کارو دیگون پیش میره به عقل خیلی همین قدم چوپرسه که میدره همین رزوم نگه بزن قطعی لوبایت بخلق قسم گم میدم. شما یگون تو اونی بسواد با تفکر نیست، عقل نداریم بخلق قسم میبروی چون چی میگریم دین شهر هرچند کوشش کردم در برنامه برادر سامون دارم گفتم درباره معاش آموزگاران با خدا قسم بین نهایت معاش مو کمه. در همین جا معاش معلمه 3,500,000 وون یعنی $3,000. وقت قطعی همسایه شده گفتم برای چی خب بسیار میگیرین؟ چند ساعت کار میکنین؟ روز 4 ساعت کار میکنین. گفتم من روزش 12 ساعت کار میکنم با زور $1,000 نمیگیرم. برای چی خب بسیار میگیری؟ من این مردم میگم من
نسل تربیه میکنم، من ملت تربیه میکنم. تو چی؟ تو میره ماشین درست میکنی، اون میگه تو فیزیک کار میکنی، مثلا واژنی برای تو اون میگه من نسل تربیه میکنم. او تو برام میگه میدره بودی کورا پول میگیره. در تاجیکستان 2 ساله معاش آموزگار $1,500 نمیشود. با خدا قسم میگه که تو رفت اونیکای برادر تی ورچو را پرس بین چه خیلی به اما یه برابر دیگه زیاد میگیره. میگفتم قراردادتون رو بزنید بخونید برای وقت دولتتون پیشرفت بگیره. حالا همینجا ببینید یک آموزگار در غیر تاجیکستان در بیرون حتی در همین کشور همسایه هم خیلی معاشش بلند است. حتی رئیس جمهوری ازبکستان گفت که معاش آموزگار باید نه کمتر از $1,000 باشد. بله. به نزدیک رئیس جمهوری ازبکستان گفت. بله. حالا این گپ از زبان رئیس جمهوری تاجیکستان بیرون آمده است برای اینکه آموزگاری تاجیکستان 700 تومان، 1000 تومان، 1200 تومان یعنی $100 معاش میگیرد. 10 برابر کم از کشور همسایه ازبکستان. حالا ببینید در همین حال رئیس جمهوری تاجیکستان شکایت از آن دارد که میگوید در تاجیکستان کادر نمیرسد، در تاجیکستان صفت تعلیم پست است، در تاجیکستان ما کادر نداریم، از کادر تنقیصی میکشیم. میگه بیت همراه همین حرفای رئیس جمهور را گوش کنیم. کارمندان تکنیکی مرحمت همین گفته های رئیس جمهور را مونید همراه گوش کنیم. همینجا بسیار جالب است. عینی مدام درجه صفر 1 اصلا ما میگویم غیرتش قطعی صفر 1 از همین دیها تا هم کمتر گذراندم آمده است در آزمون فروغ سخن کمتر گذران غیرتش میگویم گذران مکافات های معنوی میگیرن تو هم توفای مادی تا 10,000 هر کدامشان میگیرن و در جمهوری نه دیگرش هم نابردار میشن و خود دیگرش هم خواهش میکنم همین نوار رو یافتمان. با مرور زمان بینید امروز سرعت کیهانی در کشورها ترقی دارند، تکنیکی تکنولوژیا چی نوآوری ها ندارند. ما از این سطح بسیار قفا ماندیم. متخصص های ورزیده لازم، دیپلم داده ایستادیم صدها هزار. یکی متخصصان سطح کسبیتی بلند داشته کم انگوش شما در بعضن حتی در من همین مبارزه علیه کسلی بیماری کووید 19 ما تنقیصی میکشیم. ویروسولوگان نداریم، اونایی که دایر به کسلی های التهاب شوش است دیگر هستن اون انفکسیونی بین کم نیست انگوشمار. جناب رئیس جمهور اینجا جوانان که دانشگاه طبی ختم کردن گفتن من رفتم در ساختمان کار کرده ایستادم. شما میگید کادرها نمیرسد. جناب رئیس جمهور کادرهایی که گفته است ما دیپلم داده ایستادیم ولی که کادر نمیرسد. آخر دیپلم میگیرد بیچاره در شما شایسته سالاری نیست، فقط صداقت سالاری است. شخصان شایسته را شما نمیخواهید، شخصانی را میخواهید که به سواد باشد، کورسواد باشد، به شما دوله بدهد و به شما صداقت داشته باشد. ببینید تماشاگران عزیز، خود رئیس جمهور سیاست پیش گرفته اش را افشا کرده ایستاده است. این کمتر مسائل دیپلماتی سیاسی این خیلی چیزا خیلی فقط همین تربوز و خربوز خیریت صرف هم می رود. تربوز، خربوز، کدو، پمیدار، بادرینگ، همین خیلی چیزا، کارتوشکا، این مسئله ها خیلی کم صرف هم می رود. همین که سرش از ورق برداشته شده به گپ در آمد سیرهای حکومت فاش می شود. حالا ببینید این بیملال گفته شده است چند چیز برملا کرد، چند چیز فاش کرد. یعنی این پروای شایسته سالاری رو ندارد، پروای پیش رفتن کشور رو ندارد، پروای اون رو ندارد که مردم خونده، یعنی دیپلم داده ایستادیم کادر نمیرسد. با شمارش هم بدوند هر سال صدها هزار دیپلم داده ایستاده میگن.
دیپلم داده ایستاده به کجا رفته ایستادن اینها با مردکاری. من حاضر خودش برآمد کرد یک نفر گفت که معلومات عالی دارم ساحه تندرستی رو ختم کردم ولی در روسیه در ساختمان کار میکنم. بو میگه با ما در ساحه تندرستی کادر نمیرسد ویروسولوگ نمیرسد. من ببینید خودتون اقرار وقتی که سر شما از ورق بالا شد صرفا نمی‌بینید که چی گفته ایستاده فقط در همین مثل من درد جامعه رو میگه. یعنی به زبانتون چیزی اومده ایستادگی. چی فرق دارد که همین چیز از زبان من میبیاید یا از زبان شما؟ ما گوییم ما خائن. برای چی شما خائن نه؟ ما درست کمبودی این روزه ما همین است. شما شایسته سالاری را یک سو گذاشتید مردک معلومات عالی گرفته است ساحه تندرستی رفته است در ساختمان کار کرده شده است. شما کم کدام بندید کم کدام کورسواد را از کوچه دنگره قبضه میبیارید و کار تامینش میکنید. خرج به صاحب میمونه در دنگره بعد پیش راهی ماشین ها رو میگیرد خریبای. با محلچگی سرشده اکشاو کرده نه چی محلچگی نیست. بعد در رسانه ها می نویسن که در دنگره خرها پیش راهی ماشین ها رو گرفته نمیمونن گذاشتن 500 فلان تا خر به صاحب مونده است. این شایسته سالاری همین خیلی میشد. وقتی که رئیس جمهور یک کشور از یک ناحیه فهمشش فراساتش بینشش و جغرافیای برنامه پیشرفتش از یک ناحیه بیرون نمی شود همین حادثه می شود. البته همین خیلی حالت پیش می بیاید. ببینید برعکس ما درباره محلگرایی گفته ایستادیم. همین امروزه مشکلی کشور ما انا همین محلگرایی رئیس جمهوری تاجیکستان است. شوکت همه اصلی شما خودتون کجاگی؟ من از ناحیه 8 صبر کنید. همین بزرگی مشکلات اساسی کشور ما ریشه اساسی مشکلات کشور این همین محلگرایی رئیس جمهور و کماندش است. یعنی اینها یگان شخص شایسته را در تمام جمهوری نمیبینند و هر یعنی یک تیم یک کمانده از یک ناحیه ساخته می شود به تمام جمهوری. حالا ببینید به کدام ناحیه نروی رئیس شعبه وزارت کارهای داخلی کی است؟ پروکورور از کجا است؟ امنیت از کجا است؟ همین خیلی فقط به یک ناحیه اشاره می شود. همین نشانی محلگرایی در سطح رهبریت کشور است. تو این از بین نرود کشور پیشرفت نمی کند. تو همین چیز از بین نرود کشور پیشرفت نمی کند. انا برای همین هم من به همین برادری که حالا در آخر سخنرانی کردم جانبدار هستم و به نهایت به این مسئله مهم دخل کردن این برادر عزیز ما. حالا من طرفدار جناب هستم. حالا بله شما گفتید که اول من صبر میکنم بعد گپ میزنم. نه من صبر کردم اگه شما خودتون خودتون سوال داده گپ زنید برادر صحبت کن. خودتون سوال داده اگه شوکت میگه محلگرایی این مردک چیکار کرده همون دنگره خودش در محلگرایی کرده یکم آبادی دنگره دا میبینه شما همین جناب همه را به یک چشم نگاه داره وست تاجیکستان وقتش داکا خوجان 70 سال حکمرانی داشته در دوشنبه شما چیکار کرده یا یک کوچه تاجیکستان دا گپ تمام شد برادر 70 سال اینا حکمران بودن یاد هم به تو دال من نبند من گپ سر کردم من تو را داشتم نگفتم بود سوال اول به ما گپ جناب برادر عزیز سوال اول نگاه کنید شما گفتید که پیشوا به دنگره چیکار کرده است حالا هیچی کارگی نیست یامش گپ حالا دانشگاه دولتی دنگره در مقیاس تاجیکستان نیست این گونه دانشگاه این گونه بینایی که در دنگره ساختن در یگان جای تاجیکستان نیست. به دنگره کارخانه
нафттозакунӣ сохтанд. Дар Данғара дар куҷои Данғара нафт ҳаст ки дар онҷа нафт месозанд? Чандин сол боз бекор хоб будааст. Фақат ба хотири он ки онҷа зодгоҳи раис ҷумҳур аст, ба онҷа бурданд корхонаи нафттозакунӣ сохтанд. Дар ягон гӯшаи канори Данғара нафт нест ки ба онҷа. Агар нафтро ҳам бояд харида бурдад дар Данғара тоза кунанд, ё ин ки аз Исфара бибаранд, ё ки аз ҷойҳое ки нафт истеҳсол мекунад ба Ағба гузаронда бояд ба Данғара баранд, баъд дар онҷо нафт тоза кунанд. Ин маҳалгароӣ аст. Ҳамин чандин сол боз нафт нест, корхонае ки ба миллионҳо доллар сохта шудааст бекор хоб будааст. ҳоло мехоҳанд агар расонаҳоро пайгирӣ карда бошад, ҳоло мехоҳанд Данғараро вилояти Данғара кунанд. баъзеҳо гуфта шуданд ки пойтахт ба Данғара мекӯчад. ҳамин маҳалгароӣ нест? ба ҳамаш Тоҷикистон хубӣ надора. ҳамин куҷои обод шава серавну Тоҷикистон ку дуруни Тоҷикистон ку. бародар, як Данғара то Душанбе шуданеш чанд соли дигар лозим аст? ҳеҷ гап не. 70 сол мо хуҷанда ждат кардем ки шумо 70 сол обод карде ба айдуми Душанбе шудан бачаку. биёте хуҷан наке нуни хӯрдан надоре боз мера як омарига. мо дар бори нигоҳ кунед бародар азиз. шумо маҳалгарӣ гуфте охи. бародар ака хутон сар карде. бародар, хоҳ хуҷандӣ карда бошад, хоҳ Эмомалӣ Раҳмон карда бошад, касе карда бошад, накарда бошад, то мо аз ҳамин варта берун набароем, Тоҷикистон пеш намеравад бародар азиз. ана шумо хутон саволи хутонда ҷавоб доде. ҳоло гӯш кунед. хоҳиш мекунам. акаҷон биё қатиш гап занам илтимос. تو اول ادبی را یوگی اکاجون پاکاجون خیلی گپا نمیگذاره. زنوب تغییر میگم. حالا ببینید برادر عزیز، خوجندی کرد، امامعلی رحمان کرد، نادرست کرده است. و ببینید وقتی که شما فکر اندیشه اتون شما پرزیدنت یک کشور هستید، لیکن در فکر اندیشه تون بجز یک محل نیست. این تاجیکستان نزدیک به 70 ناحیه دارد، 63 یا 64 ناحیه دارد. به فکرم 68 بود، یادم نیست. 67 ناحیه دارد. در 67 ناحیه شما فقط ناحیه دنغره را ببینید. البته تاجیکستان عقب میرود. هیچ کارگی نیست که شوکت یامش کپه. برادر عزیز، چیزی که واقعیت دارد شما نادرست نگویید. چیزی که واقعیت ندارد به نادرست گفتن حرکت کنید. برادر عزیز، ما تا زمانی که واقعیت رو قبول کردن نتوانیم ما پیش نمیرویم. حالا ببینید شما طرز گپ زده ایستادید که چشمهایتان کور است، گوشهایتان کر است، فقط زبانتان گپ زده میتواند خلاص. این خیلی نباید باشد برادر عزیز. شما باید ببینید یک دنغره بروید برای سنجش. یک دنغره بروید. حالا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به ناحیه عینی آمد. بله چقدر گشت و گذار کرد در ناحیه عینی. شما برای سنجش یک بار بروید ناحیه عینی، یک گشت و گذار کنید، بعد بروید ناحیه دنغره، یک مقایسه کنید شرط و شرایط این دو ناحیه را. یک چیز دیگر، یا به یگان ناحیه همسایه ناحیه دنغره بروید، در آنجا ناحیه دنغره را پیشرویش رو با پیشروی ناحیه همسایه بسنجید. بعد از آن پیشروی این دو ناحیه را پیش از به اثر قدرت آمدن امامعلی رحمان ببینید چگونه است. بعد بگویید که ما نادرست میگوییم. شما ندونسته، نسنجیده. ما هر یک حرفی که میگوییم با مسئولیت اول فهمیده، سنجیده، خونده، دیده، تحقیق کرده، پرسیده، زنگ زده، بعد گام میزنیم برادر عزیز. شما درباره دنغره رو مثل که ندیده اید. در این چند سال اخیر بی‌ملال گام زده شده. در دنغره حالی هیچ کار نشده است. یعنی شما تقریبا دنغره رو 30 سال پیش دیدگی و پدرتون دیده گام زدگی شما با. نه کمان دیدگی. یگان چیزی دیگر گفتنی هست برادر؟ نه من بچه ها سوال دادن سوال های همین جواب دارم. من سوالش دیم اکا بیستیم، من سوالش دیم از سوال دارم. این 95 سال اگر در روسیه زندگی کنی دنغره در کجا دیدی؟ برادران عزیز 2017 من دید بودم در اونجا دایر توی بودم. رو تصفیه میکنی لعنتی. تو سواز گوزنه رو تصفیه مطرح رو تصفیه گوزنه به سواد. به همین برادری من با جنوب هستم چندین سال باز دنغره را دیدگی نیست. میگه دنغره هیچ نشده است. یک پارکی
Ака я 10 та сексия сохтаган амну 10 этажа ва ё чӣ фоида мети охи? Ҳеч карагин несан, чӣ кор караган? Дангараро тамошо кун. Кулов рафти ку? Дангара мекард. Мана биё хай дангараро мемонем дар бораи дига чӣ суҳбат мекунем бародар. ин одам тамоми фикраш, зикраш, дидаги ҷояш ҳаминҷа аст. аз ҳаминҷа берун баромадаги нест ақлаш. ман мемоне гап занам қатъиян бародарам. шеърҳои аллоҳ буд чӣ буд? нафаре ки мехостед ман гап занед бифармоед. қатъиян ман ба ҷаноб ҳастам. майла ин ака ҳамара яс мемонем айнами зиндагӣ худат гап мезанем не ки мардак бори ҷавоб те. агар ҷавоб додӣ ку ман рума ҳуй мекунам мумкин ҳамаи тамошобино ҳами гурӯҳи 24 меге шумо чизо меге отписаться мекунам меша ака. гап неста базара нету братан. базара нет мо тоҷикем гӯш как бародарам. ҳозир ҳами ту дар ягон соҳа кор мекунӣ? Не ба худо. баъд дар киҷо даромад дорӣ ту? инами зиндагиро як бало кара чӣ хеле ту дами муҳоҷират мебарӣ ма ягон министр нест ман туро як бор дига мегӯям ман туро чӣ хеле аст ҳамон хега гуфтем ту дони худо гуфтам ҳами зиндагӣ сар бадуг рафтеса. средни оили ки дами тоҷикистон ина маълиму маълимара ус мемонем инами гӯё да инами як следователь ё ки инами уголовник дар тоҷикистон чанд сум ойлик мегира? ту уголовник гуфта ту бандита гуфти. ту медонӣ маънаи гапи чия? уголовник гуфта уголовник туремчик ва чӣ хел ойлик гира? ҳами ойлик ки вазифаи ина милиса чанд сум дар тоҷикистон? средниш пастиш не средниш. чун буромадам ҷа гап задесен ку 1,5 сомон мегам. ана 1,5 сомон. ту бародар ака бо мисол ту ҷавоб деде ки мошин дорӣ худат тайпода мошин ай мекунӣ? бале. дар я заправка чанд бор заправка мекунӣ мошинта? айрӯ ту дони худо гап зане ки. ту куҷора гуфти? Россияро гуфти ё Тоҷикистон? ман дар Россия зиндагӣ мекунам. Тоҷикистон ама гуфтестам. мо ай Россия чахс мо давлати мо Россия нест, мо ай Тоҷикистон. ман дар Россия зиндагӣ мекунам. чӣ хемат охир дар Россия зиндагӣ мекунӣ бародар? ту охир надиди ҷавоб дода наметонӣ бародар. ман ҷавоб додесам та ман рӯи ту дони худо гапсам. ман ҷавоб те ба номи Аллоҳ ба номи Аллоҳ ҳами кадом одаме ки дар инамиё подписаться кардаги инам хеме бураку агар ҳамиёра гӯяки бародаро шумо номар буде мардакоро ҳамара айро задесте. ту ҷавоб додан ту фақат инам қагаб дорӣ ки шумо фақат я авлода ина мо аю авлод гап назадестем бародар. мо ай ту ина шахсияти ту гап задестем. ма дар Россияю. ту дар Россия бошӣ охир ту барои чӣ дар Россияи? ту дони худо гап дар мада маъқулай. мада фора мерам дар Америка зиндагӣ занг наза бародар. ту дар маъқулай охир ту агар дар Россия нести бародар. ту дар Тоҷикистони? ту ки ивана запрет мемонӣ ва ки ҷо занг занем ё занг назанам. ба номи худои мардак несте шумо. шуморо айтема гап бизанам ку. шумо мебурои айтема. инами қасавола ки инамо ай ҷанобу гап назадестем. ай тахминату ай шаҳнозату ай раъну ай кадом ай рустам гап. рустам аҳмад 2 сол майда ба номи Аллоҳ мегум ба номи Аллоҳ. дар вақте ки дар Москва ҳами хонаравӣ шудаку дар вақтҳои поизда у вақт рекет гуфтани гап фаҳмидагӣ ҳастӣ? мо намешта бачаи ҷанобда ҳами бачаҳои худ мо рекетое ки хаёзи бисёрш нестан гурӯзӣ тиш кардан гуфтан ман бачаи ҷаноб гуфтам гӯш ки мо хеле ҷаноб надорем ки соли медонӣ чанд буд? худо дурӯғум накунад соли 2006 буд ё 2007 буд. фаҳмидӣ бародар? ту авсонаи бузурги ҷингалапо гап задеси. ту авсона гуфтеси вай дар ҳаётиш ба поиз нарафта. чӣ ба дурӯғ мегӣ? ман тура мегӯм ай зиндагӣ худут биё гап занем инами бародаро гӯш кунанд. ту ҷавоб дода тонӣ ҳамин ман лична худам рума ҳуй мекунам мегӯм акай Шавкат ту номар будаем халқа ту раҳгум кардестӣ. ту наметонӣ ай зиндагӣ худут чӣ рафтестӣ наметонӣ гап зада бародар. иништа подписат кунед скоро мефаҳме ба ки рафтеси дигар ада рафтеси ман шуморо мегӯм. сабр кунед хоҳиш мекунам.
برادری که گفتید من یک دقیقه من به شما یک چیز پرسنی هستم. با اندیشه شما برای چی ما روی خطا رفته ایستادیم؟ با فکر شما راهی رفتگیتون چه خیلی؟ برادر عزیز من به شما سوال دادم. من به شما سوال دادم. با اندیشه شما روی خطا رفته ایستادگی ما به کدام دلیل است؟ با دلیل جنگ پیرود کردن خلق между собой با جنگ انداختنی. مردم به جنگ دعوت کرده ایستادی؟ بله. کی شنیدید؟ خیلی نوی عقوبت کار شما چی تموم میشه؟ عقوبت این کار ما اصلاح. یگام چی نمیشه که سلامتی تاج شوکت. اکای شوکت. اکای شوکت یک منت التماس. حوض صبر کنید این برادر به سوال من جواب بدین. این برادر دعوا دارن که ما برای خطا رفته شدیم. بگذار. حالا این برادر جواب بدین بگوین که یعنی ما چگونه برای خطا رفته شدیم؟ چگونه اکای نمی خلق خاموش بود ободи رفته سه تنجی رفته سه уже между их گرفته конфликтова провокация رفته سه. شما در یک گپ زنی ده دعوا پیش میبرید. این خیلی نمیشود برادر عزیز. ободи رفته شده است. درباره ободи گپ زنید برادر عزیز. نشان دهنده 100% توجیکستان 100% جناب با پیش. برادر عزیز از اسمو گپ نزنید. نشان دهنده های obоди با دلیل در این ساحه این خیلی ما پیشروی داشتیم. شما ندیده ایستادید در این ساحه. دلخواه ساحه‌ای که پیشروی شده ایستاده است. و همه ساحه تنجای که امنیت تنج، وزارت کارهای داخلی تنج، وزارت خوندنش تنج. با چیکار کنه تو نه؟ با خانوادتون نبیاره یکم پروداکتیتیه. برادر عزیز شما برادر عزیز گوش کنید. برادر عزیز شما رنگ کامپیوتر گپ نزنید. من شما با گفته ایستادم که شما وقتی که گپ میزنید یعنی خوب آبادانی میگید یک ساحه را با دلیل با تنج نه با دلیل گپ زنید که انا همین خیل با انمی صفر با انمی رقم تاجیکستان در همین ساحه پیش رفته است. با همین رقم صفر تاجیکستان نشان دهنده‌اش سال 2017 این خیل بود 2018 این خیل شده است. حالا 2021 ما به این نتیجه رسیدیم. همین تاجیکستان اکای شوکت 10 سال شد کار رفته سه. گوش کنید حاضر ساحه معارف خود رئیس جمهور گفت که ما خیلی عقب مونده کادر به مردم تامین کرده نمیتونیم. ساحه معارف خیلی عقب رفته است. حاضر رئیس جمهور گفت گوش کردید شما رو اصلاح میشه. رئیس جمهور گفته باشه اصلاح میشه. امروز سرعت کیهانی در کشورها ترقی دارن. تکنیک تکنولوژیا چی نوآوری ها ندارن. ما در از این سطح بسیار قفا مانده. تمام. متخصصای وزیده لازم. دیپلم داده است. فهمیدید گوش شنیدید می حالا من دوامش بله بسیار میخوان دیپلم را گرفتگان روسیه کورکنی اومدگان. خیلی برای چی؟ برای اون که امام علی رحمان مردم به جای کار تامین کرده نمیتونه. یعنی به جای کار طبق تاجیکستان طبق کنستیتوسیا کشوری اجتماعی است. بله اکونومیکاش سوست فهمیدم دالشی. صبر کنید. تاجیکستان طبق کنستیتوسیا کشوری اجتماعی است. بله کشوری اجتماعی است. کشوری اجتماعی گفته کشوری رو میگویند که به جای کار مردم رو تامین میکند زندگی ارزنده رو تامین میکند. زندگی ارزنده ماست. همین زندگی ارزنده در کنستیتوسیا آمده است. باید حکومت تامین کند. زندگی ارزنده رو تامین میکند. اگر مردم رو به جای کار تامین کرده نتوانست او را به قید میگیرد و تا همان زمانی که به جای کار تامین کرد او را به سبب استعمالی تامین میکند. شما شنیدید فهمیدید که کسی را که حکومت جمهوری تاجیکستان به جای کار تامین نکرده است به سبب استعمالی تامین میکند؟ این را شنیدید؟ نه. دیپلم رو میگیرد به مهاجرت میرود. بسیار میخوانند که برای موقع صبر کنید برادر عزیز. این نشانگری آن است که حکومت جمهوری تاجیکستان ضد کنستیتوسیونی حکومت پیش میبرد. یعنی کنستیتوسیا رو پایمال کرده است که کشور در کنستیتوسیا کشوری اجتماعی است، دولت اجتماعی است، لیکن این طلبات کنستیتوسیا رو اجرا نمیکند. حقوق مردم رو پایمال میکند. این رو
30 سال باز تکرار میکند. 1 سال گفتند بله، 2 سال گفتند بله، 3 سال گفتند بله، لیکن 30 سال باز طلبات کنستیتوسیون پایمال است. حالی 30 سال نشده یک شوکت. نه 10 سال شد جناب کار کرده. 20 سال فقط حراما را نیست کرده، حرامزادا را. صبر، با استقلال تاجیکستان 30 سال شد. حالا ما 30 سالگی استقلال را دو جشن میگیریم برادر عزیز. 30 سال باز برادر عزیز خودی بعد جنگ شهروندی چند سالگی صلح را ما پیش جشن گرفتیم. 28 سال شد. بله 27 سال شد. 27 سال. 27 سال باز طلبات کنستیتوسیونی تاجیکستان دولت اجتماعی است. بشهروند حکومت وظیفه‌دار است که زندگی آزادانه را تامین کند، ارزنده را تامین کند. اجرا نشده است. یعنی حکومت سوء استفاده از مقام، سوء استفاده از جایگاهش، کمانده رئیس جمهور کنستیتوسیون را پایمال میکند. در برابر کنستیتوسیون را پایمال کردن حقوق مردم پایمال میشود. یعنی کنستیتوسیون این حق مردم است. حق مردم پایمال میشود. حق مردم را حکومتی که پایمال میکند، رهبر کشوری که پایمال میکند، آیا حق معنوی در رأس کشور بودن را دارد؟ ندارد. باید استعفا بدهد، برای اینکه ازودش نبرآمده است. ازوده پیاده کردن حکومت نبرآمده است. ببینید حالا نگاه کنید. رئیس جمهور یک کشور برای 7 سال در تاجیکستان انتخاب می شود. این رئیس جمهور به طور مینیمالی اقلاً بعضی از طلبات های اساسی کنستیتوسیونی جمهوری را باید اجرا کرده تواند در این مدت 7 سال، وگرنه باید استعفا بدهد. اگر وقتی که در مدت این 7 سال نتوانست پرینسیپ های اساسی کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان را پیاده کند، باید به استعفا برود و نفر دیگر بیاید قوهش را، قدرتش را، عقل و دانش و فراستش را، استعدادش را بسنجد. این نفر نه خودش میتواند پیاده کند، حق مردم را بدهد، طلبات های کنستیتوسیونی کشور را اجرا کند، نه جای را خالی میکند، حق میدهد که دیگران بیایند استعدادشان را بسنجند. این غصب حاکمیت است. میفهمید؟ از روی ترمین حقوق بیمگر این غصب حاکمیت حساب میشود. شما، من طرفدار جناب هستم، به همین غصب حاکمیت طرفدار هستید. به غصب حاکمیت طرفدار بودن این خیانت است. یعنی انا همین طرفدارهای جناب به خودش خائن هستند. چی با ما خائنیم؟ ما آبادی تاجیکستان مون میخواهیم. ما برای چی خواهیم بده؟ فقط خواستن بس نیست. برادر عزیز. شما به سر خواستن، انا این ما گوییم که ما میخواهیم، گوییم درست است. خواستن تا به سر قدرت آمدن است. بعد از به سر قدرت آمدن من میخواهم گفته خلاص نمیشوید، پیاده کرده خلاص میشوید. وای کس کار کرده چی کار کنه؟ یعنی شما مقصد شما چیه؟ باشه مقصد شما همین گم کنم، این از نظر چشم من گم کنم این چیزو نگاه کنید. حالا ما گفته ایستادیم ما بخواهیم برای آن که با ما امکانیتی همین رو پیاده کردن نشده است، ولی به حکومت مردم تمام امکانیت ها را داده است، قدرت را داده است، وزارت ها را در اختیارش داده است، بودجه را در اختیارش داده است که ان همین پرینسیپ های کنستیتوسیونی قانون های تاجیکستان باید در عمل پیاده شود. وقتی که نتوانست از اودش نبرآمد، ما میخواهیم گفته گشته خلاص نمیشود. باید جای را خالی کرد، کسانی بیان که ما میخواهیم گفته نگردن، بس برابر به سر قدرت آمدن پیاده کردن را سر کنند. خیر درست است، 1 سال نگاه کن، 2 سال نگاه کن، طبق همین معمولا اساسا وقتی که پرزیدنت نو میباید در 100 روز او رو میسنجند، در 100 روزه اول او رو میسنجند. در 100 روزه اول اگر هنرش رو نشون نداد، نتوانست پرینسیپ های کنستیتوسیونی رو پیاده کنه، تمام باید دیگه از باوری باید برای دیگه نمیتواند کشور رو پیش بردن. در 100 روز باید هنرش رو نشون بده.
در 100 روز اول. حالا نوبت رو به دیگران میسپاریم. برادران عزیز بفرمایید. حالا یک نفر ما گابزانم ما bishoybash.com صبر کنید برادر عزیز. فاروق بفرمایید. من با جناب سلام علیکم اکای شوکت جان. و علیکم فاروق با اومدی همینجا. کنیش نه او تو مردک نیست. من خفت هم دیدم که تو هم مردک با چیز وعده کردی میدرم. تو پیش وای پیش حسین جوراد را تو را برد کوی اروپا پیش وای را. من با پوچه خودم اومدم. با خواست خودم. تو بعد هم را بگیره دم بیای. جناب پشتگیری کو بیست تو مردک نیست. امیسیا همت خیزی بیای برادر رو. روی امیسیا بیای. بخشیدگی تو نخیزی بیای. نه ببینید تو مقصد چنان تاجیکستان یک شهر بی دروازه شده است که یک نفر اقلا به نام فامیلی خودش برآمد کرده نمیتواند از نام جناب گپ بزند. در تاجیکستان امنیستیا آف گفتن خاصی رئیس جمهور در این باره گفتن. خواهی رئیس جمهور من با جناب تو همین مقصد در آمدن همینجا مقصد در آمدن ما شما خیلی بیای همه برادرو تنجی میشه همش خوب میشه میبخشن تو میبخشن تو تصدیق کرده که تنج نیست توزی نه شما تنج نیستی شما را بخشیدن در کره که برای گناهاتون شما را که بخشیدن در کره جناب آدم خوبه میبخشه تو نصیب نشه برای چی من نمیبخشی من چی گناه کردم من نمیبخشی برای برو اومدی که خیلی پیاده اروپا را پوینت فرور دیگه پوینت فرور من با جناب هستم. بفرمایید فاروق. من میگم که چی جنایت کردم که من باید ببخشه. من زنا کردم، من اون کس از نصیحت کردم، من اون کس چیکار کردم؟ بر اومدی من در اینجا من آزادی خود من اینجا طلب کرده استم، آزادی ملت طلب کرده استم. من چی جنایت در اینجا کردم؟ همون که آزادی طلب میکنم این جنایت است. من از دست شما قاتلا گرفتم که در همون روسیه نمیخواد تو برین نامرد 10 سال 15 سال شد میگی زندگی میکنم در روسیه شکار میکنی تاجیکا را میفروشی اینمی تو هستی برای همون کار روی روشات گپ نمیزنی نام خطا نمینویسی تو میترسی تو بزدل هستی. تشکر به شما فاروق. همین جا بمانید. حالا سید اسحاق بفرمایید. اکا شوکت جان من میبرم اصل داخل میشم که من موجم کم شد آواز نفهمیده استم. بله تشکر به شما. سید اسحاق بفرمایید. صدای ما رو دارید؟ داریم صداتون رو. سلام و درود بر شما و بینندگان عزیزتان. امیدوارم همیشه خوب و خوشحال باشید، سلامت باشید. مسئله فردای تاجیکستان بود موضوعاتون به فکرم. بله در این مورد میخواهم بگویم که از زمانی که خداوند حضرت آدم رو خلق کرد از او زمان حقیقت رو آشکار کرد، در مقابل اون باطل و دشمن او را هم نیز خلق کرد. مثلا در زمان حضرت آدم بر علیه او ابلیس را آفرید، در زمان حضرت ابراهیم نمرود را، در زمان حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو جهل و دیگر مشرکان و دشمنان را. امروز اگر در قبال کسانی که حق را بیان میکنند و حق را میگویند اگرچه ابو جهل و ابو لهب زمان پیغمبر نباشد، در لباس اونها اشخاصی هست به مانند رحمان و فو طرفداران او و کسانی که از او حمایت میکنند. من بسیار متاسفم از این که شخصی میاد اینجا از رحمان حمایت میکند. یک رئیس جمهور باید از بین مردم خودش حمایتگر برای بر ضد ملت خودش نداشته باشد. میاد اینجا حمایت میکند و نمیدونم از چی میترسد، حتی روی خود را نشان آشکار نمیدهد و اسمش را نمیدونم هر چی میگذارد و برای این ما متاسفیم. بسیار در هیچ جای دنیا این رو مشاهده نمیشود و این گونه شرمندگی وجود ندارد. دوم اینکه اگر ما بخوایم فردای تاجیکستان رو بررسی کنیم، از درباره او بپردازیم، باید دیروز امروز تاجیکستان رو یک مرور مسائل هایش رو بررسی کنیم که دیروز رحمانوف و اعضای حکومتدارانش بر ملت چی کردند، چی نقشه های کشیدند برای نابودسازی بودجه ملت، برای نابودسازی ملت که امروز همه ملت در بدر گشتند. حتی
واقعا با بعضی از روشنفکران و خبرنگاران در تماس میشوم که فلان رفیقت را دیدم، فلان همدهت را دیدم، بر شما سلام و پیغام رساندن. بسیار تاسف میخورد، میگویم در فلان جا دیدم، در فلان کشور اروپایی، در فلان کشور روسی. میگوید واقعا ببین ملت چقدر خار و زار شدند و در بدر شدند. همه روشنفکران دانشمندان این را الکی درک کرده اند. و امروز تاجیکستان چگونه است؟ امروز تاجیکستان چرا رحمانوف همین حقیقت را میبیند، همه راهنمایی هایی که بسیار دانشمندان، روشنفکران، حتی مخالفین میکنند او را نادیده میگیرند. دیروز در تاجیکستان اکثر همه مخالفین وجود داشتند، در تاجیکستان حضور داشتند و از در فعالیتشون از چارچوبه قانون بیرون نمی برآمدند. اگر فردا مخالفین و تاجیکستان برود، دیگر کسی را فردا نه امروز دیگر یا هیچ کدام مخالفین من فکر میکنم که رحمانوف را این گونه فرصت نمیدهند. حتی در برابر همه سازمان هایی که از مخالفین حمایت میکنند، والا اگر هم پیشنهادی مذاکره و گفت و شنید با رحمانوف شود، هیچ کس راضی بر این نمی شود که دیگر با رحمانوف گفتگو و گفت و شنید و مذاکره کند. چون یک بار این مذاکره انجام گرفت و در پایان این عهدنامه‌ای که با حکومت رحمانوف بسته بودن نویسنده شده بود که لعنت خدا و لعنت خلق خدا کسی که بر این عهد و پیمان بر عهد شکنی میکند و این عهد و پیمان را زیر پا میگذارد. و رحمانوف در امین دیروز و امروز تاجیکستان فرصت واقعا زیاد داشت تا اینکه همه کمبودی های ملت را از بایگری ها و سایر مواد معدنی که تاجیکستان به صورت فراوان آن را درست حل و فصل نماید. ولی متاسفانه رحمانوف چیکار؟ فقط فکر رحمانوف فقط بر جمع آوری و بایگری خانواده و خویش و اطرافیان خودش میگیرید. برای اداره یک ملت بزرگ توانایی و امین چیز را نداشت. همین بگیم که توانایی را هرگز نداشت و همیشه ملت را غارت میکرد و بر ملت را در بدر کرده بود. تا امروز در بدر کرده است و فردای تاجیکستان اگر همین گونه برود، اگر ملت شریف تاجیکستان، من خطاب اساسی هم به همه ملت شریف تاجیکستان است که اگر همین گونه حکومت باشد، همین حکومت و همین خانواده باشد که در فردای تاجیکستان را ما بخواهیم رقم بزنیم و با آبادی بپردازیم، هرگز بدتر از این خواهد شد. چون امروز ما از دیروز بدتر شد. ملت تا جایی که تونست حکومت امروزه ملت را پراکنده و در بدر کردند، فردای آن نیز بدتر از آن خواهد شد و هیچ مرد غیور و ملتی با غیرت در تاجیکستان نخواهد ماند. من متاسفم از اینکه طرفدارانش میبرایند و فقط یک کلمه دارند، همون کلمه هایی که 10 سال پیش رو تکرار میکردند که همه آبادی است، نمیدونم جناب به پیش. آخه با این گونه حرفای شاعرانه اتون شما نمیتونید ملت را دیگر فریب بدهید. چرا اگر شما مردید مثلا از هیچ کس نمیترسید، هیچ قدرت در مقابل شما ایستادگی نکرده است، فقط پشتیبانی از رحمانوف میکنید. به پیش گفتید یک قاعده فیزیکی یادم آمد، در قاعده فیزیکی همین است که همین به پیش رفته ایستاده باشید، اگر در پیشتون یگان سد پیدا شود پیش بخورید، دوچند به پیش میروید. به عاقب سد از پیشتون آمده است، به جای آنکه به عاقب افتید دوچند میافتید. یعنی به جای به عاقب افتادن سد که پیش میافتد باید به عاقب افتید، لیکن به پیش دوچند دو برابر صورتتون تیز میشود. لیکن صورتتون 2 برابر 3 برابر تیز میشود و چنان رفته به دهان بینی میزنید که دیگر شاید ناکداون شوید. این گونه پیش پا خوردن پیش پا رو ندیده به پیش گفتن هم نمیشود. برادران عزیز، طرفداران جناب، طرفداران همین رژیم، اول پیش پا رو ببینیم که پیش پا به پیش گفتن به میارزد یا نمیارزد. پیش پا هموار است، برای به پیش رفتن خلل میرسوند یا نه. به پیش میگوییم چنون همین پیش پا میخوری به پیش چنان با صورت میروی که دهان بینیت سنگ های سری راه را میگذد.
حالا یک زنگ برادر سعید اسحاق با تشکر به شما همینجا بمانید، ان شاءالله با صحبت رو دوام میدیم. یک زنگ از واتساپ میگویند که 20 دقیقه این طرف ما را انتظار هستند. بشنویم که چی میگن، شاید با گفته های شما ملاحظه پیدا شده است. الو الو، زنگ واتساپ ما شما را گوش کردنیم. السلام علیکم آقای شفقت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوب هستین؟ اینجا هستین برادر؟ الحمدلله. так من همین خدمت‌های جناب عالی رو به شما پیشنهاد کنم که هم برادری که از طرفداری بفرمایید. با جان دل گوش میکنیم، بفرمایید. من روشکه رو به دستم گرفتم، نوشتن کار میکنم. جناب عالی خدمتاش در این طول 30 سال به مردم تاجیکستان، در تاجیکستان این شخص یکم برکت مردم از بین برد در 30 سال. دوم غیرت مردم از بین برد. همین اسلام مونده است، همین اسلام هم با کم تر دیگه مونده، همین اسلام هم با فکر از بین بردنی ایده، همین رنگ خودش هم را بی‌سواد کردنی. و درباره ملتگرایی شما راست میگین، راست قید کردین. در تمام تاجیکستان همه پروکورور و سود هم از این نوعیه هستن، میگیم خطا نمیکنیم، همه از یک طرف هستن. هم گپای شما رو به همین شما من خودم میدونستم اخی همین بودگی ها همین گپ رو گفته ایستاده شما گفتید که من پیشروی های تاجیکستان گپ میزنم اخی نشدید نشدید پیشروی تاجیکستان نه دیگه نیستی که در تاجیکستان به شما میدونستم من خودم اینجا که همینجا بودگی رو میدونستم. من برای هم برادری که به شما صحبت دارم برای اول فرمانده هستم. ما تشنه آنیم که یک نفر برایت با شجاعت با جسارت برایت گوید که من انا رقم من آمار تاجیکستان تا از سال 1991 تا سال 2000 اینقدر پیش رفت. از سال 2000 تا 2005 این برنامه های حکومت اجرا شدند. از 2005 تا 2010 این برنامه های حکومت اجرا شدند. از 2010 تا 2020 این برنامه ها اجرا شدند. گفته برآمده با دلیل گپ زنه. من همین رو میخوام برادر عزیز، شما مرا بسیار امیدوار کردید لیکن باز همین مرا فریب کردید برادر. اوضاعتون کنده شده است. بسیار خوب. خوب خیر بفرمایید برادر، چی گفتنی هستید؟ من هم پیشنهاد رو گفتنی بودم به شما. انا درباره این مارشیروفکا در تاجیکستان در هر یک شهر و ناحیه نوشته گیرین قریب هر یک ناحیه دو سه تا خانه پوبلیک ندام است. اگر قنچ خانه هم گویم عیب نمیشد. چرا همو قنچ خانه و دخترگار توپ کرد نمیبرن و همو دانشگاه از دانشگاه توپ کرد دخترها میبرن. در تاجیکستان زیاده از 60 چند ناحیه است. اگر هر ناحیه پوبلیک ندام زیاده از 2 تا پوبلیک ندام حساب کنیم در هر یک پوبلیک ندام هفته دختر است. خود 300 400 دختر میشد. چرا دانشجوها رو میگیرن و میبرن همون دختری که در کوچه موندگان نویار نمیبرن. در هر یک شهر و ناحیه با فرهنگ است، کمیته فرهنگ است که با خود دونن از 3 4 دختری که رقص بازی میکنن. چرا دانشگاه ها را این دانشگاه باید گودک که طلبه رفته درس خود خواند پیشنهاد میکنن که بیاید شما رقص بازی کنید از سر تا بگیره. در طول همین 30 سالی که پرزیدنت روبر تاجیکستان است، اگر همین پرزیدنت تا آخر سال از وظیفه شود همچنین پرزیدنت خدمت کرده در تاریخ نامش نمیماند. اگر نرود مردم فردا این شخص رو همچنین یک پرزیدنت لعنت کرده به یاد میمونند. برادر یعنی گپ یاد داده شده در رئیس جمهور ده. الان رئیس جمهور هم گپای ما را برسونید. من هم به رئیس جمهور گفتنی بودم همین گپا را رسوندید. درباره فساد در تاجیکستان فقط پورگیری زیناکاری غیر از پورگیری زیناکاری دیگه یگان کاری نیست. سالهای پیش در جاهایی که من زندگی میکنم فاحشه نام نبود. اگه شوخت فاحشه نام ما فاحشه رو بمب میفهمیدیم. من روسیه اومدم 4 سال 5 سال کار کردم رفتم. حال در تاجیکستان در یک قشلاق اگر 100 خانه باشد هر 100 خانه در 60 خانهش دختر بی صاحب در کوچه موندگی است به شوهر. فاحشه‌گری در تاجیکستان به اوج علا است. حالا تشکر برادر عزیز. در یک چیز دیگر هم اگه شوخت قید کنم در همین طول 30 ساله که اگر اهالی تاجیکستان اینجا انتظار هستند. الو
الو آقای شوکت یک دیگه میگم با مایلش بفرمایید. در همین طول 30 سالی که اگر اهالی تاجیکستان 5 میلیون زیاد شده باشد، از 5 میلیون 1 میلیونش دانشگاه‌های عالی تمام کرده هستن، نه دیگه 4 میلیون دیگه همه را بی‌سواد مونده. اکثریت کل مردم مال بی‌سواد شده. این همش با همین از دست نمی که پرزیدنت نمی ظالم. بله. یک نفر با نام سلام برادران عزیز کایها باز انتظار هستند. تشکر آقای شوکت. تشکر به شما برادران عزیز. برادر عزیزی که از واتساپ زنگ زدید تشکر به شما. سلام برادر عزیز، گپ میزنید؟ الو ما نمیتونیم شما سلام اگر لایک پاکستان دا کد فولو پاگام краска گرفتن اگه یگون تیمپلا دارم نفهمیدم این کس رو. یوسف گپ زنید. یوسف سلام علیکم. و علیکم السلام محترم. برای همون چی گفتنی بودم؟ دانگارا گفتنی بودم نشون دادن آنجا بسیار کار خوب کارآمد کلان کی کده نکی او بود دام اجو کاگه او پروس همین دانگارگی هم بیچاره کاند اصل نمیخرن او ندارن سوید ندارن بعضی نویوشو هم مرکزو دام کنه کی چشمی مردم افریب کنه ده برای کی مثال بسیار جوردم خیلی باغ روح کاگه دام کلوب کاده یک سالده رفتم درخت برخ هم قاق شده اونسته نمی برای مردم فریبیدم ما میکنه که 10 سالده یک باغ میکنه که مردم ببینه که همین دولت هسته. یک مثلا مثال چیکان در خیلی او رحمت کلان کده نکی اوخی او میلیون داره او میلیاردو سوم داره یک نو که خمیر فاتیر میگن چی میگن یک تام خیلی میکنه که مردم افریب کنه. این مردم 30 ساله سوید نداره این پرابلم رو حل کنه. مردم 2 میلیون دا مهاجرت بیچاره هر روز میبرن ولی خیلی میگه که شما جنگ میخواین خیلی میخواین همین هر روز 10 تای 20 تای مهاجر میبره در آسیا. یک بار ولی بمره چیکار میکنه یا که پارتیا برای جنگش نمیفرول جنگ هم پارتیا برای کی قد کی جنگ میکنه استعفا بده برای جنگش نمیفرول 30 ساله یا آچه 30 ساله آدم چخیل چی میکنه اولی باید خیلی اولی بله همین یک منطقه جوی بعد ما گپ زنم که شوکت مالش گپ زنید مالش تشکر گپ زنید درباره خوجندی و بچه برآمد گفت که او 15 ساله خیش در آسیا یکمش که میگه ما رای راسیا میفوره کدوم رای راسیا میفوره او که اروپا ایجا میفورش ندارن گپ نزن اینجا مسئله تاجیکستان ایجا همو دمای میدونن که تاجیکستان میفورشون که تاجیکستان بران در تاجیکستان زندگی کنه با کامو میدونیم گپ میزنیم او دمای که راسیا را دوست میدونن اروپا دوست میدونن گپ نزن اینجا کارشون نباشه. بعد دیمش که میگه که ای وقت خوجندی و تاجیکستان اداره میکردن در وقت چیکار میکنن نمیکنن خوجندی هم تاجیکن هموطنای ما هم تاجیکیم باشه اگه فردی که ای خوجند اینا ای پامیر باشه ای کلوب باشه اینا مرحمت بگیره در جای اومالی بشه برای ما فرق نداره که اینا ما خدمت زوده هم خطلونو برای ما یگان فرق نداره که خوجندی داره میکنه یا که پامیری یا که یگان کسی دیگه کسی ازبک توجیک قرغیز کسی نباشه سواد داشته باشه بخیزه همی دولت اساس کنه نه که 100 روز بعد ما میپرسیمش که چیکار کردی ما 100 روز بعد میپرسیمش او شاه نیست که او میخرونه او جگیرا ما رو نمیخرونه ما رو 100 روز بعد میپرسیم که ما چیکار کردی کدام پروژه کدام نقشه را اجرا کردی این ممالی وری چون چیکار کسته بعد اینجاش همیتا اونجاش نمیتا اینجا امجاش هم سوز بهش خیلی باغ میکنه بیچاره گشنه مردم در راسیان مرده سن هم دانگارگی هم بیچاره در راسیان کلوبیان و وابشه کلوبیو بو مردگان مردم کلوب فقیری و ایچرا بختو به حد بزبین نمی او شونزد نبود نه چیز شونه کدا که یگام نگوبی نمیکنه خوجندی هم ترن پامیریو کو بو به حد بزبان وضعیت چون بردا کشتک شون سال 2012 طرف همشه افتما چپ کرد کشتک همشه این همه اونن دازلمی همی یک اویله فقط نمی او راست گفتم و همه را با یک چشم نگاه میکنه مور هممون باید چشم نگاه میکنه و اویله خچه با دیگه چشمش نگاه میکنه اولاد یو خود یک دولت چیده که ارشا پترشا اوریان
زویدن سگوری همش دا وظیفه بلند وزیر چی با دختر بچه چه وزیر میمونه و سروزیر میمونه و سرداری پارلمان میمونه یگان مردم دیگه نیسته چنی رستم سوار داشته باشه که چنی اوزاده یو اخیرا خدا آیا عثمان آوردگیشونه هیچ خیلی پاتو اخی عقل شور ندارم با کاش که گبزه بتونن یگان گبزنی من امور دیدگی نیستم که خو خب بگم که همی بودم عقل داره یا که گبزه میتونه میره برخاطر با همین وظیفه موندگی و من هم بدونم برادرایی که میگن که خب کوریخته که همش خوب تو که خب میکنیم ولی هستن آدمایی که کونکندن در روسیه سگ کار کردن میگوشون که برادر هم خیلی دعوتشون میکنی با همین مبارزه ورزی رامونوف خب میگه تو که خب میکنیم تو که خب میکنی پگه برای دختر تا تجاوز کنن بچه تا بکشن سترماش کنن بگه میزنی برای تاسیو کامera دمه بروی میگریان امارا تهدید میکنه که بچه ما مرده یا که گودکم کساله و آیو گریستان نولیدن دا بگی یگان کورکی که دولت سوز بهتر شود دا ترام یک جبه که تسوم ببینه یک چیز ببینه یک شرایطی بهتر را زنده کنی غلومی نکنی در روسیه. سلامت باشین. تشکر به شما برادر عزیز. با چند نکته این برادر عزیز و گرامی ما اشاره کردن ولو من میخواستم بعضی چیزها رو بگم اما اینجا برادران انتظار هستند بخواهند سخن کنند نوبت رو به آنها میدهیم. نفری که سلام برادران عزیز گفته نوشته اید گپ میزنید یا نوبت رو به دیگران میدهیم؟ حالا نوبت شما است. معلمان چی رو بکنم؟ گپ زنید. برآمدن نتونستن. لاتوکوبیزاتسیا هستید؟ بله سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آماده کردید. گجورا لاتوکوب کردید. کنی گپ زنید چی؟ اکه شوکت نازنین سوزین. خوب الحمدلله شکر. لاتوکوبیزاتسیا ما گپی همو با وزیر معارف گفتگیم نیستم دگیم اینجا. همه تنجا که شوکت فقط با پیش که شوکت خودون نگهبان باشه فقط با پیش. همین قدر گفتنی داشتید؟ بله بله. یقان زنید. عسکر بفرمایید. بعد از اون سرباز افسر. عسکر بفرمایید. عسکر هستید؟ سلام علیکم. ما همین حیران میشم همین چوپلوسو دا таланти хокшапишон дада як одаме ки ягон хубиш мондагӣ нест ҳавая бо забон пайдо мекунанд бо гап пайдо мекунанд ҳамро зашад мекунанд. охи хайне як саволи оддӣ ба ана власт овардани ба ҳукумат овардани фарзандо ҷияно хоҳаро домодо апо ако ҳамаамё ҳамин худаш айрӯи одобай. кадом давлата мебинед шумо кадом давлати пешрафта ки мисол як одамш наслениаш хуб зиндагӣ мекунад шумо ҳамин хел ҳукуматдорию ҳукмронира мебинед? и дар ҳеҷ чизи оддӣ худаш ҳамира гуфтестай ба як сартарошаш парикмахераш ҷияни парикмахераш ба мошинои 40-50 доллара мегарда. охи ҳамин худаш хубай ҳамин айрӯи одобай инами шумо мисол чоплусо ҳамин куҷои ҳамира таъриф мекунед? охи шумо мисол худтон ки як вазифатон расидай мисол ягон ҷода кор доред аз ҳисоби ягон тағоитон ё амакитон ё холатон пишти каси вазифа гирифтен чизе расид шумода баъд шумо номуси худтона мисол пинҳон доштаву пеша гирифта против мисол большинство гап мезанед. шумо умумӣ нигоҳ кунед. умумӣ халқ дар азобай 2 миллион зиёд ба камиш 2 миллион муҳоҷир гиреза ҳама оилаош пароканда фарзандо падару модаро ҳама ҷудо дар 2 сол 3 сол яхелаш дар 5 сол як бор мебинад фарзандоша фарзандо бетарбия. оянда чӣ мешавад? шумо як мисол финансовый благосостояние ҳозиратона нигоҳ накунед. шумо стратег бошед. шумо ояндаро фикр кунед. оянда чӣ мешавад? ба як
мисол круги узки ки фақат дар гирди ҳами ҷаноб мисол наги ҳашарот дори ҷамъ шидагин умумӣ давлат оянда надорад хел рафтестем давлат пароканда мешавад миллат пароканда тоҷикистон тоҷикҳо зиёда 40-50 миллион мисол дар ҳудуди ӯзбекистону афғонистон ҳамаёро агар бигирем боз мо дар 10%-15% заминои тоҷикистон пештара мо зиндагӣ кардастем бо ҳаминам айпишти як наҷас бо ҳами разрушид шидестай барои чӣ разрушид шид ҳами мисол дар таърих давлати тоҷикҳо айпишти анам хеле одамои коррупсионеру анам одамое ки дар нав сихчон фурӯ рафтагиам вуҷуд ҳами як круги узки дар гирчон дошта ки ҳами ҳайбале мезадан мисол чапак мезадан хиёл мекарданд ки омада беҳтарин не ки обши кругазор надорад обши намебинад ситуатсияро чӣ хелай и одами баҳикмат и подшоҳи баҳикмат и хел одамое ки вая таъриф мекунанд рақс мекунанд барои ӯ дар болои хок хас чиз қолин мепартояд ки раб гарда бояд хеле одамо худша дур кунад бояд дафт кунад хеле одаморо ки и дар ӯ баъд худ дӯстдориро зиёд мекунад баъд вақте худша бисёр баъд дӯст дошт баъд оҳиста оҳиста мо мисол ай история медонем ай таърих медонем ояндаш фиравн мешавад бози ҳами як лесница кам фиравн шидагия дигар бародари азиз аскар бубинед ба баъзе аз масъалаҳо шумо дахл кардед ки воқеан бояд ҳар як нафари миллат ҳар як нафари шаҳрванди тоҷикистон инро бояд бидонад бубинед раис ҷумҳур тӯли 30 сол аст дар сари мансаб аст яъне раис ҷумҳури як кишвар аст инро бубинед якум вақте ки ин нафар иваз намешавад ё ба ин хулоса мебиёӣ ки ҳамин нафар то мурданаш ҳам бояд биистад нафароне ки дар гирди атрофи раис ҷумҳур ҳастеду ба ин чиз миллатро тела кардед ва қонунҳоро сохтед ва худи раис ҷумҳурро ба ин тела кардед шумо якум пеш аз ҳама миллатро таҳқир кардед ки мисли эмомалӣ раҳмон дига ин миллат надорад бале мисли эмомалӣ раҳмон дига миллат надорад ин як таҳқири миллат аст яъне пас задани миллат ки дига дар ин миллат шахси бо истеъдод шахси бо дониш шахси сиёсатмадоре ки тавонад кишварро идора кунад вуҷуд надорад ин таҳқири миллат аст албатта чизи дигар дар навбати дуюм ин таҳқири худи раис ҷумҳур аст яъне раис ҷумҳур як нафар дар тӯли ин 30 сол ҳоло мо аз ҷиҳати яъне озодагию аз ҷиҳати адолату аз ҷиҳати демократия гап зада истодем натавонист як раис ҷумҳур агар раис ҷумҳури мардумсолор бошад раис ҷумҳуре ки кишвари демократиро идора карда истодааст медонад ки як раис ҷумҳур метавонист дар 2 навбат 5 солӣ биистад раис ҷумҳур бошад баъд аз он гирифтанд як навбат 7 сол биистад гуфтанд баъд аз он гирифтанд 2 навбат 7 солӣ бошад гуфтанд баъд аз он гирифтанд буди умраш бошад гуфтанд раис ҷумҳуре ки худашро эҳтиром мекунад ба худаш эҳтиром қоил аст ин корро намекунад ва ин нишон медиҳад ки дар тӯли кӯтоҳ дар як муддати кӯтоҳ садҳо нафарро барои раис ҷумҳурӣ барои ояндаи тоҷикистон омода кардааст ва ҳоло меваи дасти ӯ аст ки садҳо нафар омодаанд ин тоҷикистонро идора кунанд ва ин садҳо нафарро миллат мешиносад ва дар интихоботҳои оянда онҳоро дар мусобиқа мегузорад ва як мусобиқаи бузурги сабқат барои идора кардани давлат ба миён мебиёрад аммо ин раис ҷумҳур натавонистааст аз нуги бинии худаш дуртарро бубинад аз рустамҷон он тарафтарро бубинад яъне аз даруни хонааш берун набаромадааст 30 сол шуд
رئیس جمهور یک کشور که 10 میلیون اهالی دارد از داخل خانه خودش حالا نبر آمده است. این همینقدر جهان بینی دارد، هم خودش را تحقیر کرده ایستاده است، هم ملت را تحقیر کرده ایستاده است. و کسانی که در اطراف این هستند کاسلیسان ملت را به نابودی آورده ایستاده اید. به همین چاپلوسیتون حالا من چندین طوری چند ماه 3 ماه 4 ماه شد از همین کلمه دوری میکنم، لیکن ببینید همین شما کسانی که در دیگر کردن کنستیتوسیه سهمگذار هستید، در نوشتن همین کنستیتوسیه سهمگذار هستید، در دیگر کردن قانونهای مربوطه که محض برای یک عائله سهمگذار هستید، شما خائن، چاپلوس، نابکار، همه به همه حقارت، به همه تحقیر میزبیده که شما هستید. آینده این ملت را به نابودی آوردید، فردای تاجیکستان را تاریک ساختید. این شما هستید. برای همین ببینید این شما هستید که پرزیدنت یک کشور که میتوانست تمام عمرش و بعد مرگش تا ابد جاودان نیکنام بماند، شما بدنام کردید. او یک دهقان بود، او دهقان بود، حتی وعده کرده بود. شما حالا این چیز را نشان نمیدهند. در 16 شورای عالی در قصر ارباب خوجند امام علی رحمان گفته بود که من برادرم تراکتوریست است، تراکتوریست میماند. من منصب را غصب نمی کنم مثل همین، لیکن تراکتوریست است، تراکتوریست بود، تراکتوریست میماند. در آخر منصب تقسیم کن، همین برادرش شد و تراکتوریست نمون و خودش هم آهسته اومد تا همین رستم جان سقلیک حالا در تاریخ تاجیکستان یگان نفر در 28 سالگیش گنرال نشده است. رکورد زد. پسر شخص دویم، دختر شخص سوم، داماد بانکیر، خسر بچه بانکیر. این خیلی نشده است آخر. تو یک درجه یک رئیس جمهور را گول و گمراه گران کرده اید، تنتک کرده اید که نمیفهمد که خودش را تحقیر کرده ایستاده است، ملت را تحقیر کرده ایستاده است، ملت را به نابودی آورده است. تو این قدر تنتک کرده اید، بعد گپ نزنید. به همین خاموش ایستاده میشود، خاموش ایستادن به همین احوال میشود خاموش ایستاد. ببینید این یک طرف مسئله. طرف مسئله دیگر، یک رئیس جمهور خودش سود را خودش انتخاب میکند. کشور ما کشور پرزیدنتی است. بابلا موندیم کشور پرزیدنتی گفته. مرکزهای ماموری، رئیسان ناحیه ها، ولایت ها را رئیس جمهوری انتخاب میکند. وقتی که انتخاب میکند صداقت این مسئولین اساساً به پرزیدنت میشن، نه به مردم. برای همین میگوید خدای خواند بیاید مرا پشم را پیش گفته نمیتواند، مرا جناب انتخاب کردگی. همین خیلی گپا رو شنیده ایستادیم. مرا جناب انتخاب کردگی، من نماینده جناب. نماینده جناب انا همین خیلی میشه، فقط جنابش رو میدوند. حالا توشت را کشا یک بار بگو به جناب که ای جناب من این گونه گپای تو را گوش نمی کنم، من نماینده این مردم مرا انتخاب کرده است، من باید گفت مردم را گوش کنم، نه گفت تو را. هر گپی که به فایده مردم است گفت اجرا میکنم، هر گپی که به ضرر مردم است گفت اجرا نمیکنم. باید رئیس حکومت این خیلی گپ زند. رئیس حکومت ناحیه ها، ولایت ها، جناب پیشوای معظم. بغیر از همین دیگر گپ نیست. ملت را بزرگ کن. یک نفر را بزرگ کردی چیکار میکنی؟ میرود. چند روز دیگر عمرش مونده است. ملت را بزرگ کن، ملت را معظم کن، ملت را پیش بر.
یک کس رو پیش بردی پیشوا کردی با آسمان فلک برآوردی پگه میمیرد، یعنی برابر همین ملت به زمین میزند، ملت رو هم برده گور میکنی. پیشواید مرد دیگر ملت هم مرد. نیک آخر باید ملت رو برداری و مان آخر به حال خودت مان یک پایش لبی گور شد، عقلش ندار آمده بیچاره یک پایش لبی گور شد. یک دولت داری یک پیشرفت رو صرفم نرفته، یک اقتصادیات یک سیاست رو پیش صرفم نرفته، نمانده که خودش یک چیز کار کند، مانند یک چی میگن منیکینش کردین بیچاره رو تنتکش کردین مرد رفت تمام دیگه چیکار میکنه؟ بعد برابر دی امام علی رحمان ملت هم میمرد می. حالا یک زنگ از ایمو است، یک زنگ از ایمو قبول میکنه بعد باز نباید رو به دیگران میدیم. الو السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شوکت اکو زنگ از از ایمو بفرمایید. همی برای یعنی آینده تاجیکستان برنامه نه؟ بله. برای آینده تاجیکستان خودی همی کارمندان حکومت یک وقتای سالهای 2008 2009 میگفتن که ای دهنی همونا ما شنیدگی بودم میگفتن یکی از تیره که خواندگی های مقصد دیگر کشورها را ملاها و همه دانشمندایی را که زندان میکنن سری اساسیش همیه که بین همدیگر باور نکنن، یعنی تمام شهروندان تاجیکستان همدیگرش باور نکنن. رازدلیای ایولاست نفهمیدم. روس‌ها این رو میگن رازدلیای ایولاست وی. ها ایرا نفره که تجیخی همه پیشاب ملت گفته گرد. بله. مالادس начальник отделі КГБ республіканський оїд به همه دینی یعنی بر ضد دین هست که اوید تروریستی میگفتن چی میگفتن و خودش او لاین گفته بود که این چیزایی که ای دهن خودش فهمیدگی ما گفت که حاضر شما را من کرده نمیشود، اگر حاضر شما را من بکنیم ای نماز و ای روزه و ای چیزا در بالای سنگ یا روزه نماز میخونم. شما را گفت همین خیکدن در کارهای خیلی حقارت های زیاد کرده، گفت شما را همین خیکدن در کارهای که خانه تان در رسم های همین پیشابی ملت هر کدام در خانه تان ای پیرمردتان تا کودکای گورتان باید در خانه تان پرتش باشه که در پیش او سجده بکنه. انا که همین را ما میدونیم که ویا خیلی بدبختن هر مقصد برای حواس خودشون برای نفس خودشون هر کار علیه ملت کردستیم. ما حاضر برای علیه اونها چی کار بکنیم که زمین مون ای دست نتیم، مقصد که ملت مون ای دست نتیم، جوانامون ای دست نتیم. فقط ما کوشش کنیم که جوانای ما استودنتایی که در خارجی میخوانن مقصد در کجایی باشن هر کداممون پدر و مادر مقصد بابا و مقصد کسی که باشه فرزنده و نبیره و همیاره در دیگه کشورها تبادلاتی که میشه همو را باید یاد بتیم، جسارتی که اونها دارن او را باید یاد بتیم، چی که باید بکرد. بله یاد دادن این است که من از تمامی همینجا تماشا کرده ما رو تماشا کرده ایستادگی ها خواهشم این است که پیش از همه خواهشم این است که کسانی که تگمه لایک رو پخش نکرده تگمه لایک رو پخش کنید، کسانی که به کانال پیام تیوی آبونه نشده اید خواهش میکنم به کانال ما آبونه شوید و این گونه برنامه های ما را پیگیری کنید. یکی از یاد گرفتن ها همین است. چیزی دیگر یاد گرفتن این است که مستقلانه باید ملت امروز از کنسرت تماشا کردن اینقدر رقصیدیم، اینقدر خندیدیم، اینقدر حافظی کردیم که
که نقشش تو به درجه علا برآمده رفت. اکنون مردم عزیز، ما برای در حقیقت خندیدن، برای در حقیقت با دل کشاد، با قلب کشاد، با دل خندان برای رقصیدن باید آیندهمان را بسازیم. برای فردای تاجیکستان را ساختن باید به سیاست دست بزنیم، باید از سیاست آگاه باشیم، باید بدونیم که حق ما را کی خورده ایستاده است، کیسه ما را کی بوده ایستاده است، دوستهای کیسه ما کی هستند، دوستهای حق ما کی هستند. باید ما این را بدونیم. وقتی که ما به هیچ کس حق نمیدهیم که حق ما را بخورد، حقمون در خودمون میماند، خونمون آباد میشود، پیشرفتمون زیاد میشود، فرزندانمون به سر و لباس، به خوردن، به تعلیم صفتی بلند تامین میشوند. وقتی که فرزندانمون به تعلیم صفتی بلند تامین شدن، آینده کشورمون آباد میشود. وقتی که آینده کشورمون آباد شد، ما خوب میخندیم، ما خوب میرقصیم، رقصیدن به ما میزیبد، خندیدن به ما میزیبد. اما حال احوالمون این است، برای فرد و نانی خوردن نیست. همین آخری ما شد بچه جاد پول فرستون، گوشت موندیم، یک خلطه آرد پول نیست، 5 کیلو روغن پول نیست، 2 کیلو برنج پول نیست، سر میکنیم. لیکن صدای کرنه سرنه تا آسمان هفتم، این نادرسته این منطقه ناخه. ما دیگر رو به سیاست بیاریم و بدونیم که حقمان را کی خورده ایستاده است، کی را بوده ایستاده است، کی دزدیده ایستاده است. اگر ما هرچی زودتر رو به سیاست بیاریم، رو به خبرها بیاریم، خبرها را بخونیم، رسانه ها را پیگیری کنیم که چی شده ایستاده است، خیلی کشور پیش می رود، خیلی مردم پیش می روند. مردم آگاه آینده اش را زودتر می سازد. مردم گرنگ، مردمی که گرنگ نه، مردم تاجیک گرنگ نه، خودش را بالا به گرنگی زده ایستاده است. مردم به گرنگی زدن چی است؟ حالا یک مثال میبرم. وقتی که با یک برادر صحبت میکردم، شاید همین گپای تو گفتگی رو منم میدونم، من جی میسودم که هیچگاه این گپای میگویی آخرتت میسوزد، یعنی آخرت و دنیا رو نظر ندارد، پگاهت میسوزد گفته ایستاده است. یعنی ترمه میشی، هم میدونستی آخر حق بگویی ترمه شدن رو میفهمیدی، یعنی میفهمیده است که آدمی بفهمی که خودش را به گرنگی انداخته ایستاده است. که یک مقال هست برادران عزیز، آدمی خواب اگر خواب باشد او را جنبانده بیدار کرده می شود، هیاهو کرده هوی بخیز گفته. لیکن نفری که خودش را به خواب انداخته است، وی را بیدار کرده نمی شود، هرچند تله دادن میگیری او خواب نیست، خودش را به خواب انداخته است، نمی خیزد. حالا ملت در همین حالت است. باید از این خود را به خواب انداختن ما رها شویم. از پرابلم گریختن حل پرابلم نیست. از مشکلات گریختن، از مشکلات چشم پوشیدن این حل مشکلات نیست. باید در اطراف این مشکلات دور بزنیم و بیاموزیم که این مشکلات چگونه برطرف می شود. بعد این مشکلات را ما می توانیم برطرف کنیم، وگرنه نمی توانیم برطرف کردن. حالا سرباز افسر بفرمایید. اکو شوکت اکو تمام نشد گپ زنم. شوکت اکو بله مالش بفرمایید. بعد سرباز افسر بفرمایید. مالش به همین اکای سردار بخشش میپرسیم که دوام گپ مونو بگیم. نه من از شما فراموش کردم که شما حالا در خط هستید. بفرمایید برادر. نه هیچ گپ نه. شوکت اکو ما امیر گفتنی هستیم که تمام دکترایی که در کشور کار میکنن، کارمندان پلیسی که کار میکنن، ما ایرا فراموش نکنیم که زمانی پیش نفرایی بودن در حکومت کار میکردن، پلیس بودن، دکتر بودن. زمانی که حکومت شوروی با اونها فرمان میداد که ایجا محکم کنین، اون مولا را بگیرین بیارین، یا که فلان یا را محکم کنین، فلان کارگرایی که عدالت میکنن و یا را بگیرین، بسیار چیزا را چشم‌پوشی میکردن. لیکن حاضر هم شما میتونین چشم‌پوشی کنین. اگر که شما این چشم‌پوشی را بکنین، در این دنیا خداوند عزت هم میده، در آخرت مقصد
عزت دنیا و آخرت خداوند نصیبتان میکنه. اگر حاضر شما همین کارا نکنین، ای طرفی بالا این فرمان شدگی گفته این کارهای بد انجام بتین، چی کارهایی که مسجد محکم کنی باشه، چی کارهایی که ظلم کردن به همین مردم بیگناه باشه، این ظلمی مقصد ظالم تا مقصد که ظلم تا آخر نمیره. اینا فراموش نکن، نفری ظالم هم در دنیا خار و ذلیل میشه، هم در آخرت خار و ذلیل میشه. برای همین شما را گفتنی هستم که باز هم وقت دارین که دست بکشین ای ظلم ها. بسیاری فرمانایی که ای طرفی بالا بس شما میشه و او را میتونین که کشف بکنین نفسد. تشکر به شما برادر عزیز. حالا شعرهای الله شما آماده شوید که من با جناب هستم، باز وارد شدن، شاید به خودتان یگان گفتنی دارن. سرباز عسکر بفرمایید. سرباز افسر. سلام علیکم و رحمت الله. اکه شوکت جان به شما و کارمندان شما و همه مردمی که اینجا حضور دارن و جمله مهاجران، خداوند برای شما، خداوند شما را و کلی بینندگان شما. من میخواستم که آیدی موضوع صحبت کنم. آیدی موضوع شما همینجا موضوع را چی گذاشتید؟ من راستیگه چند نفر آزاد است. یگان پیشنهاد برای آینده تاجیکستان، برای فردای تاجیکستان داشته باشید بفرمایید. موضوع آزاد در برنامه فردای تاجیکستان برای فردای تاجیکستان. خیلی دیگه اصلا من بسیار گوش کردم برادران را و خود شما را. سخنهای اساسی در اینجا گفته شد، شنیده شد. من اینجا چند نکته دیگر را میخوام اضافه کنم. برای فردا، وقتی که سخن برای فردا می رود، این باید مردمی که در مبارزه قدم ماندگی هستند اونا نباید فراموش کنند که این راه آسان نیست و به فردا رسیدن بسیار مشکل است، چون که برای به فردا رسیدن باید تغییرات های زیاد باید صورت بگیرد. من جمله رئیس جمهور با جمله نوکرانش باید که از سر قدرت دور شود و مردمی که در مبارزه هستند این را باید بدانند که یا که کل مردم، کسانی که سر قدرت می آیند در 1 سال و 2 سال و 3 سال بهبود کرده نمیتونن یک باره، چون که این خساراتی که طی این 30 سال با پیکره این ملت و دولت آورده شدگی همه این تبابت میخواهد. برای همین برادرها باید که همین نقطه را به نظر بگیرند و دیگه بعضی نفرها میبروین اینجا دعوا میکنن که هرچی زودتر ما باید که انقلاب کنیم. بعضی نفرهای دیگه میبروین میگن که جنگ میشود. آواز ما میرود برادر یا نمیرود دیگه نفهمیدم. آمده است آزاده که گپ زن. در باب انقلاب و جنگ همینه باید مردم آگاه باشند که وقتی که یک نفر در سر قدرت هست هیچ وقت او با یک وقت خوش با یک سری بلند اون منبر یا که او کرسی را ترک کرده نمی رود. یعنی حتما مجبورش بکنیم. بله لبای حتما مجبورش کردن لازم نه. مردم باید بدونن که او با آسانی از سر قدرت نمی رود. بعد چی باید؟ با یک گپ خوش که خالی از سر قدرت نمی رود. در برابر آنه که نمی رود او از پشت خود با خواجه های خودش را دارد. مردم اساسا باید دور نظر کنند ببینند که در پشت این کی می ایستد. اگر این به تنهایی می بود این یک روز یا که تا 1 ماه قدرت داشته نمی توانست. این از بازوانش داره آورده ایستادن تا به امروز. بله یعنی خواجه های خارجی دارد. بله بله این یقین است. مردم باید که اونا را باید بشناسن و به نظر بگیرن که در صورتی
انقلاب کردن اونا با کیها روبرو میشوند و چی کارها ایجا رخ میتیه. یعنی همین اینها میگویند انقلاب میکرده که شوید جنگ میشود، خونریزی میشود، خونتون رو میریزونیم، برای همین میگویند. بله بله، چون که درست است که در این حکومت نفرانی هستند که از اینجا بسیار فایده های کلان، شرایط و زندگی بسیار خوب دارند. اونا نمیخوان که به آسانی همه ای را اینقدر طول این سالها ظلم و استبداده که انجام داده اند همه ای را آزاد همیخل مانده و فرار کنند یا اینکه همه همین دستاورده خودشون آزادانه بسپارند. این به هیچ وجه درست نمیگیرد. بعدا درباره برادرها درباره امنیت ذکر کردن، براستی من یک دو روز شد یک نوا دیدم. آخه وقتی که درباره امنیت گپ میزنن، آخه چه خیلی امنیت هست که در ناحیه وحش یک معلمه رو فرزندش رو گرفتن تجاوز جنسی قرار دادن. آیا همین میشه و امنیت گفتن؟ یا اینکه در ناحیه قمسنگیر یک کشتار دست جمعی انجام داده شد تا به امروز جنایت ها کشاده نشد. یا اینکه نامعلوم است که کی این کار انجام داده است، گمانبرها هستند ولی افشا نشده. آیا همین میشد امنیت گفت؟ یا اینکه مکتب بچه ها به همدیگر جنگ و جدال میکنن، همدیگر را به قتل میرسانند؟ آیا همین است امنیت؟ یا اینکه ببینید که مردم خودشان به دریا میافکنند، آتش به دار میآویزند، همین امنیت؟ یا اینکه ببینید در باب جنگ سخن میگن، وقتی که در یک عملیات 19 نفر یا 13 نفر جسدی تاجیک آورده می شود از روسیه، و ما برای جنگ به روسیه نمی رویم کو؟ در میدان جنگ ما در همسایه کشور خود جنگ داریم، جنگ هست و او را می بینیم، پیگیری میکنیم. این خیلی که ما جسدی مرده میاریم از خارج کشور، آخه ما دیگه گمانی ما همین است که ما نه برای مهنت بلکه برای جنگ می رویم. بله. نخواد که در ملت اینقدر اکو اون نفرایی که امروز در زندانهای خارجی کشور هستن، در مارگ ها هستن، او را دیگه خدا میداند که چقدر هستن. یگان آمار دقیق ما نداریم، آمار دقیق نداریم. و دیگر نقطه را من میخوام همینجا قید کنم اگر پرگپی هم نشود. درباره مستقلیت ما قوه های قدرتی داریم، ما سودها داریم. در یگان قوه های قدرتی و سودهای ما مستقلیت نیست، چون که اونها تعیینی هستند و هر سخنی که نفر اول میگد همون انجام میتین. یعنی که برای پیاده کردن هدفهای یک عائله، چیزی که دل عائله بخواه همون انجام میدین. و در همون دایره که هستن نفر بیگانه هرگز اونجا وارد شده نمیتواند. مردمی که وظیفه طلب هستن، چاپلوس هستن، لگن بردار هستن، همیشه کوشش میکنن که حداقل با یک سرتراش، با یک اسبان، با یک همسایه، با یک خدا، با یک یزنه همون اطراف عائله خیش و تباری برقرار کنن تا که مبلغ لازمه داده بعد یک جاه و جلال و منصب را اشغال کرده توانند. مردم اینجا درباره محلگرایی سخن می رود. اینجا حاضر محلگرایی بگیم که با یک زینه خیلی پایان رفتگی است. اینجا دیگه قومگرایی شده است. محلگرایی دیگه بالکل بگیم که قریب از بین رفت. فقط قوم، قبیله یعنی زینه محلگرایی هم پستر رفتیم. بله بله اینجا دیگه نمیشه محلگرایی. اگر چنده که محلم که
تا بعد، ولی چقدرتر اگر نظر افکنیم اونجا خش تباری یا اینکه خود و یزنه و داماد و همین جوری است. بله تشکر. نه اینکه وای بعدا درباره همین قوای قدرتی و سوریه ها من گفتم اونا مستقل نیستن. تشکر به شما برادر عزیز، خیلی به مسئله های مهم داخل کردید و بعضی چیزهایی که شما گفتید واقعا داغ امروزی جامعه است، واقعا هم همین خیلی است. من خصوصا به مستقل نبودن حکومت امروزه و شاخه های حاکمیت یگانه دلیلش این است که شاخه های حاکمیت، حاکمیت قانونبرار پارلمان جمهوری تاجیکستان، حاکمیت سودی، حاکمیت اجرایی یگان تاش مستقل نیست، حالا که طبق کنستیتوسیون باید مستقل باشد، یگان تاش مستقل نیست، همش مانیکین است. همش. دلیلش چی است؟ دلیلش این است که از آرمان های مردم دیده آرمان یک عائله که در سر قدرت است، رئیس جمهور است، آرمان های او زیادتر اجرا می شوند. این است که این مسئولین منفیت ملت را یک سو گذاشته، منفیت یک عائله را از منفیت ملت بالا گرفتند و در خدمت یک عائله خودشان را قرار دادند. ملت به اینها معاش میدهد، اینها در خدمت عائله هستند. ملت از اینها پیشرفت انتظار است، اینها به پیشرفت یک عائله سهمگذار هستند. ملت از اینها آزادی سربلندی انتظار است، اینها ملت را غلام یک عائله میکنند. منصب دارونه که ایمانتان را فروخته، ناموستان را فروخته، به شرمانه، به حیایانه و نفرانی که خودتان را زیایی میتراشید برای بقای همین عائله خدمت میکنید، مرد از این روزتان. مرد از این روزتان. بعضی مردهایتان خودتان را مرد گفته، بعضیتان در مرکزهای استراتژیک کار کرده، در تحقیقات استراتژی گفته. استراتژیتون همین است. حیف شما. استراتژی همین است که ملت غلام شود، یک عائله بسر این ملت باشد، غلام این عائله باشد. ملت شما ملت را پس میزنید، یک عائله را بالا میبردارید. مستقلیت شما کجاست؟ اندیشه مستقل شما کجاست؟ شما چی را خوانده پیاده کرده ایستادید؟ دانش شما، استعداد شما، فهمش شما همین است که ملت غلام شود، همین عائله سربالا شود، ملت گدا شود و تمام دارایی کشور برای یک عائله باشد. فهمش شما همین است. شما برای همین به سر منصب آمدید، برای شما از بودجه برای همین معاش میدهند. شما ماشین سوار میشید، دزدی کرده سوار میشوید، وگرنه در اون منصبی که دارید، به اون منصبتون، در اون جایگاهتون شما از بودجه معاش میگیرید. همون چیزی حلال میگرفتگیتون از همین بودجه است که از مردم میگیرید، مردم به شما معاش میدهد. این پیشوا نه، این پیشوایتون فقط به دزدی هایتون چشم میپوشد، چون که شما دلار پیشنهاد میکنید، یک قسم دزدی هایتون رو به دزدی کلان میدهید. برای همین شما در جایتون هستید. یعنی دزد بودن، غارتگر بودن، بیناموس بودن، غلام بودن را اختیار کردید، با خودتان را زیایی میتراشید، تحقیقگر میتراشید، تحلیلگر میتراشید، سیاستمدار میشناسید، سیاست شناس میشناسید. از این روزتان مرد نمیشود. به جای شما خر میبود، خر پوست میپرتافت. به این حالتش شما همین در پیش بچه هایتون، در پیش فرزندانتون، همین در پیش زن خونهتون چه خیلی زندگی میکنید به همین افعال، به همین بیناموسی، زبان کوتاهی. یگان فکری آزاد ندارید، یگان اندیشه آزاد ندارید، یگان خیلی علمتون رو، استعدادتون رو استفاده برده نمیتونید. اگر استفاده کردید محض به خاطر یک پیشرفت یک عائله است، نه به خاطر پیشرفت ملت.
در پیش زن مایلش در پیش ملت همین در خونه اتون شما چی خیلی نفس میکشید این خیلی بی‌ناموسانه در همین خونه اتون شما چی خیلی زندگی میکنید چی خیلی در سر یک دسترخوان نشسته با فرزندانتون خوراک شما نمیدارید شما باید شخصای زیایی باشید تحلیلگر و تحقیقگر سیاستمدار که شدید فرزندانتون هم یک شخصای بافام شده نشون در کن اونها در سیمای شما کی میبینه یک قهرمان یا یک خائن یک ترسک که از علمش گپ زده نمیتواند از استعدادش از فهمشش گپ زده نمیتواند گپ زده میتواند برای مذمت ملت برای در قدرت بقای یک عائله امروز فرزندانتون از شما نانخور است گپ نمیزند پگاه همین به قبرتون پیشاب میکند به همین بی‌ناموسی مرا تربیت کرده بودی به همین بی‌ناموسی مرا خورانده پوشانده بودی به حرام به چاپلوسی به لگند برداری به چشم ملت خاک پوشیدن ما چندین نفر ها را دیده ایستادیم خاک تاجیکستان را فروختند به گپشان به امضایشان به سخنهایشان ملت را به یک کوسار برده جا کردند شهرهای بزرگ کشور را مقدسات ملت را دادند به چاپلوسیشان به لگند برداریشان به منصب خواهی کرسی خواهیشان سالها گذشته ایستاده است نفرین و لعنت ملت را شنیده ایستادند به هفت پشتی بر پشتشان میرسد همین نفرت ملت شما هم از آنها میشوید آخر همین روز به خودتان بیایید یک مردک شوید آخر ولی یک زنگ از از زنگ را از قبل بعد اینجا نیست رفت بسیار خوب اینجا من طرفدار جناب با جناب هستم بفرمایید بعد از اون وحدت من سوالش دادم اکه شوکت من کدومی سوال دادنی بدم اینجا یعنی کالای شیر موندگی ایکو کالاهای شیر بفرمایید اینا دوام بده مال بانو به جان لیکن با زبان مادری تاجیکی گاوزن ایوی کارا گاونا زمان میفهمتر هر دوشون شیرهای الله صدایتون رو خوب کنید بعد گپ میزنید وحدت گپ زنید وحدت بعد از اون رضوان صابر وحدت هستم موضوع ما شنو السلام و علیکم السلام و رحمت الله محمد با سخنرانیتون یعنی که طرز سخنرانی دارید بسیار شهروندایی که می‌درآیند طرز سخنرانی ندارند گفتنی هستند درباره محلگری اوضاع ما شنواست بله بفرمایید الله خواهش میکنم گپ زنید چون که دیگران هم انتظار هستند چندین نفر انتظار هستند که ما با آنها حالا نوبت ندادیم از واتساپ زنگ زده ایستادن 8 مینوت 10 مینوت صبر میکنند بعد ما شما رو میشنویم برادر درباره محلگری من سخن گفتنی بودم یعنی که امروز با قوم ها گفتند یعنی محلگری از بین رفتگی است این محلگری رو این خلق تاجیک خودش نبرآوردگی است این خلق ملت های دیگر بر ما سری ما هم که جوک کردگی هستند برادری عزیز و دویم گفتنی هستم که امروز در اینترنت میبینیم که برادران بدخشانی که خودشون به نام پامیری معرفی کردن یک سال شد یعنی که جنگاوری از بدخشان بود چهارشنبه خودش معرفی کرد که ما پامیری هستیم یعنی یک ملت دیگه هستیم خودشون
صدایتون گم شد. نامی الو صدای من شنواست؟ بله. نامی پامیر گفتنی هستم که نامی پامیر پدناژ یعنی که 1920 در خریطه SSSR هزارها خریطه ساختگی بود. امروز یعنی که بر یک ملت پامیری یعنی که مخلوق این یک چی گوییم نامی ملت نیست و وجود نداشت در تاریخ، حتی نامی بدخشان وجود نداشت در تاریخ و امروز میبینیم که یک ملت نو در تاجیکستان معرفیگر شده است که یعنی به نام پامیری. و این شما چی فکر دارید؟ گفتنی هستم یا که این ملت وجود داشت یا که این ملت تاجیک نیست. شما در همین باره چی نظر دارید؟ تشکر به سوالتون برادر عزیز. پیش از همه من به شما بگویم که من همین نفرانی که حالا خودشون رو ملت جداگانه میدونند یا ملت جداگانه گفته گپ میزنند، من به اینها رو عیب کردنی نیستم. من برادر عزیز با چند نفر از برادران بدخشانی کار کردگی هستم، همکار بودم، در یک اتاق نشسته کار کردگی هستم با چند برادرانی که تحقیقگر بودن، تحلیلگر بودن، زباندان و زبانشناس بودند و هاکذاها. من در یک اتاق نشسته کار کردگی هستم و با بعضی آنها حق شاگردی هم دارم. تا حال حاضر بعضی چیزها رو نفهمم نوشته از آنها میپرسم. به نهایت شخصان دانشمند هستند، از تاجیک بودنشان افتخار دارند و حال حاضر برای تاجیکیت مبارزه میبرند، برای بلند برداشتن زبان تاجیکی مبارزه میبرند، برای قدر قیمت زبان تاجیکی مبارزه میبرند. این خیلی شخصان که برای تاجیکیت مبارزه میبرند از بدخشان هستند و در صدر اولی مبارزی یعنی بلند برداشتن تاجیکیت میستند، در صدر اول میستند. این رو هم باید ما اقرار کنیم. اما مسئله دیگر که این نفران ایده از این نفران خودشان رو ملت جداگانه میدونند و ملت جداگانه میشناسند و هاکذاها، باید اینها را درک کرد. کی هاست که حکومت تاجیکستان در فکر بدخشان نیست، راههایش ولنگار. گفتی کدام سال یک ماهیدار بدخشانی که گفته بود به رئیس جمهوری تاجیکستان ما را آب رفته برده ایستاده است، آب نداره در بدخشان. ببینید خیلی شخصانی با علم با فرهنگ از بدخشان هستند، لیکن مردم را این حکومت جمهوری تاجیکستان مردم بدخشان را در یک چه حالت ناگوار نگاه می‌دارد. حالا ببینید همین سازمان خیریوی آقاخان، فوند آقاخان چقدر به بدخشان کمک کرد. یک کمتر مردم خاموش شدند، یک کمتر مردم آسوده شدند، آسوده حال شدند. اگر همین فوند آقاخان نباشد، کمک فوند آقاخان نباشد در مسئله های اجتماعی کمک کشان نکنند به مردم بدخشان، حالا خدا میدوند به امید این حکومت جمهوری تاجیکستان حالت مردم بدخشان چی میشد. که خودی همین حالا ما شکایت کرده ایستادیم، خودی همین حکومت جمهوری تاجیکستان به همین حال آورده رسانده است که آنها بگویند من دیگه تاجیک نیستم. حکومت به همین حال آورده رسانده است. یک حکومت مردمی این خیلی نمی کند. ما برادر عزیز، تاجیکستان کشور دموکراتی است. در تاجیکستان یگان مذهب، مثلا مذهبی دینی یا یگان چی دیگر در صدر اول نمی ایستد. مردم سالاری در صدر اول می ایستد، در اهمیت اول می ایستد. باید اینها پیاده باشد. وقتی که این چیزها پیاده می شود برادر عزیز، این گپا از بین می رود. همه چی ملت هستند، خود زبانشون تاجیکی است، خود نیست، خود پامیری هستند، خود خوجندی هستند، خود کولابی هستند، خود قرآن تپکی خودشون رو تاجیکستانی میدونند و با آینده تاجیکستان کار میکنند. با آینده درخشان، با فردای درخشان تاجیکستان کار فعالیت میکنند. و امروز که فضا را به یک فضای قبیلوی این حکومت جمهوری تاجیکستان آورده رسانیده است،
دیگه فضا همین خیلی می شود برادر عزیز. این که میوه دستی میوه کاری حاصلی کاری انامین حکومت امروزی کشور است. همین گپ کارها باید ما از این برادران خفه نشیم. به همین حالت آورده رساندگی است حکومت. اگه شوکت شما نقص قید کرده نه که یک جای دیگه قید نکرده اکا من شنیده سه که شوکت حالا صبر کنید من به شما نوبت میدم. یک زنگ از واتساپ اومده شده است، خواهش کرده شده است رو شنویم. ان شاء الله باز صحبت میکنیم برادر، منتظر باشید. الو گپ زنیم مایلش برادر شوکت، گپ زنیم مایلش گپ زنید بی ملال بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت به همه تماشابینان. همون پیش یک برادر برآمد کرد که خودکندی 70 سال 3 روز این حوزه حکومت داری و 70 سال خودکندی برابر است. خودکندی چی داشتن؟ در وقتی خودکندی بودن اتحاد شوروی بود و اون مستقل نبودن. انا 30 سال بار ما مستقلیم و چی رسیدیم؟ یک ریسپوبلیکه که همه سطحش پست، همه طرف اقتصادیات پست. مثلا آزادی گفتن ممکن که تماما نیست. پیشروی در همون آدم همین میفهمد. اگر پیشروی در همین باشد ما پیش رفتگیم. گپ زدن نمی شود چون که برای آزاد گپ زدن این یک پریستوپلین حساب می‌یابد در تاجیکستان. بله ما نمیتونیم که آزاد آدم بر این سخن رو بگوییم در یک دولتی که هم تو کردیم که اپوزیسیون ندارد. و دولتی که اپوزیسیون ندارد او دولت شما دولت حساب نکنید. باید آدم از یگان چی ترس داشته باشد. مثلا آدم دیندار از خدا میترسد. فهمیدید؟ آدمی که در سر دولت شستگی باید در درون دولت یک اپوزیسی باشد که همون حکومت دورا اویا ترسد. هم تو کردیم که کدام تاجیک کم در معلومات داری به عقل بود یا که ترمه یا که کشتنش یا که گریخت. با بعضی خدازدگی برآمد کردم میبخشید کم تر انا احساسانه گپ هم زنم یک گپوی میزنه که نمیتونه چی گفتاده است. حالا همینجا بمانید. دنگره در لطفاً رایون کفازدگی بود. لطفاً خواهش میکنم همینجا بمانید. یک نفر من با جناب هستم. به همین گفته های همین امکی چی گفتنی هستید؟ وزیر 49 من با جناب هستم. من با گفتنی اینا گفتنی هم که 70 سال در خوجندی و در ولست بودن چی با خطیه بیا پیریوال تونل هوی نکردن انزو با هوی نکردن چی با هوی نکردن برای چی زاتو هوای میموله رامون هوی کرکو چی با هوی نکردن این ایست اتبه یکمش حالا بیستید هم به جواب کن بفرمایید. نفره که از واسه 3 میلیارد دلار قرض داره همون قرض کتی ساختگی خودکندی آقا چی کاره کار ساخته کو چی با یو ساخت نکنن در دوره شوروی خودکندی و همون خودکندی ها کما پرده چندین میلیون از پس 600 کنن سایون چی با نساخت شدن فقط کارشان دوزی و غارتگری و کجا دوزیده همون بیچاره فقط خدمت کرده کجا دوزیده غلام فعل فقط خوشامدگویی کجا در خوشامد تامیز پردلی برگاه زنه یا آدمی کلام خیستی دروغ نرسی همیجا ده پالکون نکرد $200 میگیرد و دستاتش نشه پالکونش آسمان زیوز دوارده پالکونش در آسمان زیوز دوارده $200 دستاتش نشه من نفهمد چی گفته است 70 سال تونل ساخت تونل چی پلاکی است میروی میبیایی مردم قشاق کرده پرتاب کرد زاتو کشد کو آدمان هم مرده سیان که دیگه دانزاب کو تو معلوم که تو یک غلام فعل غلام هستی تو حسیاتی نه ملی توجیکی داری نه هیچی یک کور نه همین شما داره همین شما موتید که نه جنگ اندازه همین شما داره اطاعت کرده شیستی هم موتید که نه فقط موتید که نه با سال 92 در که جا بده جنگ پریکراشت کنی نال خورده ندارد تو تعریف کرده شیستی سال 92 در که جا بده جنگ پریکراشت کنی
توجیکستان لخ لخ کردن. در کجا بودی؟ من 19 سال در دوشنبه начальник управления بودم. بعد در کجا بودی؟ چی با جنگ управления نکردی؟ هر یک درخت کشیدندگیم. تو چیکار کردی؟ دین از کجا که اگه قشلاق اومدی دوشنبه در اومدی کدام قشلاق؟ بسم الله الرحمن الرحیم پاتسانی ملادیوش نیو ای دوشنبه یو ملتی بناموس باشد شما را لپوتکر گرفته لپوتکر یک طرف میپرتد که شما خلاص شود. اینه آدمی کلان میگه upravление در کار میکنم با جای شما خیلی ما رو نصیحت کنی. غلام میموری. چی با نصیحت نمیکنی تو؟ غلام میموری میگی. نمیتوند پیش رود. غلام پیش رفتن نمیتوند. غلام فقط میزنن حقارتش میکنن. غلام تویی. من در حکومت تاجیکستان کار نکردم که من غلام باشم. نمیتونم. صدقه هم تاجیکستان کنه شما را. تاجیکستان تور شدیم. فقط کارشون خودآمدگویی تعریف کنی و یک دولت دموکراتی میگوید. نخود یک از 30 سال در سر دولت شیند. در کدوم دموکراتی؟ همه دیا ابیشینیه ده همین ناتوری ابیشینی. همه ابیشینیه کاروچی. من ابیشینی نیستم. من ابیشینی نیستم. تو پروای من ملتم وقتی که در کتابات است دلم بری ملت من گویی من در یک دولت خارجی نفقه میگیرم زندگیم خوب است. همین روسیه دی با دولتی که اومدگی همون جناب نامش تو را پوتین پیسه میداد. انا چی من یکون چیز نه وقتی ملت میبینی تو یک بار بیا در روسیه گرد بین احوال تاجیکا را با خدا 95 من در روسیه زندگی میکنم. تقویی تقویی 95 من در روسیه زندگی میکنم. با خدا تقویی من 95 در روسیه زندگی میکنم. بحث کردن این گناه است. گناه پراویل جنگ نه اندازن پریگراشات کنن لیشنی بازارا گابلادن نمیخوام. من 95 در روسیه زندگی میکنم. چون میگی دروغ میگی؟ بهترین اتحاد شوروی بود. خود جنبه میگردی بغیر از حقارت Европа je ozi. Što tam не хватает? Сейчас и на Европа выглядит. Скоро Дубаю догонит. نه یکون چیزی درست است. بچه ها تمام میکنن میبیاین اینستیتوت تمام کرده معلومات عالی دارد تبلیغ منجه نرنده حساب کردن نمیتونه کرت نمیدونه برای که کلا خولیه آدمو نیست ای به همون محیطه که تو برای این غلامویلا همون محیط تشکیل کردگی اکا خالی همون آدم توپای باشه جنوب وی نواتا اینستیتوت تمام کرده کلا توپای باشه جنوب وی نواتا برای که آدمو پیش رود باید محیط پیش رفته باشه وقتی که محیط قبول کردگی تو در بین تبا گردی سگ خواهش میکنم همه که خواهش میکنم در خط بمانید همینجا با شما رو قطع نمیکنیم با سخنتون میتیم حالا تاجیکستان انتظار است تاجیکستان رو گوش کنیم تاجیکستان حالا یک نفر دیگه به فکرم از ایمو زنگ زده سودان بله تاجیکستان هستید اینجا همینجا برادر کی صدایتون نمیاد تاجیکستان نه اومده شه صدا تاجیکستان صدایتون نمیاد صدایتون رو بلند کنید میکروفونتون پست است نه اومده نیست عبدالله گپ زنید عبدالله تاجیکستان میکروفونتون رو خوب کنید عبدالله گپ زنید سلام علیکم و رحمت الله و رحمت الله برکاته ما درباره امی برادر کیوزی گپ زده است من از جناب هستم و جناب پیشو درباره امی آدم گپ زنده هستم که این آدم میگه که ما از سالهای 95 در پوستیم سالهای همون 90 ما در روسیه زندگی میکنم همون زندگی میکنی در روسیه چی همون در برنامه توریستون دخالت میکنی من چی نمیسم در تو گفتنی من تاجیکی گوستم قطی تو تاجیکی گوستم تو شأن و شرف تاجیکا را پس بدستی تو خودت تو پس کرسی برو مده پریزیدنت سنگ زدسی برو مده پریزیدنت سنگ زدسی های با نمیتونه شما باشه هر چیزی که میگن این واقعیت داره این یگان جای پنهانیش نیست واقعیت داره واقعیت کنجالا میخورده گرفت در اردی سفید بست اکتونه واقعیش همینه چی کنجالا را چی فکر میکنی که یا دیگه میشید کنجالا را نمیخورده سال 92 کنجالا خوردگه مردم هممون خوردگه همون برکتی همون انسان اومد که همه تین شده کی میگه برکتی وای بود یا ارگی برکت گرفت
بود پدری ما تینج کر یا پدری تو پدری ما تینج کر حکومت یا پدری تو یک خدمت کرا ما تینج نیستیم برادر ما یک وقت چیز بودگی نیستیم ما که تینج نیستیم در تاجیکستان عبدالله من با جناب هستم همین برکت همین رو مونه رس دهنده الله هست یکم پیش از همه من با جناب هستم شما گفته شدید با زبان خودتون که از سال 1995 من در روسیه هستم شما از بعد جنگ نان تاجیکستان رو نخورده بعد جنگ با تاجیکستان نان آور هستید شما یعنی بجای اینکه تاجیکستان به شما نان بده شما به تاجیکستان نان داده شدید من با جناب هستم ببینید حکومت علاجه شما خیلی بوده که شوکا نبرده شما گوش کردم از اول برنامه به شما حق داده شدم که شما حرف زنید برای نمیکنه رحمت شما داکا یک درجه باشد هم مردم بفهمند که یک مردم رو شما توانید متقاعد کنید که یک کمتر در تاجیکستان پیشروی هست بخیر از همین دو سه کلمه همین کدام خوجتون به شما آموزاندگی دیگه یگان گپ نگفتید از اول برنامه من به شما طلب کرده شدم که شما با رقم گپ زنید کدام استراتژی کدام برنامه وعده کردگی پیش از انتخابات حکومت موفق شد با دلیل با اثبات گپ زنید از اول تا آخر حالا یگان تشن نگفتید به شما من سخن دادم به این امید سخن دادم که شاید رفته یگان گازیت پزیت خوند آمدگی هستید یگان امور رو دیده آمدگی هستید که یگان چیز خوب میگید با گپتون همونه آکی شوکا جان اگر من 100 مثال بیارم 20 برادر عزیز صبر کنید حالا 10 بار دیگه به شما سخن بدهم یگان پیشروی تاجیکستان رو ذکر کرده نمیتونید برای اینکه همین چیز وجود ندارد حالا 10 بار دیگه به شما سخن بدهم یک پیشروی تاجیکستان رو با رقمش با دلیلش گپ زده نمیتونید یک برنامه حکومت جمهوری تاجیکستان رو در سال 2000 2005 2010 2015 2020 کدامش عملی شد گپ زده نمیتونید در شما معلومات نیست برای اینکه معلومات پیشنهاد نمیشود و تمامی برنامه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به مردم وعده داده است همش اجرا نشده است یگان تاش اجرا شدگی نیست یک برنامه اجرا شدگی نیست در مدت رئیس جمهور بودن امامعلی رحمانی یک تاش مثال آورده نمیتونید برای همین دیگه نیست طرفداری حکومت بغیر از بل دیگر گپ نیست شما گفته شدید که من از سال 1995 در روسیه هستم او تاجیکستان گل شکوفان باشد آباد باشد آزاد باشد جای کار داشته باشد چه علف میخرید در از سال 95 در روسیه تاجیکستان آباد باشد جای کار وجود داشته باشد این مردم 2 میلیون مردم چی سرسانی دارن در روسیه هممون برمیگردیم اکا وقت ساعتش میبینیم برمیگردیم شما وقتی که میگید که تاجیکستان خوب است خوبی را از دروید از داخل تاجیکستان ببینید به مردم نشان بدهید گوید که انمین برنامه انمین مسئله را مثلا سال 2018 حکومت بکنم گفته بود من امروز کرده است در عمل است این کارخانه را آباد کرده است من این کارخانه کار کرده شده است شما ببینید کارخانه های اساسی تاجیکستان در حالت قرضداری نگاه داشته شدند مدت 30 سال است کارخانه هایی که باید تمام ملت تمام تاجیکستان را خورانند پوشانند در حالت قرضداری نگاه داشته میشوند برای چی برای اینکه دست دزدی انامین جنابتان در همین داخل همین کارخانه است در خزینه همین کارخانه است برای همین در حالت دزدی در حالت قرضداری نگاه داشته میشود شما یک بار مثال بیارید که کی همین شرکت تلکو به تاجیکستان 1 سومان فایده آورد 1 سومان فایده دیدم گفت در این سال یک مثال بیاره شرکت برق تاجیک در مدت همین استقلالیت جمهوری تاجیکستان بگوید که همین فلان سال همین شرکت از قرض برآمد 1 سومان فایده داد به تاجیکستان شما یک مثال بیارید بهترین شرکت های کلانترین تاجیکستان کارخانه آزاد بعد از آن که زید سعیدوف بردن ترمه کردن بگوید که همین کارخانه آزاد به کار در آمد من امامعلی رحمان توانست حالا به خطای دادندش انصاف کنید آخر ما هم زبانمان بسوزد گنگ شویم آخر که همین آبادی را دیده و دانسته بگویم که نه اینجا آبادی نیست زبانمان گنگ باد چشممان کور باد که همین
کارهای رئیس جمهور را که در حقیقت پیشرفت کرده ایستاده دیده ایستاده باشیم گفته ایستاده باشیم که نه نکرده ایستاده است. شما نمیتونید دور یک رنگی من برید. این خیلی به انصافی از دست ما نمیباید. ما مقصدمون همین که پیشرفت کنیم رویم در وطنمون زندگی کنیم. سرسانی به دلمون زده است برادر عزیز. من باوری دارم اگر شما از سال 95 در روسیه باشید به دلتون مهاجرت زدگی است. شاهی کشوری بیگانه به همین دهقان وطن برابر نمی شود. با خدا راست میگه اوخیاکا خونه اوخیاکا. بله باوری دارم که در هر یک کوچه در هر یک خیابان یک بار همین مناسبت بعد وقتی که به سویتون می شود یک بار دلتون گم میزند وطن به یادتون میباید. داجی اکا من هیچ که ابیجت هم نکنه سرانو وطن اکا سرانو وطن حالا یگان تا انا همین جد بودگی یگان تاش درباره وطن یک حرفی بد نگفت. یگان نفر یک درباره وطن یک حرفی بد نگفت. اینجا گپ درباره اون می رود که انا همین تیمی که در سر حکومت است حکومت رو غصب کرده است از اون نابرو است باید استعدادها کشف شوند آدم های دانشمند کشف شوند به سر قدرت بیایند این دیگه به این کارتوشکای سبزی پیاز پیرامید کردن دیگه تاجیکستان پیش نمی رود. باید همین چیزا اقرار کنیم برادر عزیز. دیگه به پیرامید کردن پیاز سبزی کدوی تربوز و خربوز دیگه تاجیکستان پیش نمی رود برادر عزیز. همین تربوز و خربوز هم ما میدونیم همین در خوجان اون روز به پرزیدنت آورده شدن تربوز و خربوز رو از ازبکستان آورده پیرامید کردن. شرم نمیداریم برادر عزیز. شوکت گپ شما درست نه که با پروپاگاندا با پرووکاسیا یگم کار پیش نمیره واکا. برادر عزیز این پرووکاسیا نیست این حق تلاشی است. باید مردم بداند که حقش رو دزدها خورده ایستادن به دستشون به کیسهشون دست دزد در آمدگی است. باید این دزد دفعش کنن این دزد را. حالا بیسید یک نفر شاید جانبدار شما باشه شاید جانبدار ما از تاجیکستان زنگ زده ایستادن با رقم واتساپ تاجیکستان. بیا گوشش میکنی. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. کی شوکت تو شما سلامتی اون الحمدلله شکر خداوند بفرمایید برادر. ما هم برادر یک چی میپرسم طرفدار پیشوا همین شرکتی برق تاجیک سبب قرضداریش در چی میبینه؟ یک سوال کوتاه بگنه که во время оплатить наконан конечно qarzdor меша худчон гуфтеся на открыто ку фирмо qarzdor ваяш qarzdor инаш qarzdor во время оплата фирмо ай блад бача эмомали тай блад на ҳама эмомали бошава на ҳама куҷои ҳар мо меспору хоҳиш мекунам навбати шумо нест ба худо дар россия зиндагӣ мекунам бародариш ки бовар намекунад нигоҳ кунед бародар азиз ширкати талко аст ки аст برادر شرکت تالکو نیم زیاد قرض برق از قرض شرکت تالکو است. از کی است شرکت تالکو؟ از اویلی رئیس شوکت یک لحظه یا چی ماموریتش بگم با من بزنم خدمت معلش بفرمایید. همین اکنیو که 2 میلیون خانه حساب کو فقط خانه همین اویلا 2 میلیون کارخانه را مون و مغازین و زواد را مون 2 میلیون ما هجده 200 سمی حساب که یک اویلا کمی کم 200 سمی از 50 سال سوئد میشه. خراشو تاجیکستان ما حساب که 2 میلیون 200 سمی ضرب به چند کم میشه؟ خیلی خود حساب که 40 میلیون سومو 400 میلیون سومو اینا допустим من تو رو допустим میسم چی با بانک دا برده نمیسپره چی با کنترلیور رو دمیتی استاکا شی تمام بیست 9 میلیون ماشین در تاجیکستان 9 میلیون ماشین پاس نکسی 400 سومون نالوگ شای پاس نکسی کی هوز نکسی نیست در تاجیکستان من در دور تاجیکستان و کماز ای تاجیکستان زنگ زدم хорошо ای همه پاس 400 سومون 9 میلیون ماشین 400 سوم حساب چند 20 میلیون سومو 20 میلیون سومو روحی غارما قرض قتی کردن روحی غارما روحی دشنبه وحده دانقره را قرض کردن دولارجان گوش کدا تاجیکستان یا страна молодая بنابرای
راهی زیلنوباد دوشنبه قرض قطع کرده که او این پلی налоги ماشینا کجا میشوه؟ Конечно, страна молодая, пока и расширят карандар. Бай джанг джанжол намеше ягон кор кара. حال ما страна را. Страна молодой نگوید. молодой نیست. بعد از جنگ دوم جهان ژاپن در چند سال به خود اومد؟ شما ака мебаред дар давлатҳои ҳои боло рафтагӣ ҷо мекунед Тоҷикистон як край странара. روسیه گاوزاده سیبله. همین کشورهای اروپایی که حاضر هستیم یکم کاندنی فایده نام نداره. ба худо ака Россияро дайров намекуна ва ёро шумо чӣ гуфтед Тоҷикистон куҷо ва ё куҷоан? Россия ва ёро даганият намекуна. Даганият ҳам карда наметавонад. ما میخوایم که دگانیت کنیم گاسو. مالش دوری همین ازبکستان دریافت کرده نمیتونم. قرقیزستان دریافت کرده نمیتونیم. ждат кине 20 соли дига ждат кине барои пеш рафтан. разруш шуд накине ободӣ кине. این بزرگ نمور وقتی بهار میآید این 20 سال دیگه جدت کنی عمومی چند ساله میشه میدونی؟ خیر هر کس اگه نصیب شود کای میمره و خدا میدونه همه میمره. همین شما رو هم اگه قطعی ما خدا میدونه کای میمره. این دست الله. همین تو فکر میکنی همین 90 ساله آدم همین حکومت داری کرده میتونه؟ خیر بچه‌اش هست که اینا با بودشی پرزیدنت داریم کو. بچه‌ش تو باید نشوی بچه میشه. تو باید نشوی. حالا شما بچه‌ش هم آوردنی. برای که وای سیتیه و полностью обеспечение. زور شدیم. حالا شما حالا این خودش کو یک کلمه نیم کلمه وای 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 گفته میتونه بچه‌ش چی میگه حالا صداش نشونیده. خیر اگه وای مولی یاد میگیره. مولی یوشه. تو یاد گرفتنش هم ملت همین خیلی انتظارش داره. وای اوجه یاد گرفت اگه полностью обеспечение. ما چیکار کنن؟ یاد گرفتگی ها باید بمیرن بروند. آخه اگه شوکت چی با نمیره در دوری پارلمان کار نمیکنه. چی با نمیره؟ یک بار بیست یاد گرفتگی ها بروند در مسکو کوچه روبی کنن. هیچ کیش که زورا نکره رو. بشود یا بمیره به همین روزتون بنا به همین ناموستون. از این بدتر چاپلوسی نمیشه برگان برداری. با یگان گوشتر هم میبیاری میمونی اکی شوکت و وای سیر میشه که 40 سال میگذره ده. برادر همین سیر کردن نتونستیم. این گپ ما نمیفهمیشد بسیار فهمیشی بیناموسانه است. همین سیر کردن نتونستیم. اگر ملت حقش رو طلب نکند برادر عزیز به جای امام علی رحمان اولیاش هم آوردمون از امام علی رحمان بدتر میشود. اگر ملت بدتر نکنند امام علی رحمان باید دفع شود مردم انمی خیلی حقش رو طلب کند و امام علی رحمان با این رنگ شده نماند بو تو فهمیشه تا بین با بچهش هست که این فهمیشه پدر اوخی توی اوخی پدر تو زوز گوزن بیس یک بار و برادر و شما فهمیش در کجا و برادر و خدا خیر دیها و با انصاف بیایید نخود اینکه تو من گویم که بین با این خودش یک وای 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 گفته میتوند وای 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 گفتن تونسته شده از یک کمتر و این بچهش گونگ است گپ زده نمیتونه صداش مردم نشونده است جنراله این چیکار میکنه این تو به گپ در اومدنش ملت پایده ایستادنش در کار می فهمیش تو نبینید فهمی در کشور دموکراتی باید تو یک بچه یک وای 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 تو بچه یک وای وای شیک شدنش ملت انتظار شدنش در کار می همین شما انصاف دارید یا نه همین گپ است همین بیادبی نیست همین گپ زنیتون همین توف کردن بر روی ملت نیست تأخیر ملت نیست ملت دیگر آدم نداره خیلی شما رو به پرزیدنت شوی اگنی خیلی شما رو به شوی بخی مونه دین گپای پادر خبره اونم تو باری نمارده اگر یکی روز بگم هم میرمه شما تاجیکستان گپ بزنید آوازم اومده ساکا هست آوازتون ای برادر امیجان شما طرفدار بله امام علی رحمان با پیش مالش با پیش و چتگان برو همین کسی که این حرام دیده چی گفته این حرام نیواسپیتی ندیده صاحب برادر شما خیلی این حرام یا اقری پدره کدومی هسته برادر بیا رنگی انسان با صحبت کنیم خیلی بینید چی گفت این خودت شایدی که برادر عزیز گوش به سوال میشود در آمده است من زکس کرده نواردمش وقتی که تاخیر کرد از تو بیرونش کردم برادر میبخشین یکم سوالی که با شما دارم
شما در کجا خوندگین اکا چی معلومات دارین و با چی کار مشغول هستین واقعا؟ معلومات ندارم. معلوماتشون نیست. معلومات правильно. Средняя школа тамом карагим, строительная фирма тамом карагим, тамом. معلومات نیست. داونتی. معلوم نیست برادر. политически در کار نیست مادر. این امینو هستن که. نگاه که اکا لاگیچسکی تقدام بگذاریم پالیتیسکی نفهم. شما وقتی گپ میزنید خطون پراتیاره چید میکنید دونه. وقتی که شما قطعا برادر شما وقتی که قطعا برادر گپ زدین و در تاجیکستان کار کرده بود شما باید تنه زدین گفتین که غلام تویی که در تاجیکستان کار کرده برادر شما میبینید که خطون پراتیارش میگه وای در تاجیکستان خدمت کرده تو باید تنه زدی که تو غلامی که در تاجیکستان کار کرده وای روسیه اومدون گفت تو نفهمیدی باید گفت ما پیسا روسیه گرفتم میدن چه خودش اومدن آخه نگاه که اکا شما اگر در روسیه اخی گپ انا برین نگاه که اکا آی گفتی که غلام تویی که تو در تاجیکستان کار کرده غلامی تو میدونی که اکا خود پراتیاره چی کرده تو هم زبسا منو اثر نه گوش که ما چی گفتم زبسا گوش کرد ما کپوتر نه ایستوندم در ورق کش تو بکی فراموش نکنم اکا زبسا تماشا که پگا بدرو تماشا تو میدونی یا 200 کس پروتیف ما زده سه براتشکا تو دیدی همینجا یا 200 کس اینو خاموشه صاحب آخه نودرست گپ بزنه تمام ملت بر ضدتون گپ بزنه حالا تمام ملت بر ضد امام علی رحمان گپ زده شده است به خاطر آنکه اون نودرست سیاست برده شده است طرف نودرست گپ میزنی نودرست میگویی وقتی که اگر بینی نابینا و شاه است خاموش بشینی گناه است از طرفشان گپ زنید السلام علیکم علیکم السلام بفرمایید یک سوال برای همین برادرتون رو خوب کنید مسکو گپ زنید السلام علیکم شوکت محمدی و دیگه برادران مسکو گپ میزنید اوضاع رفته شده صدایتون نیست مسکو میکروفونتون رو فعال کنید نه هست من نشنیده شدم صدای شما السلام علیکم شوکت محمدی و دیگران الو السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته استرافشان گپ زنید یک سوال برای همین برادری که طرفدار جناب بفرمایید همین برادر جواب داد که انتخابات همه انتخابات خیر گذرانده می شود مثال 5 نفر خودش رو نامزد میماند خلق چی میگوید خلق کروچی آواز میدهد خلق آواز میدهد بله بله و خدا گفته است که برادر 200 نفر من طرف زیدی من کروچی گفته است که 200 نفر زیدی من اکنون خدا تصور کن خدا خلاصه برای که برادر عزیز 200 نفر ضد رحمانوف یک نفر طرفی رحمانوف تو یک نفر طرفی رحمانوف 200 نفر ضد رحمانوف این چی خلاصه میبرد همین چی خلاصه میبرد برادر 2 میلیون ما میگیرم 200 نه 2 میلیون طرفی شما 8 میلیون طرفی جنوب 10 میلیون اولی از همین پریده چه تو خلاصه برور کی چطور که 200 نفر توی سنگ میزند تو یک نفر طرفی جنوب چطور که 8 میلیون طرفی جنوب میشد 2 میلیون طرفی وای چطور خلاصه میبروری واقعا هیچ ناممکن برادر همین بیرونگی ها فقط پروتیف زده سه برادر استرافچند دادم سوال خودت من جواب همین نامتون میگم حاضر بیسته همین من با جناب هستم ببینید این نفرانی که با سیموشون برآمد نکرده شدند خیر یگان دلیل دارن که میدونن این حکومت دیکتاتور اونها رو ترور میکنند یگان چی نمیکنه که یا دزدیده گرفتار رفته شده است گرفتار رفته شده است حالا من به شما یک قصه چه میگم همینجا بگویم حالا برای مرا دزدیده برفتن دیورسانت اومدگی هستند از بینشون یک دیورسانت به من زنگ میزند میگوید که مرا میبخشید من قطار دیورسانت اومدگی هستم دیورسانت هایی که
اون حکومت مقامات امنیتی دونسته فرستادگی است، از بینشون یک نفر زنگ میزند با من صحبت میکند، چی میکند، دلسوزانه همه معلومات رو به من میدهد، میگه که ما دیورسانت ها اومدگیم برای شما رو بردن، هوشیار شوید، جایتون رو میدونیم در فلان جا هستید، در اینجا هستید و اوکساها. خودش رو به من نزدیک کرده ایستاده است. حالا یک ورسی دیگر وجود دارد که شاید این خودش رو آدمی نزدیک کرده، یعنی معلومات بیشتر رو باید از من بگیرد. من هم که اینقدر پدرکه نیستم، چیزی که صرفا میرم با از کسایی که صرفا میرم میپرسم. این دیورسانت ها حالا برای دیگه بردن من اومده هستند و فکر کرده ایستادن من بیخبرم. شاید اگر اون معلومات اگر دادن آنها خودشون بیخبر باشند و اگر گپش درست باشد و شخص باشد که حکومت به اون باور کرده است، لیکن او طرفدار مخالفین است، همین خیلی خودش نشون داده است. لیکن کاری او از بوزی کردن او شریکانش بیخبر باشند، تصور کنید که دیورسانت هایی که حکومت فرستاده است همش گول گوساله است، اومدن برای من دزدیده بردن. خودشون شما باوری داره که همو تاجیکستان اومدن؟ ما در دوره اپوزیسیا 24 شما را زنگ زده. اول به کجا پرواز کرده هستند؟ اول به ترکیه پرواز کرده هستند، سونه به این جایی که ما زندگی میکنیم پرواز کرده هستند. ما همه اینفورماسیون رو قریب که میدونیم. لیکن برادر عزیز، با بعضیشون دیگر خیلی مناسبت میکنن، بعضیشون زنگ میزنن تاخیر میکنن، پاره اد میکنیم، رشته اد میکنیم، تیکه اد میکنیم، گوشت رو به سگ میدهیم، استخوان رو به سگ میدهیم، همین خیلی خود رو ششلیک میکنیم. حالا همین خیلی گپ هست. لیکن برادر عزیز، همین گپ رو اینها همین حکومت، من با جناب هستم، همین حکومت به من شخصا به من 21 سال باز تکرار میکنن همین گپشون. 21 سال باز اون قدر به همین گپ ها ایمونیتت پیدا کردم که هرچند برادران گرد اطراف میگن که چی باش، آرام باش، احتیاط کن، همین گپ ها به گوشم رنگ یک سرود اومده میده رویت. این قدر به همین گپ ها ایمونیتت پیدا کردم که دیگه پروای آدم نمیباید. برای همین برادر عزیز، همین وقتی که سخن حق میگویی، یک حکومت دموکراتی وقتی که برای گفتن سخن حق، جرمت گفتن سخن حق است، جرمت طلب دولت دموکراتی است، حقوق بنیاد است، اجتماعی است، مردم سالار است، شایسته سالاری است، فقط طلبات همین قدر است، دیگر هیچ چیز برزید تمام دارایی کشور رو دزدیده خورده ایستاده است و خواهی نه من حقم رو طلب کنم، من خواهی هستم. از همین حکومت چی می‌دارید شما؟ حالا ببینید، این یک. دویم، شما این حکومت رو میدونید طرفداری کرده ایستادید. ببینید مثال عادی، حکومت باید طرفداری کنیم اکا. ببینید این حکومت رو، همین جنابتان رو طرفداری کرده ایستادید. حالا میبینید وقتی که جنابتان رو طرفداری میکنید و شما هیچ چیز تهدید نمیکنند، لیکن شما پنهان شده گپ میزنید. برای چی میدونید؟ برای آن که میدونید که این جنابتان عمر حکومت داریش به آخر رسیده ایستاده است. شما اگر از این جنابتان نان خورده ایستادید، برای همین جان زده ایستادید، لیکن باوریتان روز به روز کم شده ایستاده است که دیده ایستادید که این حکومت پای حکومت داریش لنگیده ایستاده است، پگه به ملت روبرو میشوید. برای شوکا تو سر استاد زنده نمونم اگر نان خورده سا باشم یگان بعد. شوکا برادر عزیز، برای همین نامتان پنهان است، صورتتان پنهان است، خودتان پنهان هستید. برای همین برادر عزیز، حالا ببینید، ما جانمون مثل لخچه در دست است، گپ زنیم جان سوزد، زبان سوزد، گپ نزنیم گپ زنیم زبان سوزد، نزنیم مغز سوزان سوزد. چی میگن؟ همین در همین حالت هستید. قریب افتشه گپ زده. برای چی؟ به همین من آرامی تینجی، همین حاضر زندگیم تینج است، آرام است، درآمد دارم، دهقانی دارم و هوکزاها، زندگیم تینج آرام است. یک همین بی صدایی کنم تمام از زیادی همه فراموش میشم، هیچ کس مرا نمیشناسد، زندگیم آرام تینج، تجارتم گرفته برفتم میگیرم. لیکن برادر عزیز، بسیار کس میپرسن همین تینجی آرامی آسایشتگی هم به خدا نمیفورد که همین برآمدگی. برادر عزیز، من در وطنم بودن میخواهم، آزاد بودن میخواهم، آزاد زندگی کردن میخواهم، کشورم رو پیشرفته دیدن میخواهم، دست دزدها رو از کشورم کوتاه کردن میخواهم و دیگر سرخمی وطنم رو، سرخمی ملتم رو دیدن نمیخواهم. برادر عزیز، برای همین صدا بلند کردگی هستم.
برای همین برادرانی که هستند صدا بلند کرده ایستادن، یگانه خواهششان همین است، وگرنه چی مونده از برای چی ضرورت کرده است. حتی همین چندی از برادرانی که در اروپا برنامه دارن، باور کنید برادر عزیز، در همین اروپا یگان کار نکنن روزشون میگذرد. گپ زده ایستادند برادر عزیز. این مضمون اون رو دارد که دیگه کوسه صبر مردم لبریز شده است. کوسه صبر مردم لبریز شده است. دیگه مردم خودش رو در عصر 21 دیدن میخواهد، خونهش رو فروزان چراغان دیدن میخواهد، کامپیوترش رو در حالت کار کردن، اینترنتش رو در حالت بلند صورت بودن میخواهد. برادر عزیز، از خونهش ایستاده یک چیز رو فرمودن میخواهد، مغازه ها توسط اینترنت فرمایش گیرند برده به خونهش دهند توسط کوریرها، توسط پشته. این رو میخواد مردم در عصر 21. این نیست، در عصر 21 این نیست. حتی ما از قرقیزستان چند زینه در همین مسئله پایین رفتگی هستیم. ما از قرقیزستان مال رو دست سوم شده میخریم، به دست چهارم میفروشیم برادر عزیز. حالا ببینید همه گرانیت رو سرحدش رو قرقیزستان محکم کرد، به چه حال اومده رسید این حکومت؟ سوزش فوری رو ببینید، بازارها رو ببینید، به چه حال اومده رسید. یک قرقیزستان اونقدر بازی داروده شده است. که پلن اپراسیاش در روسیه شما لوچی من میدونی اینا. اینه پدرشون در اینجا در روسیه است. اپراسیون ما هم در روسیه است. همین اپراسیون قرقیزستان شریک استراتژی است، ما هم شریک استراتژی هستیم با روسیه. نه وایو پلن خودشون در همین جو کارگن که اپراسیا کارگن. اپراسیا نه اپراسیاشون همینه. با زبانی باندیتیک میم کریششونه. همین خدازدگی کریشه وایو. برادر عزیز، همین کریشه هر دوشم کریشه است. یکیش به شوهری اوگای است، یکیش به دادوی اوگای است، یکیش به دادوی ردنوی. که شوکت همین پاگه خیزه توجیکستان رو یگون کس شما رو چرخه نمیشه، کوردور نمیشه، گپا هم خیلی گپا. برادر عزیز، من در داخل توجیکستان بودم. با مهمونی رو بیوکی پاگه. چرخه میشودند. روزهم در ادینوشکا گذشتگی است برادر عزیز. ما گپ زده جواب گپمون رو گرفتگی هستیم، مزیش لذتش چشیدگی هستیم برادر عزیز. به من گپ ناموزونید این مسئله. خداوند بخشوننده که پاگه خیزیره و استغفرالله کنه. خداوند بخشوننده است، لیکن این حکومت، این رژیم امام رحمان یک خیل فکر اندیشه است، در همین باقی ماندنش در کرسی است، یک خیل در نابود کردن ضیائیان، در نابود کردن نخبگان ملت است، در نابود کردن صدای ملت است، خاموش کردن صدای ملت است. میفهمید این چیز رو؟ دیده ایستاده، شما چشمانتون رو به دست خودتون بسته ایستاده، گوشانتون رو به دست خودتون بسته ایستاده برادر عزیز. این نادرست است. شما یک شجاعت کنید، شما یک جسارت کنید، یک بار بشینید بفهمید که چیکار کرده ایستاده. حالا اینجا چند نفر دیگر در اومدن. فاروق در سخناتی فاروق پیشکم رفته که تو اروپا را. فاروق سبزان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بار دیگه. تیزا بکشید. چوپلوس. داف. آماده شوید. چوپلوس. فاروق خواهش میکنم کوتاه گپ زنید بعد مسکو. خوب شد. چوپلوس تو ایزو نمیکشی، چی مقصد داری تو حقوقی در جای رستم شدن نداری؟ من ندارم، این برادرها ندارم. برای چی یک نارکومان، برای چی یک گیپاتیت نیکسل اومده در اونجا گنرال مایور شده؟ انا که ما اتفیتیم تا فاروق تو من و تو میرم 20 سال میدوزیم حکومت که با قفا میمونم بیچاره‌های توجیکای مو هوای لوچی سیتی هوای خودش کار کنه. چیش کار کنه؟ و وای سر وای با پوسکای کار کردن گیره وای نمیدوزه دیگه. وای پول میسپول هم بسمچنه. اگر سر آدم نمیکنه، سر آدم به بهبودی میره. وای سر نیست، به درجه گوشنه است که هیچ سرش روز به روز اژدهار هست کو اژدهار همین دهانش وسیع شده رفتن میگرد، همین خیر شده رفتن گرفته شده است. حالا وای سرشوی نداره. صبر کنید. حالا پیشتر به یک چیز کوچک قناعت میکردن اینها. حالا اینها نه به طلا قناعت دارن، نه به نقره قناعت دارن، نه به سیماب قناعت دارن، نه به زمین ها قناعت دارن، نه به این بایگری های تاجیکستان، به این کارخانه های کلانترین، نه به این گیس و
نیروگاه‌های آبی به یگانش قناعت ندارن، همه را از خود کردن، هیچ چیزی میخوردگیشون دیگر نمانده است. حالا به کیسه مردم، به بلیت میخردگی مردم چشم الو کردند. هواپیماها باید مناپوله باشد. حالا مردم به هواپیمای سومون ایر پرواز نکند اگر در سرحد داشته $100 $150 زده گرفته ایستادند که حتما تو باید یا میگردی با سومون ایر پرواز میکنی یا اینکه $100-150 پول داده سونی میگذاری. فهمیده ایستادید اینها سرشوی ندارن برادر عزیز. ما اگر باز به همین فکر کن، به همین فکر کرخت باشیم که یک نفر دیگر با تا اومده سیر میشود که روز میگذارد، این فکر کرخت نکنیم دیگه هیچ کس به خاطر سیرشویش نبیاریم. بو به خاطر سیرشوی خودش نه، به خاطر سیر کردن مردم باشد، به خاطر سیر کردن ملت باید باشد برادر عزیز. استاد شوکت شما یک گیرید یک اونوشه یک کم یک دم کنید یک 5 منقطع صحبت کنید. مردمش نیست باید دفع شود. این اژدها را سیر کرده نمی شود. کالا فاروق صبر کنید، یک نفر با نام فردوس ما را انتظار هستند. فردوس باشه. بعد از اون واتساپ هست نه؟ بعد از فردوس واتساپ. فردوس گپ میزنید؟ چند برادران نوایی که اومدید و خوش اومدید. بهادر آسپازین کرای اومده جنگ کنی. فردوس گپ میزنید یا نه؟ الو. نه، نفری که از واتساپ یا ایمو زنگ زده شدن قبول کنید. واتساپ بفرمایید. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اجازه است صحبت کنم؟ به ملال. همین منبر خب همین نفری که طرفداری از پیشوا میکنه، ببین های مردک یک گپ دورا گفته، همون یک گپ تمیقپی میستی، همین قدر فکت دلیل میبیاره که شوکت میگه، همین برادران میگن ده کم ترک ماینه تا بکشو. بله با گفتنی دارید برادر؟ تمام برادر همین قدر علم داشتن برادر. خب از ایمو قبول یک دقیقه صبر، ایمو هم قبول کنید بعد میگردیم به شما. ایمو. الو. نفری که از ایمو زنگ شده بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا شوکت همون چوپولی که عطیه رحمان برآمد میکنه یک گپ دارم ممکنه گپ زنید فقط به تاخیر کردید میبرید. هستید؟ لطفاً گپ زنید برادر، دیر شده است. ما نمیتونیم شما رو انتظار باشیم. او نه من همه آدم نگاه دارم که من هست همینجا شما رو شنیده شده است. در برو در اینترنت برو مکتبه گاو هست همینجا شما رو شنیده شده است. ما گوش کردم گاو زن آخی با چی پیشت برام بشینم. برادر من اگرش کن این قدر اکوش رحمان کو میخیدی گاو میزنی، من از نوعیه ترسوده گاو میزنم. رحمان تو یگان کار از اون که پرزیدنت نکرد تو حال نکرده این نمیکنه. تو چوه پیشی باید میگیری؟ پرزیدنتی تاجیکستان برای همین دایوس زن تبار سپورم بوده. بهادر برادر خواهش بکنیم تحقیر نکنیم، برادر رو تحقیر نکنیم. خب اینا اگر مرد نبودن با چهره میبودن، اینا اگر مرد نبودن پیشوا دوستار میبودن با چهره خچون میبرومدن. یه صدقه هم پرزیدنت کنه تا یه صدقه خاکی تو همین مردم کنه و ممالیره. من 19 سال شد در مهاجرت نگردم. چیکار کنم؟ من 25 سال شد بعد گیره کنم رنگی تو. 25 سال شد بعد جنگ شو. خیر راو تو را کی قپیده؟ 25 سال شد جنگ شد پشت نگیر آخی پرزیدنت حرامتا. خب پرزیدنت تو چی گفتی؟ بفهمی تو چی گفتی؟ خودت میفهمی تو باشه تا. خب مرد باشی چهره تا ببرا رو که شما همه قدم یه توبه کردم خدا بعد زورتون میبیا میخیزه کیم کیره میقپه شما. خیر راو خی تو را کی قپیده؟ خیر راو خی از بوتیل ریگار میری که زودا میری شهری ناو میری بخی برو تو را کی قپیده؟
عزت اما 4 دهان گازد بودن محکم کنن و یا مردک نیستن که به حقیقت گازنن کسی که برای گازنن میبرن محکم میکنن کسی که گازنن اولادی باید میگیرن میبرن محکم میکنن او خیر او خونه درا تو رایش که نقبیده خیر او گیش که دگاو نزن خیر خونه درا زیچ نمیشه من خونه نمیرم من در اینجا ملک دارم برای خونه من نمیرم نه که تو پوشی باید نگی چیزی حقیقت اما حقیقت گازد چرا تو حقیقت گازد بزنی تو پوشی مول داری خیر او کار کده مول که تو را که قبیده تو پوشی باید نگیری آخه تو حقیقت گاو نمیزنی براش تو حقیقت گاو نمیزنی من حقیقت گاو زده سم تو ایریگر باشی خود نغز میدونی که من چی مقصد ای بلده شوکت همه آدمایی که منطق ندارن هم به منطق صحبت میکنن هرچی از برنامه آمد از چی بیرون شکنن از برنامه سلام علیکم نامت شما سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته سلام خود را درود خود را به همه تماشابینان و کسی که ما در این وقت پیگیری میکنند میرسانم چی گفتنی هستم همین سایت ها در نگاه میکنیم 2 نفر همین نفر خودش روز وعده کرده بود نمیدونم کدام چیز در آمده بود گفته بود بگویی ما روما میکشم همین طرف جنوب همین ایزا شر نمیداری که همین قدر مردم زیدی همو پریزیدنت زیدی همو جنوبی تو در پریزیدنت همین خودش معلومه آخی که همون ناحقه همین یک تو اومده همینجا نمیدونم ترم همین 50 نه 50 بکنم همین خیلی چاپلوسی توزه نیستی استاد همین شما همین ریش داره خطی همین شما هم نگوی همین شما هم همین گپ نگوی این دو همین چاپلوس ماده شده شما هم مردی ریشتار با چه گوام تو معلومه که واسپیتینی ده کروچی اینو چی گفته سیان گوش که برادر من چیزا میگم تو ده این خودت یک آدم عقل داری الله تو ده عقل داده این نگاه کن الحمدلله ما مسلمانیم ملو بله این گوش که برادر همین قدر آدم یک گپا گفته همین میگنی یک گپایی که همین استعفا همین مثال همین امام علی استعفا سای خیلی همین تاجیکستان تیلویی کرد خیلی سامانی ساخت چیکار کرد نکرد همین مردم دیگه همین نمیخواهند که هم باشه در سر قدرت یک نفر جدید این مثلا تو شوی ما میخواهیم که تو شوی نه که مهلت همین 5 سال بعد 5 سال اگر که این تاجیکستان رنگ امریکا کنی میبروی میری با یک کسی دیگه میاید جای تو در میسته پود دوام دادن میگیره این گفت همینجا مردم گفته است همین مردم همین آدمیزاد از خاکی همین گور سیر نکنه از چی سیر نمیکنه همین یک کوه تیلا داشته باشه میگه کمه با یک تا دیگه دبرش باشه با خوبتر میشه همین را بدون توضی میگه که یا سیرن یا دیگه دولت نه آخی خیلی نیسته یا روز تا روز چشم گشنه شده رفته است دیگه نمیدونن چی کار کنن اونجا زمین فروشی را در آمدن اونجا میبینی که یه روز آدم ها را سر میکنن فروختن اونجا هست تاین خیلی دل جگر خیلی فروخته است یعنی گودکو را کپیده و هست کرده است یعنی همی کروه نه که با همی اشکروش میکنن برای اون بفهم برادر آخی بفهم برادر کی نوحقه در اینجا کنکریت نوحقه همه آدم نوحقه میلیون آدم مخالف شده رفته است بفهم همین را نوحقه یک نفر قبول کنید گفته ایساده است گوش کنیم چی میگوید سلام علیکم یک نفر قبول کنید گفته ایساده است نه برآمدگی نیست همینجا هست سلام علیکم قبول کنید گفته است خوب قبول کنیم چی میگوید الو سلام علیکم الو سلام علیکم نیست قبول کنید میگوید قبول کنید نیست مرحمت بهادر هستید سلام علیکم کجا رفتی سلام علیکم اکا اکای شوکت اکای بهادر ما اکای شوکت بهادر به فکرم در شما معاف نیست چی
نه یک شوکت آوازش بده نیست آواز نیست اکا آواز دست هست گپ زن آوازش هست استودیودا سلام علیکم اکای شوکت سلام علیکم اکای اسدالله اکا جان همی برادری که میگه که رحمانов سه رای کو رحمانов سه رای نداره اگر سه رای داشته باشه گفته بیا اکای تراکتوریست دارم نه که از دادرن استانکوی ماشینی میدروی راگو میزنی هستن برادران دامجا اخرا نایش که میگن که ای ذاتی گشنه در ذاتی نامرد نیست این ملت ما در روسیه گشنه و تشنه این کلاغرسا این دخترش ده اوجه وظیفه را داد فرزندش وظیفه را داد دومادش ده وظیفه را داد بچه‌ش را ایرپورت را داد همه مال ما خلق گرفتن یک درمی قرآن یک بعد یک زواد خلوب زواد امورا دخترش داد که اکا امورا دخترش داد همون دخترش همونجا را بخواب یکتون کرد همون زواد قرآن که دوجه تو 1000 آدم کار میکن تو 3000 آج 100 آدم در روز زواد مسئله زواد رو چکار نمیکن برای هم من میگم که رحمان یکم ایده دیدن در طور نیست اگر او ایمان وجدان داشته باشه همه میشه بیشتر یا پوتا جمع کرد یا مال شد میاره در خلق تقسیم میکنه و میگه بس کنیم دیگر است نمیکنه این کورا این زود بچه سیروی نداره در خونه همی از ژورنالیست کار که مکای شوکت کو میگه دیالی تو زای مالی رحمان دیالی تو زای یکم ایده با ایمان وجدان ندارم اگر ایمان وجدان داشته باشه این خلق شما در روسیه عذاب میکشه یک مینوت هم میگه مدیریت محکم میکنه زواد فابریکا بکنه او جورتا زواد فابریکا را پول میشکنه تکس میکنه و خلق پیش پول روسودا غلام میکنه جورتا کسا برای که چند کسا میگن که اگه ای بنشه و اگه تقییر انشه میگه رحمانوف میگه عروس پوتین های چند کسا میگن نه عروس پوتین های میگه همین پوتین چیزی دیگه گفی امورا میکنه خلق غلام کنه خلق غلام میکنه خلق پیش پول ملیسا ما را پاتو خلق پیش پول ملیسا انتظار یا دخترچه 5 ساله مراجعه کرد کشتن کو یگان کس برام دفاع کرد برای او یگان کس حکومت ما دفاع نکرد برای ما اکا همه ما باید سرجم شیم وطن خودمان باید ما خودمون نابود کنیم یگان 200 دیویزیا اوجا برای منفعت روسیه است برای منفعت تاجیک استفاده نیست اکا باید ما وطن همه ما باید وطن رو بعد دادیم اکا یک منوت نفر بونوم 1 منوت در اومده هستند 1 منوت 1 منوت گپ زنید 1 منوت فقط بفرمایید سلام علیکم صداتون نیست 1 منوت صداتون نیست تو صدای شما پیدا شدن 1 منوت مهاجر غریبوف گپ زنید مهاجر غریبوف و رحمت الله سلام علیکم و رحمت الله اکا شوکت محمد اکا اسدالله مهاجر غریبوف هستید سلام علیکم و رحمت الله الو و رحمت الله برکاته الو خوب هستین اکا شوکت محمد اکا اسدالله اکا بهادر همه برادرو من گفتنیم که در حقیقت اینو سری ندارن اینو یکم جور آباد نکردن هر کسی که آباد کرد همون را دست مردم کشیدن گرفتن تمام اینو یکم چیز آباد نکردن هر طور در همون ناحیه‌ای که ما زندگی میکنیم روزگار در یک قشلاق 3 قشلاق ده 3 تا کینوتئاتر بود تو سال 2005 همون کینوتئاتر رو کار میکردن حاضر در ناحیه نیسته در یک قشلاق 3 تا کینوتئاتر بود حاضر در همون ناحیه کلان کینوتئاتر نیسته زواد فرما ها را نمیگوی فرما ها را به خواب یکسان کردن این زوادی گران این زوادایی که بود اگر هم زوادا کار میکنن این روز ما مهاجر نمیشیم همه را یکسان کردن و گریفتن فروختن با اون فروختن همه تایسر شما موندن یکم چی نکردن یکم جا را آباد نکردن خب دلشش انا مقصد گفتن که راهی تونل اساس ساختن راهی تونل انزا و مقصد طرف النوباده تو امروز همون راه ساختن امروز 15 سال شد همون راه پولکیه همون پولی که همون پول باید در بودجه خلق بروه یا که در بودجه دولت بروه قرضی همون راه باید بتن همون قرض نمیتن پول در کیسه خشان زده استن دولت هم خیلی قرض داره درسته است همه خیلیانه بله همون پولی اولی همون پولی راه دادگی نیستن همون پول در کیسه همین رو رفته است
даже налогшам намесупоранд. бале хоб боқӣ сарбаланду пирӯз боша ака иншоалло ки қариб мондааст. Кое-какие, блядь, керамогранит надо оставить. Сорбон. Будем делать. Сорбон, садоятон нест. Ассалому алейкум, бародар Шавкат. Ассалому ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедворим хуб ҳастем. Ташаккур ба шумо, бифармоед бародар азиз. Ин тарафдори ҷаноб саҳар баромад кард, гуфт бега чеҳрама ошкор мекунем, нишон метиҳем. Не, чеҳраша ошкор намекунад. برای که گفته یکی اسدالله بله این بله همین گفته بود ما اینا گوش کردیم برای اون مرد بچه شب برو هیچ گرد نه همین قوضان برو آمده سای او میگی که غیرت داری یاخی وعده کرد یاخی مردک گپ زد گپ شده باید بست یاخی نه حوزی با یک میبخشه برادر جون گپ زیست من یک گپ کنم میبرم گفته که برای توجیکستان ما را در همین جا اومده کوفتست یا برای یک سخنی آزاد مانا گفتیم که آزادی به عزتمون آزادی به خلق توجیک استعفا امام علی همینجا تو اروپا اومده کوفتستیان مورا تو میگی که بخیزه برای توجیکستان شما را سلام علیکم با همین سوال خودت من جواب کیم که اسدالله بخبر قسم خورده خبر قسم خوردگی این مردم دعوت کسته توجیکستان برین آف میشن یگون گارانتیا داری تو یگون کس شما رو هیچی نمیگه خیزه بره و چی میگه بسیاری آدم رفتن ملو صدرین رفتن ترکیه رفت کارکنی مواد مخدر سابق رفت او را نقاب این 7 سال سود کردن اینا بچه ها را همه را گرفتگی را یا مدام میگردن اینا تو ده سوال میکنن سوربو تو ده سوال اینا تو برامده از همینجا گاو زدیسی ها اگه تو گفتنی تو را میبرن محکمه کنن برای همین گفتی گفتگی دا او برای یک لایک بچه آدم این قدر آدم را بردن محکم کنن ما صدها آدم را میدونم گشتن رفتن همه هم را بگرفتن محکم کنن همه شدی زندانو در خوابان خیلی اکای اسدالله میگه شما که توی اروپا رو اومدین کوفتیس یا نه تاغوش بودمی کلانتر خیال میکنم ایمان دو توکایا دامی غریبیو میگه این سوال توکایا اکا اینه میخوازی اکای اسدالله گوش کن جواب میتونم سوال سکوتی اون روزه که سکوتی رحمان شدسته تو برای چی گپ زدی که بیال سوربون همه اکای اسدالله گاوزنه گپ شد برادر ما همه چی داشتیم ماشین داشتیم خانه داشتیم باور کنید والله بالله قسم کو همه چی داشتیم خانه ماشین جای کار برای پرت افتیم اومدیم که برای که کروپسیا میفهمید رشوه اینا که دولت تو پول نتی تو تقاضا داشته باشی اکا نتی کردن نمیتونی همین نتی اکا کی بینواتا گوش کن برادر همین داماد رحمان فتح خیل نمیتی دالیا نمیتی داماد رحمان فتح خیل دالیا نمیتی نمیمونتا با خدا نمیتیم تمام همین یه دل پریس نمیتیم تمام همین داماد رحمان فتح خیل دالیا نمیتی نه کی جان گوش کن من اویا شومنصور در رستوران داشتم کافه داشتم مرا اومدن محکم کردن همین نچرنگ میلیسیا تو اوگالونی و همه اومدن محکم کردن همین گفتن شف ترافایرو داره رفتم من شف قطعی همون شفش گفتم چی میخوایی گفت این اینجا میاری دلار میتی $100 میتی اینجا میروی دکان تا اوی میکنی ما داشتم پول ما والله قسم در یک روز $100 کار میکردم نه که ما چیکار کردم مرا ناموسم وجدانم مسلمان ایمانم مرا دیگه نمونده اونجا دارم دخترچه ما صیفی 6 میخونه 7 میخونه مکتب در سطرش کشیدن گرفتن ریشی ما را قپیدن گایشنیکا گفتن متروشی ریشته این جریمه کردن 10 بار 100 بار جریمه کردن میفهمید نمیشه زندگی کردن آزادی نیست دموکراسی نیست اینا ما میخوایم دموکراسی باشه همین که آزاد کسی میخواد کونیلیج بگرده دیسکا کلوب کسی میخواد پوشه ها برای اسلامی شد برای ریش شمانه انا نمیمونم تاجیکستان برعکس دیسکاتیکا کونیلیچ عرخری
دیوانگری نشزنی همه کار ممکن است پارتی مثلا همین فقط همین بگیم که برعکس کاره یک کس میبروه یا دعوت اسلام میکنه که اینا بین چند کسا را بوده محکم کردن برادر اونمو چی گناه داشت امو عبدالله بیک روحانی از چی یزگلو چی گناه داشت اون برادر هیچ گناه نداشت یکم تروریست نبود فقط دعوت میکرد یک کس داخانی میکرد اینا بردن آوردن محکمش کردن های مالش اینا عزت امان گناه داشت اینا خیلی پول کدام میره گرفت اگر کچون گونه کن این همین مردک چی گناه داشت اینا میره بردن همین سوال اینا به شما همه را سر بتن همه را سر بتن گویا که اینا آزاد بیای مردم همین دیگه همین اسلامی کدام میفورد اسلامی کنه کدام میفورد برای رقص بازی کنه مرحمت ما زید نیستیم برای رقص بازیشون کدامی که میخواه همین راه انتخاب کرده برای دموکرات راست دموکرات دولت ما اسلامی نیست دموکراتیه یعنی دموکراتی نستایش دموکرات در اینجا میبینیم این اما مثلا در اروپا نه که ما سطر حجاب روشون دخترها و زنان رو محکم میکنه ولای قسم چشماشون محکم میکنه ما این خیلی لباسای درست خطی بیرون میبرویم همین شهرهای کلان برلین و دیگر فرانسیا تمام یعنی اروپا تمام میگردیم اوزو ما را یکم پلیس والله قسم 5 سال شد من یکم پلیس من نکرده نپرسیده که حجت نپرسیده که من یکم چی نداشتم یکم چیز تا حاضر ندارم این چیز من هیچی ندارم من رفتم در همون دری همون پلیس خونه رفتم من تو سود اولی را رفتم من گفتم مرا دیپورت کنید گفتن ایجاد خود درخواست که ما تو را کمک میکنیم روان میکنیم توجیستان من گفتم نه من در کمک شما در کار نیستم مرا بگیره دیپورت کنه توجیستان گفتن نه این گفتن تو گفتن ما تو را روی میکنیم اونجا کروپسیونیه گفت جای شما کروپسیه گفت اونجا در گفت با چی گفت همین کروپسیه گفت تو همین کاروچی گفت قانون نیست نه میره گفت همین سر را میقپانده میبرن ترمت میکنن میکشن نوبدست نوبود میکنن موتر روان نمیکنن این اینجا در بگر رنگ سگوری برای کار که برای اینجا در زندگی که یکم با هیچ که کار نداره ترا میدونه که همین تکی میدونه که اونجا همین آدمی تاجیکستان همه دنیا میدونه که کروپسیونیه فهمیدی همین کروپسیا بس همین کروپسیا خودش همین یک چیزی مهمی همین داغی همین رو شدگه کروپسیا این همین پارتی همین ایبان اقلا از این اومده ایستاده است او رو قبول کنیم خواهش میکنم مایل از ما گوش میکنیم کسی که از ایمو زنگ زده ایستاده گپ زنید سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله فقط زودتر مختصر ما را کم تر وقتی ما با این برادر یک سوال دارم سببی که امام علی دفاع میکنه چیه سبب شما را بگه و برادر عزیز همینجا تمام این برادر به این سوال ده بار جواب داد و حالا خودش هم نمیدوند که برای چه از امام علی دفاع میکند برادر عمر بفرمایید السلام علیکم و رحمت الله الو عمر سلام علیکم و رحمت الله من به همون برادری که از من از همون برادری که به همون از پرزیدنت قبول کنید الو نشونده شدیم الو اکه شوکت من نمیشنوی عمر قبول کن لبایش شوکت اکو اکنون گپ زنید سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته من به همون برادری که حاضر از همون پیشواش میشود از جنابش بسیار پشتیبانی میکنند من از همون را میخواستم که یک دو سوال دارم به همون آدم سوال اول همین که در همین روی دنیا بغیر از تاجیکستان بسیار دولت ها هست ملت ها هست زندگی کرده ایستادن همه همونها را همین پیشوای شما نونی سفید میتید اردی سفید میتید میخورن زندگی میکنن این یکم سوال
دویم سوال همین که در همین 5 سال پیش یا که 7 سال پیش در همین حیات در شنیده بودی که یک مادری توجیک 4 فرزند خودش در درخت بو آویزده بعد خودش فلق بکشد، یا که یک مادری توجیک 3 فرزندش در آب پرتوید و بعد خودش غرق آب شود. همین چیزا رو دیده بودی؟ از روی تو دانه خدا جواب تیده کی؟ نه اکا ندیدم. سببش در چی است؟ سببش در چی است؟ خیلی اخی اوده من اکا باید کسال دوره ممکن باید اکا گوشنه بود پرابلم دوره بیشم آفرین جای پناهش نیست اکایی. جای چی است؟ من چی پناه کریزم؟ موجید گوشنه موندگه، موجید پرابلمش بیسور شدگه. من ببری خود اکا دوامه پرتوی. آخه انا همینه کی باید پیش رای همینو را گیره؟ او اکا وقتی پرابلم دوره وای رو مراجعت کنه منم حیران شدم که تا گپیا میخوام. کجا به مراجعت کنه؟ همون مراجعتگر من دین دادری من از تاجیکستان آمد برای همون سپرافکای کووید دادن همون درد می درایی میگه 140 سومون تا گوش کن 140 سومون تا میگیره میگه بیرون دا این سازی فایرودت میکنیم 15-20 سپرافکر آورده همین خدمت میگه تمام شما سپوریدین. نیستی کجا هستی؟ یگان کجا به گپ زنیم؟ تو بارین اینو خیلی تو برین این همی خیلی مخلصا و خالصا که بسیار تاجیکستان خوب است شما گپ نزنید که جنگ میشود. ما جنگ کردنی نیستیم. شوکت شویده من هر روزی که برآمد کردم من گفتم که چی با در جاش ریشت نمیکنه چی با گپ نمیزنه و چی خیلی ریشت کنیم اینو ما گفته ایستادیم خودت بر این آدما میبرویم ما عرض کردیم درد مولا گفته ایستادیم فایده اکا ای دور گپ زدن فایده کجا به گپ زنن کجا به گپ زنن کنی مسئول حکومت همی خیلی برای این برادر شفقت بر این که در همینجا برای ما سوال جواب کنیم کنی چی با در پیش درش گپ نمیزنی همون جایی که کدام درش به گپ زنم کدام در به گپ زنم برای چی ایزد امانه برای گویا که ماشینش خطی برده محکم میکنن 4 آدم فهم کرده باشد آخه هزاران آدم رو بلیت ها 15,000 سوم فروخته برای چی را نمیوان به قپن یک کس محکم کنن آخه کجا را کدام طرفش گپ زنیم ای برادر از روی تو دانه خدا از روی عدالت بیست یک بار نگاه کن میگه کجشین راست گپ زن و جوانمرد میتونه از آواز جوانمرد مسلمانم اکا الحمدلله من مسلمانم اکا و مسلمان باشی چوبا از باطل پشتبانی میکنی اکا وای پرزیدنت شد وای پریچوم ایجاد چی با همی ما ایروزی اول گفتم اکا که شیستیورکوی چی با در جوش گاب نمیزنه چی با در جوش نمیخواه استغفرالله گویه برادر آخه وقتی که وای پرزیدنت شید وقتی که پیسرش رئیس شورا شید دخترش دستگاه داشید یزنش با در قور کی با مراجعت کنه مردم همین مردم قصر میلاد پریام پیش قصر میلاد ای برادر در همین ایرپورت چند هزار آدم همونجا چند شبانه روز خور رفتن همون را ندید پرزیدنت همون را ندید رئیس دستگاه همون را ندید میری شهر положение کووید 19 داکا همه جا میخشیده یعنی تو که چوبا ازبکستان داخل نیست چوبا قرقیزستان داخل نیست یا که کووید 19 فقط در تاجیکستان های تاجیکستان پیشوا دارن کو جناب دارن کو اخی تعظیم میکنه برای پریاما برای جلب کنن اکا و تو جلب کن تو وقت پشتبانی میگیری عدالت خواه باشی او طرف هم مراجعت کنی یک بار بگو من طرفدار شماییم لیکن من خیلی کمبودی ها هست آخیر انا کمبودی ها را اصلاح کردم شاکا ای دور جنجال کردی کار بود نمیشه هیچ کس جنجال نکرده است ای برادر خودم برادری ماییم ما جنجال نکرده ایم ما دعوا داریم درد داریم ما تو چت کرده ایستاده که کسی ما را بشنود تو فقط طوری بفهمی برای چی فقط سالی 92 را میارین شما جگاری خوردین امروز امام رحمان شما رو آردی سفید داد او آردی سفید فقط در تاجیکستان هست می اکا مقصدی من نمیدونی چی گفتنی من نمیخوام که نمی شما کودک شما فرزند شما در دایره پرفته شوه کشته شوه همون سولا اکا انا همین خلطی نمیخواهیم ما هم نمیخواهیم وقتی که همین سیستم نمیتواند الکای مفلیس شده است الکای پیر شده است الکای تمام کرده است
بیو علی شود بی خوبی بی جنگ بی جنگل تمام دیگر نیست. یه دقیقه دیگه آقای عمر جان دقیقه دیگه ما گاوزن مخیم یک ساعت به یک دقیقه به ما آقای عمر که دیگه آزانم برای که خفتن ما خطاب که دیر کردیم نماز خفتن دیر کردیم ما یک دو دقیقه میذارم برو اینا می آقای اصلدین دمان گفتنیم به آقای شوکت هم آقای اصلدین ای دوشنبه کی باشه یک مینوت کی جون به آقای اصلدین ای دوشنبه کی باشه سال 97 یا 96 من یک بار اومدم روسیه گشتم رفتم استودنت بودیم یک کنکورس دوشنبه ده دو خودازدگی اومدگی اکا автомат کتی автобусой اکا даю доре гармошкои 18 بود میدونم 25 میپرزه میگشتن اکی اومد دو خودازدگی دو یا سه خودگی یک کودک بود کی بود من خودم پاتسن یاش بودم و بچه 17 18 ساله بودم ای دوری автобус پرتم در بالای ماشین ما حرامت سه автоматчик اومد دری پیش شدم به خدا گفتم تو همه یک автобус آدم کی جایی که کدام زنده باشه منو گوش کرده باشه شویتیا فروورده دندونای خلق شکستگی نکا هوای را خدا با شکر نیست کردن نکا خدا با شکر نیست کردن یک автобус آدمی گرماشکر فروورده زدگی نکا برای یک سیب خورده ادریا تریزا پرتوفته شدگی برادر او وقت همین وقتی بود که بعدی جنگ جنجالا بود در قدیره همین کارا رو میکردن حالی در درونی ادلو در درونی تورمه ها از این بد کرده ایستادیان تو کمتر چشم بکشو برادر او وقت سالی 97 بود بعدی جنگ جنجالا بود بیل فرض کردیم اصل 21 سالی 2021 است برادر حالی در گروه تورمه خونای آدم رو کنده ایستادیان همین را می باور داری رو نی اکای شوکت دو دقیقه برادرو در امانی خدا باشه خیلی من برامدم برادرو وقتی نماز های مودا شکرتون برادر عزیز امیدوارم در بقیه با سیموی خودتان برآمد میکنید با نام خودتان برآمد میکنید ان شاء الله اکا ایمان تضعیف نکنه برادر عزیز ان شاء الله خدا جان بگو من ایمان خدا یک نفر با نام مسکوا برادر الحمدلله من مسلمان و من سر مایتنم جدا که من مسلمان میرم توجیکم آقا مسلمانی اگر میدونستی که نفری عظیم باطل گپ نمیزدی فهمیدی تو نام مسلمان اکو نمیدونی چیه مسلمان بجان کورمو بودم سخت نرسیم خیلی آدم کمتر کمبودی میکند فهمیشو هر خیلی است ما باید که یکدیگر رو بفهمیم بفهمونیم حالا برادران عزیز وقتی ما به پایان رسیدگی است در همین لحظه من میخوام کسانی که سخن کردگی نیستند در همینجا 2 دقیقگی دیگر سخن دهم بعد برنامه رو به آخر رسونیم و به ما اشاره شده است که وقتی ما به پایان رسیده شده است علاقه رسیده است اما من میخوام کسانی که وارد استودیو شدن اونها رو نامید کنم الو از واتساپ نفر که واتساپ زندگی استودان اینجا اومدن به فکرم استودیو اومدن نه الو او بفرمایید زودتر گپ زنید فقط اینجا نفران انتظار هستن بعضی نفرانی که حتی گپ زدگی هستن میخوان یگون جمله فکری او خود رو گپ زنن و همه فرصت میدیم سلام برادران عزیز کسایی که سخن کرده هستند او بفرمایید برادران نفری که از واتساپ شوکت جان سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله سلام به همه سلام شوکت جان و علیکم السلام و رحمت الله برادر ما یا پیرانسال با تمام گپ کاری که در تاجیکستان شده است ما زاده تاجیکستانیم از شما ممکن کلانتر باشیم و همه را با چشم خود دیدگیم آن چیزی که در پیش چشم من گذشته است در حیات من گذشته است در تاجیکستان من از او بیشتر زیاد گپ نمیزنم هم فقط شما یا آدم با عقل با سواد با معرفت همین خیلی آدم ها رو دیگر نگیرد اینا فقط وقتی همین نمایش ها برادرای ما رو میگیرن من بسیار غضبناک شدم در اینو چند بار شده میمونه وقت میگیرد در تمام برنامه ها اشتراک میکنه از وقت میگیرد اینو همش پیسرای همون وزیرا و نچلنیکا و ملیسا همون خودشون به نام مهاجر و به نام تاجیکستان و به نام دیگه شما گپ میزنن اینو
این حاضر این در مسکو که باشه در همین جورم آوردگی پرتوختگی هم من در میدونم نماشون گپ زنم جای استقامتشون گپ زنم در تاجیکستان در تمام معرکه های همون میتینگاشون هم بودم من در این میتینگشم در اون میتینگشم با کدام چیا آمادگی هم همش هم میدونم با همون نیست بود اسلام با دیگه و دیگه همین خطی آمادگی هم اینا خداپرست نیستن از خدا بزارن اینا فقط به نام الله قسم میخورن یا رو باور نکنه شما در اون برنامه برای برق بود من چند بار زنگ زدم گفتم اشتراک کنم همون گپا همش راست است و تمام وزارت معارف با چند بار من رفتگیم عربی به سعودی هم دیرکتور معلم ها و چیا شکایت کنی رفتگیم فقط جایی که شکایت کنی میروم میپرسن که تو شکارگر هستی در کدام کارخانه کار میکنی در کدام وزارت کار میکنی وزارت تندرستیش هم رفتگیم در یک بالینساش در رفتگی بدم خیلی کسلی داشتم بسیاری بعد سخت گپ زدم همون ورچش لول مون گپ زد که برادر بابا میبخشی من هم دیپلم خریدگی هم دیپلم خریدگی هم جای کارم خریدگی هم از دست من یگان چی نمیبیاید وزارتی من برق شب رفتگی بدم برای برق خاموش کردن همین گیجای میروم شکایت کنی هم آدمایی که به سعود هستن هم نچلنیکی و وزیر دیگه و دیگهش حتی اونا وزیری که پول لطوکوبت سرش میگیرن پیش همون در اومدگی بدم حتی برای این پول جمع کنی مکتب و پول لمشکه بیار پول تپک بیار پول پنکنی بیار پیش همون تئاتر من در اومدگی بدم همون کدومش که من شکایت کردم با وظیفه بلند بودودگی هستن بله این کدوم گپ کار من با شما فهمونم مخینم وقتی که من در مکتب ول وزارت معارف میگن در وقت رفتم که در درس اشتراک کردم در کذا چون کردم که معلماشون به سواد است صنف 5 میخونده که فرزندی من فقط درس کرد همون 1 ساعت درس کرد پرسیدگی هم دیرکتر شتگی بود ضبط شتگی بود بعد یک معلم دیگه شتگی بود در وقتی همون درس دادن 3 تا خطاگاهی نوشتند 2 کلمه نوشتگی بود 2 جمله 15 سپتامبر مثال مشقی چند در همونجا 3 تا خطاگاهی یافتم بعد درس تمام شدن دوام درس ده دیرکتر یک خطاگاهیش یافت بعد درس تمام شدن همشون اومدن پیش من درس چه گذشت من گفتم که 2 خطاگاهی هست چه درس فقط با کرد میشود کرد صرف 1 2 میخونن بعد از تن من گریختن همون دیرکتر با بردن وزارت در کار موندن بله خب تشکر به شما حالا یک افلاسی در جمعیت همین تاجیکستان در حکومت تاجیکستان یک افلاسی رفته ایستاده این دیگه گفتن بدگه زبان گفتن نمیشود بله تشکر زیاد به شما من نمیدونم از کجاش من گپ زنه نمیدونم برای اینکه من همین کارو گپ گپ زده همش از سر من گذاشتگی است همش هم میدونم زنده باشید سلامت باشید حالا وقتی ما تنگ است من خیلی میخواستم شما را گوش کنم خیلی به مورد به منطق گپ زده شدید اما متاسفانه وقتی ما تنگ است یک نفر از واتساپ زنگ زده شده است زنگ واتساپ رو قبول کنیم بعد کسانی که در استودیو هستن اونها رو گوش میکنیم الو زنگ واتساپ الو من شما رو میشنوم گوش میکنم گپ زنید الو السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته زنده باشید سلامت باشید زنده باشید صدایتان شناس میتابد بله من محمد رجب هستم متاسفانه با سلامت باشید برادر عزیز بفرمایید راستی آتش حفظ جان یک نکته از اولی برنامه تو رو فهمیدم یعنی گوش حرفتن و موضوع میداریم همون نفری که نمیدونم
طرفدار پیش بود کسی بود بارها سودا دادن که یعنی شما که مردمی مثلا مردمی قصو یا لینا بود مثلا هفته چیکار کردن اصلا ما اون مردم توجیک داشت به همین فکر باور کنیم اگر این یک خودش یک شکست است برای ما ببینید مثلا حکومت شوروی در همون زمان KGB تمام حرکت میکرد که مردم توجیک همچون یک مردم تحصیل دیده همچون یک مردم علم و شاعر و دانشمند و زیایی نه به همین تاجیکستان خودشون نه به همین داخل مثلا همین تاجیکای خودشون رابطه خوب داشته باشن دوستان که مردم پامیر اینا همه شیعه هستن یک پلاکت های ساخته و گفته به دست مردم کلاب دادن که نیست بود اسلام اینا هم از چشم مردم مثلا درخشان زمین و یا که مثلا سخت و اون طرف چی گفتن نه این مردم اصلا ملاهای و مردم مسلمان هم میکشن اینا مسلمان نیستن نیست بود اسلام این شعار خودی KGB و خودی همون امنیت ایجو که بزرگتر بود همون در دست مردم کلاب دادن که نیست بود اسلام اکنون آمدن در قضیه مردم مثلا سخت و مثلا لینوبوت سابق یا سخت حاضره کوتاه گیره کوتاه اینا اکثریتشون نیست زیادشون یا اکثریتشون اینا تاجیک نیستن ازبکن و همین 70 سال رهبری مردم شمال رو یعنی سبب کردن همین مفروضای همین کلمه های همین گوجه های همش از در یک جا خارج میشد همش مقصدی بود که همین مردم توجیک بیدار نشود اتفاق نشود اتحاد نشود این واژه ها این کلمه ها تاریخش تمام شده است انشاءالله دیگر کار کنید هر چقدر طرفدارای رحمان طرفدارای رژیم چاپلوسای رژیم مقصد اعلام کنند که مردم پامیر شیعه هستند مردم کلاب مسلمان نیستند مردم ولایت سوق تاجیک نیستند یا که مثلا 70 سال رهبری کردن خودش با همین کلمه اگر باور کنیم البته ما شکست میخوریم مثلا اینجا اخلدین صاحب نظر در کتابش در خود میفرماید که مردم از تاجیکان 1948 همونجا سر قدرت آمدن زمانی که بابا جان غفور علامه بزرگ سر قدرت آمد و مردم محله تهجوی تاجیکان قوت داد قدرت داد مثلا این یک دلیل دوم دلیل این که مردم همه میدونستن خوب میدونستن که در زمان سیود هیچ ملت یعنی آزاد نبود مستقل نبود استقلالیت کامل نداشتن رهبرای زمان مثلا کاتبای کمونیستی و اما رهبرای یکم هر چیزی که سخنرانی میکردن در کاغذ مینوشتن مسکر را میکردن اخی حالی مردم وقتی که خودی ما و شما دعوا میکنیم که ما کامل حقوق هستیم ما استقلالیت داریم ما این داریم او زمانی که اونها رهبریت کردن از زمانی که این حکومت این رژیم رهبریت کرده از زمین تا آسمان فرق داره و این رهبری یعنی مثلا مردم شمال حساب کنیم از سال 1947 و 48 و 45 سال هم نمیشه از زمانی که بابا جون غفور و علامه بزرگ سر قدرت آمد یا که مثلا جبور رسول یا که دیگر مثلا اخیران قهر محکم و فمینام از یک جهت بگیریم خیلی مردم خدمت کردن مثلا کتاب نوشتن هر چقدر که میتونستن ازشون خدمت میکرد از زمانی که اونها مثلا استقلالیت کامل نداشتن همین قدر خدمت میکردن ولی که اینهایی که حاضر از زبان پر میگوین که ما استقلالیت داریم ما مستقل هستیم چرا همین خطاها همین اشتباهها همین جرم جنایت ها در وطن در ملت ما و شما چی شده ایستادن مثلا تکرار شده ایستادن و همین نقطه میخواستم بگم شما راستی شاید که عدد بینندگان و شنوندگان زیادتر بود شما اصلاح نکردید یعنی باید این نقطه اصلاح شود این واژه ها دیگر کارکن نیست در بین ما و شما ملت توجیک بگذار همه مردم بدخشان
شیعه و تشیع باشن، بگذار همه مردم کلوب مثلا بیدین باشن به گفتی همون مثلا حکومت رو، بگذار همه مردم لینوبوت و خجان مثلا 70 سال رهبری کردن، این کار که دروغ است، بگذار 70 سال رهبری کردن ولی حال و ما در سال 2000 مثلا 2015 و 20 و 21 زندگی داریم، نباید که ما دوباره به عقب برگردیم به اون تاریخ سیاهی که مثلا در زمان امارت بخارا و شوروی و دیگر بود هست برگردیم. من همین نقطه را میخواستم بگم که این واژه ها کهنه شد، تاریخش تمام شد، انشاءالله دیگر نمیتونم مردم تاجیک ملت تاجیک. تشکر جناب عزیز، سلامت باشید. قبول کنید گپ بزنید، قبول کنید. بله سلام علیکم آقای شوکت. السلام علیکم. تو قبول کنید گپ زدن به گپ در اومدنشون مسکو گپ میزنید. مسکو. السلام علیکم آقای شوکت محمدی. صدایتون نیست. السلام علیکم آقای شوکت محمدی. و رحمت الله، بفرمایید. برادر من یک گفتنی داشتم فقط برای شخصا شما بود. بفرمایید. حقیقتا شما جوانمرد هستید. من همین گپزنی شما اینا گوش میکنم، حلاوت میبرم. چقدر با ادبانه، چقدر گوش میکنید، چقدر سوالا را میتید. رحمت به شما، رحمت برادر. حقیقتا جوانمرد هستید. رحمت کلام به شما. بهترین سخنها را گپ میزنید و بهترین راوی برنامه هستید که ایستاده گوش میکنید. اگر خود چاپلوس باشد خوب کی باشد گوش کرده نگاه کنید که چقدر کلتور نگاب میزنید. رحمت به شما، شما جوانمرد هستید. رحمت برادر. وقت قیمت. السلام علیکم. یک بار دیگر اکا بعد نیم ساعت یک ساعت اجداد کرده در اومدیم 20 سکون گپ زدیم بیرون شدیم درون گپ برفتن چه گفتن بودم من برادری که گپ زده سبب خود ما همین گپو هم همه شیشه نویسوندم. اگر شما ما رو میدادین من اثبات میکنم که هم انسان با لوگیکا توغری گپ نزده سه درشی خطی گپ زدن نیستویده. برای چی؟ برای که برنامه شما برنامه تحلیلی است، برنامه فردای تاجیکستان در اینجا بهتر میشید که مثلا ما آینده را گپ بزنیم. این اومده در اومده پوگز برنامه رنگ هم بگیم وایران کرد همه را. وقتی که انسانو در اینجا تحلیل میکنن، تحلیل خوبی داره که تماشا کردنش ممکن جالب نباشه، که تحلیل با پیشروی میورا میرسونه. تحلیل آدم از دست میکنه که فکر کنه. این مثال با ایموت هم میخیزیم گپ میزنیم با میریم با دالچه هم کار برمونه کردن رفتن میگیریم. برای هم برنامه شما به نهایت برنامه خوبه. میگم که دالچه مثال هم خیلی دوام بتیم تحلیلی مثال باشه، رنگی مثال خیلی جذبور. برادر عزیز، ما گاه هر ماه یا 2 ماه یا 1 ماه یا 3 ماه یک بار همین خیلی برنامه رو آزاد تشکیل میکنیم تو اینکه مثلا گریم در وقت تحلیل بیشتر اهل تحلیل اهل تحقیق گپ میزنن. کسایی که با تحلیل و با تحقیق سر کار دارن اونها گپ میزنن. مردمی که میخواد یک فکر خودش رو گفته باشد، یک ملاحظه خودش رو گفته باشد، اندیشه خودش رو گفته باشد، با اونها نوبت نمیرسد. ما برای همین هم کار نمیداریم که چی میگوید، که چه خیلی گپ بزند، با تحلیل با تحقیق گپ میزند یا اینکه عامی گپ میزند، فکر اندیشه خودش رو میگوید. برای همین یک بار در ماه یک مرتبه همین خیلی برنامه تشکیل میکنیم، به مردم فرصت میدهیم که نه ترسیده نه هراسیده چیزی که برای پیشرفت تاجیکستان گفتن میخواهد بگذار بگوید. خب آن از روی تحقیق نباشد، خب آن از روی تحلیل نباشد. هر یک شهروند تاجیکستان که آینده تاجیکستان، پیشرفت تاجیکستان را گل شکوفان و پیشرفته دیدن میخواهد، او هم یک درد دارد، یک گفتنی دارد، به او باید فرصت داده شود. این یکی از خطاگی های بزرگ حکومت جمهوری تاجیکستان این است که به مردم حق گفتن نمیدهد، به مردم حق ابراز اندیشه نمیدهد، زبان مردم را بسته است. اگر ما هم زبان مردم را بندیم، نه اینها گپی گفتگیشون
این تحلیل به راست نمیگوید، تحقیق به راست نمیگوید، اینها تحلیل نمیدونن، گپ زنن گوییم ما از همین حکومت جمهوری تاجیکستان چی فرق میکنیم؟ برای همین شما یک بار اینجا ما مثلا تحلیل میکنیم، بعضی چیزهای تحقیق میکنیم، مواد جمع میکنیم، مطلب جمع میکنیم، برآمده گپ میزنیم. لیکن گاه به همین مردم هم فرصت دادن در کار است، حق دادن در کار است که درد دلش را بگوید تا اینکه توسط همین منبرهای آزاد صدای مردم به گوش حکومت رفته رسد. ببینید حالا ما اینجا فکر میکنیم که تحلیل نبود یا که تحقیق نبود، عالم ها گپ نزدن، زیایی ها گپ نزدن. لیکن ببینید عادی ترین چیزی که از این برنامه ما برداشتیم این است که 10 نفر برآمد کردن، فقط استعفای امام علی رحمان رو طلب کردن، یعنی آمدن حکومت نو رو طلب کردن، ساختن یک جامعه دموکراتی رو طلب کردن و اکثریت استعفای امام علی رحمان رو طلب کردن. یعنی این از همه تحلیل، همین گپ وقت از همه تحلیل ها بالا است. یعنی همین گپ مضمونش همین است که با همصدایی مردم به این حکومت جمهوری تاجیکستان بس دف شب گفتن میخواهد. کوتاه حقیق مردم گپ زده شده است که بس دف شب، بس دف شب، بس دف شب. این بالاترین تحلیل است، بهترین صدای مردم است که توسط همین برنامه به گوش مقامات رسانده می شود. امروز درک میکردگی پیدا نشود، فردا درک میکردگی پیدا می شود در بین حکومتی ها، فردا درک میکردگی پیدا نشود، پس فردا درک میکردگی پیدا می شود. چون این ملت شوخی نیست، این ملت یک ملت سربلند بود، انشاءالله سربلندی رو میخواهد و برای سربلندیش مبارزه میبرد و هرگز نمیگذارد که تا به آخر همین خیل در همین حالت بماند. ما به این امید هستیم برادر عزیز. تشکر به شما که وقت قیمت گفته گپ زدید. یک نفر شیرهای الله گپ زدن. شیرهای الله فکرتون رو بگوید، بعد فاروق گپشون رو میگویند، بعد از آن برنامه رو به آخر میرسونیم. شیرهای الله فقط مختصر برادر عزیز. سلام علیکم و برکاته. ما قبل ما یک نفر دیگر وارد شدن، هرچند وقتمون کم است معلش وارد کنید. الو شیرهای الله گپ میزنید؟ گپ میزنم. ما اکای شوکت شما یا چی میخوام که ما دامیسو در بین خیلی مشکل میشه و گپو جنجوری میشه و میسو میکروفونو میکشه. شما همین برنامه تونده همین یکم تایید همون گپ میزنن، طرفداری میکنن. شما حوالی داره همین موضوعی که ما شما دارم میگم یا بر حوالی داره سوال که جواب دادم میتونم که ما اول برنامه تونده خواستم در موج بگم که میسو چانس مویلی بگیری چند سنت با ماشین تسوجی میرزی و همه سوال هایی که من دادم و سوال هایی که شما دادید و سوال هایی که دیگران دادن، اون برادری که من طرفدار جناب گفته برآمد کرد، به همه سوال های من شما جواب دارد و از رفت و روش صحبت کنیش دانسته می شود که اون نه طرفدار جناب است نه طرفدار حکومت امروزه است، یک شخص گماشته است، بیشتر به شخص گماشته میموند. خدا هدایتش کنه. ملت است، هرچند نفری که دلسوز ملت است، هرچند طرفدار جناب است، لیکن وقتی که به او خطاگی ها، وقتی که به او مشکلات ها فهمانده می شود، او مشکلات را درک میکند، میفهمد. او شخصی است که باید همین گپ را بگوید، باید همین خیلی ضدیت نشان بدهد، همین خطر وظیفه دارد. برای همین او را درک کردن برادر نباید از این گپ ها خسته بشویم، حیران بشویم، هراسان باشیم. ما یک مهاجر گپ زنید. ما یک مهاجر گپ بزنید. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا ما چی گفتنیم نسبت شما؟ ما گفتنیم که احتیاط باشین، مقصد همین مردم خودمون هم خیلی که دروغ نگاری نمیکنن، هم خیلی استا اومدن میکشنشان میرون. برای همه گفتنیم که مقصد مرگ و زندگی در دست الله هست. میفهمیدم میگه اون هم خیلی که سروچهش میگه نو مرگ و زنده باش. برادر عزیز
خون ما برادر حاصل خیز است. خون ما خون مبارز حاصل خیز است برادر عزیز. یک نفرش را میکشند، صدها نفر سبزیده از خون وی میبراید. اینها از این غافل هستند. ما به این باور داریم که ما را بکشند، از خون ما صدها نفر میسبزد. خون ما حاصل خیز است. خون نفری که به خاطر عدالت مبارزه میبرد، خونش حاصل خیز بشد، صدها مبارز را میسبزاند. اینها از این غافل هستند. اگر باور ندارید تاریخ دهها مبارزان را بخونید، از قبلشان، از پوششان، وقتی که به شهادت رسیدند، وقتی که به قتل رسانده شدند، وقتی که به زندان انداخته شدند، مگر آنها مردند رفتند، تمام دیگر نه آخر از خونشان هزارها هزار مبارزی دیگر سبزید. امام اعظم را به زندان انداختند، تمام شد امام اعظم؟ نه، اکثر مسلمانان دنیا حالا پیرو مذهب امام اعظم هستند. و به زندان انداختن امام اعظم آنها از امام اعظم و از روش امام اعظم خلاص شدند؟ نه، اکثریت پیروان اسلام حالا پیرو امام اعظم هستند، پیرو مذهب امام اعظم هستند. و با زندان انداختن که خلاص نشدند. ببینید در عصر امروز عمرعلی قوتوف را کشتن، از گروه 24 خلاص شدند. ده ها عمرعلی قوتوف برآمد. حالا گپ‌های که عمرعلی قوتوف نگفته است اینها گفتند، به گوش جهانیان رسانیدند. کارهایی که عمرعلی قوتوف به سامان نرسانده است اینها به سامان رسانده شدند. حالا چندین نهضتیان را بردن محکم کردن، اینها به مرادشان رسیدند؟ نه، ده ها نهضتی دیگر به سخن در آمد. گپ‌هایی که آنها با حکومت در داخل احتیاط کرده گپ میزدند، بسیار چیزها را رونیگری میکردند، امروز آشکارا گپ زده ایستادند، آشکارا برآمد کرده ایستادند و ده ها برابر ایستادند. این مشکلی آنها است که گوش شنوا ندارند. این مشکلی آنها است که برای به سوال جواب دادن به دست کارد و سلاح میگیرند. این مشکلی آنها است که وقتی که در آینه کمبودشان را میبینند، آینه را زده میشکنند. این مشکلی آنها است. داغ در سر رویشان، سیاهی در سر رویشان میماند وقتی که به آنها آینه کمبودشان را نشان میدهد. آنها آینه را میشکنند، کمبودی خودشان است، مشکلی خودشان است. این مشکلی ما نیست. ما امروز مثل آینه خدمت کرده ایستادیم، نشان داده ایستادیم که این گونه کمبودی است، باید اصلاح کرده شود. این گونه کمبودی هست، باید برطرف کرده شود. این گونه کمبودی هست، باید ملت بداند. دزدان به کیسه مردم دست درازی کردند، باید احتیاط کرد دزدها. باید ما این گپ را بگوییم. چیزی که همین عقل، فراست، دانشی که به ما خداوند داده است، تا حد امکان باید این را استفاده کنیم. این نعمت پروردگار است. نعمت پروردگار باید استفاده کرده شود. زکات علم، فهم، دانش، فراست این است که تو آن را بگویی، تو آن را بدهی. نگفتی این خیانت است. ما هیچ وقت بر ضد ملت، هیچ وقت بر ضد وطن، هیچ وقت بر ضد بزرگان وطن حرف نمیزنیم. وقتی که یک بزرگ وطن خودش را تا به درجه پستی میبرد که بودن او سرخمی ملت است، هستی او سرخمی ملت است، ما نگوییم اگر این خیانت است. در مثال همین امام علی رحمان، من یک چیز دیگر امام علی رحمان برادر عزیز یگان مشکلی ندارم. با خودی خود همچون یک شهروند، همچون یک هموطن هیچ مشکلی ندارم. من مشکلی من با کمبودی های او، با خودپسندی های او، با خودخواهی های او، با دزدی های او، با غارتگری های او است. وقتی که غارتگری نمی کند در پیش قانون جواب میدهد، وقتی که مال مردم را به خودش برمیگرداند، من با این امام علی رحمان هیچ مشکلی ندارم. بگذار در پیش قانون جواب دهد. یک چیزی دیگر را گفتنیم که ما چند بار میخواستیم که با رادیو آزادی و با دیگر همین شبکه‌ها برسانیم، لیکن نتونستیم. با خیر با شما خطی چی شد. ما یک چیز را گفتنیم که همین علی لعنت را
просто بشنوه که همین سال همین هر سال که پیشتر میشوه همین پیشتر اقلا این قدر پروموشنی که میروه به همین تاجیکستان نمیته به خلق اقلا همین پیشتایی که مثال نه اولادش نوندهش نه هیچی و خیلی برمای در همون کروب بیشتر اقلا همین را در حساب خلق میگذاشت که همین خلق روز کن ترک یکون روزش بهترک میشید همون وقتی که میره همونجا پیستاچینی میگه که برای شرکت فراز یا های فراز اجازت بگی وقتی میگویش که چی با در وقت ابلاو فراز کجایی است وقتی میگویش که چی با در وقت ابلاو نمیگیم برای فراز اجازت بگی وقتی که پیستاچینی میشه بعد میگیم که برین های فراز اجازت بگیریم ما ایرا گفتنی بودیم که مقصد همیره یک بگو شنبر از اونم خیلی هرچه که بو خیلی باشمو شیرک هم خیلی گفت تشکر به شما همون میکروی قراتو هم برادر تشکر به شما فاروق فقط مختار گپ زنید خواهش میکنم چون که وقت ما شوکت جان فاروق صداتون گم شد میکروفونتون رو فعال کنید فاروق میکروفونتون کشتگی یعنی اصلا چقدر ابونا شوند درویان خوش شوند خیلی آسان است مشکل نیست برای اینکه بسیار برادر خواهران نمیتونن در اومده چی کرده من این دوم اکانت است من یگان قندی ندارد اول ابونا شوید من پادپیسات میکنید بعد اینجا زنگولچه است اینا جی قدید من این بسیار با شما فقط میبیاید уведомление با بالا میگوید شما غم نمیتید یگان چیز نمیکنن برای پیوست شدن اگر کسانی که کامپیوتر که پیوست میشوند من اینجا یک کبوتک نویسندگی است من این کبوتک هم جیخید کبوتک عذر میشود من یگان جای مشکلی ندارد کدامید که میخواهید با عکس ویدیو گپ زنید ویدیو گپ بزنید نمیخواهید ویدیوتون خاموش کنید وقتی میخواهید ویدیو گیرون کنید ویدیوتون این میکروفون است انا اینجا کبوتک همین کبوت اتاپ نروید همش پیوست میشه شما داخل میکنن من اینجا قبول کردش نه من شما وجه پیوست شد اگر که همین کبوت بیرون شد شما وجه در ترانسلیت هستید در نوار هستید برادران خواهران پدران مادران دستگیری کنید دروید سخنهای خود را گپ زنید حالا از همینجا تقریبا 800 نفر زیاد تماشا دارن از یکایی که شما خواهش دارم که اگر به کانال ما آبونه نیستید لطفا آبونه شوید یگان نفری آبونه شده را یگان کس پیگیری کرده نمیتواند نام و نسبش در یگان جا نمیبراید آبونه شدن شما منفیتش این است که در وقتی که برنامه های ما پخش می شود شما در حال با خبر می شوید و وارد برنامه ما می شوید و من لایک میمونه شما هیچ که نمیبیند لایک هم برابر پخش برنامه های ما به شما خبر می رود حالا کسانی که در اینجا هستید تگمه لایک رو پخش نکردید یک خواهش میکنم تگمه لایک رو پخش نکرده از برنامه خارج نشوید خیلی منتدار میشدیم از یکی که شما ما دیگر زنگ قبول نمی کنیم به استودیو کسی دیگر رو وارد نمی کنیم یک نفر همون قبول کنید گپشان رو تمام کنند با همین برنامه امروز رو با آخر میرسونیم قبول کنید چی گفتنی هستید یک گریبان سر مورد برادر پدر و مادران بیاید همینجا و یک آزادی ما برسیم آزادی میخوایم تنها یگان چیز نمیخوایم اما کسا برادر در امان خداوند نگهدار سلامت باشید تشکر زیاد به شما در امان خدا قبول کنید گپ زنید قبول کنید سلام علیکم اکا شوکت قبول کنید گپ بزنید تمام برادران عزیز تشکر به دوستانی که تا این لحظه با ما بودند ما را گوش کردند تماشا کردند این برنامه ما توسط تلویزیون ماهواره‌ای پیام تیوی توسط رادیوی پیام توسط شبکه اجتماعی فیسبوک توسط کانال یوتیوبی
پیام تیوی در حالت پخش بود از کانال یوتیوبی پیام تیوی، از شبکه یوتیوبی، از شبکه اجتماعی فیسبوک، توسط رادیوی پیام و توسط ماهواره یوتیل سات از شبکه تلویزیونی ماهواره پیام تیوی پخش میشد. همه آنهایی که توسط این شبکه ها ما را تماشا میکردید به یکایک شما تشکر میکنم. خداوند کریم و منان از یکایک شما راضی باشد. سلامت و سربلند و پیروز باشید. یک نفر با ما وارد شدند، از ایشان پوزش میخواهیم، عذر میخواهیم که وقتی ما به اتمام رسید. امیدواریم در برنامه های آینده به ما میپیوندید و گفتنی هایتان را میگویید. این برنامه امروزه منبر شما بود. اینجا فکر و اندیشه های شما گفته شد. اینجا میدان شما بود. منبر آزادگان بود و فکر و اندیشه ها ما بسیار میخواستیم از مردم که برای آینده تاجیکستان، برای فردای تاجیکستان فکر و اندیشه های خود را بگویند و امروز اکثریت همصدا به یک طلبات بودند، به یک طلب از رژیم امروزه بودند که باید به استعفا برود و امیدواریم که حکومت گوشش شنوا می شود و این حرف مردم را می شنود. سلامت و سربلند و پیروز باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.